بعداً با امیدواری تنصیحات و بردمی و آبادی خاندان یکایک شما برنامه امروز را آغاز میکنیم. تماشابینان عزیز، اگر صدای ما را میشنوید و صدای من خوب است، لطفاً در چت یوتیوب بنویسید و ما برنامه امروز را آغاز میکنیم انشاءالله. صدای ما را میشنوید؟ دوستان اگر صدای ما را میشنوید لطفاً نویسید. یک. صدای من هست؟ دوستان اگر صدای ما را میشنوید لطفاً نویسید. بسیار خوب، صدا رو بلند کردیم. حالا صدا چخیل است؟ صدا پست است، بلند است، چخیل است؟ حالا صدا بلند شد؟ صدا خوب شد دوستان؟ چرا صدا خوب نبود؟ حالا انشالله بلندش میکنم. دوستان عزیز یک بار دیگه سلام. لطفاً میگفتید که صدای من چخیل میآید؟ صدای من رو میشنوید؟ صدای من خوب شد؟
دوستان لطفا خبر میدادید صدای من خوب شد. تشکر با شما دوستان عزیز. به نام خداوند بخشاینده و بی‌نهایت مهربان، درود و سلام به یکایک شما تماشابینان عزیز گرامی ما. خوشبختانه باز ما به دیدار هم رسیدیم و امروز روزی است که ما باز با هم گفتگو و صحبت میکنیم. صحبت امروزه ما درباره ملت سازی است و مهاجر فریستی است. استحصال مهاجر و دعوای ملت سازی. در همین باره امروز ما دوستان عزیز صحبت میکنیم و فکر میکنم صحبت ما خیلی گرم خواهد بود، چون که دوستان عزیز این صحبت البته به نظر من شاید هم نظر من کم نباشند، چون که دوستان عزیز در رژیم امروزی تاجیکستان دعوا کلان است. دعوا چنان کلان است که به هیچ گفتار راست نمی‌باید. یعنی همه گپ درباره ملت است. یک نفر یک سر لباس پوشید میگن این بیگانه پرستی دارد، بیگانه به ملت تاجیک سر لباس میپوشد. یک نفر ریش دارد، ریشش مغایر به فرهنگ ملی است و این بیگانه پرست است. یک نفر مثلا گریم در کوچه مبادا سبحان الله گفتماند، الحمدلله گفتماند، اون هم بیگانه پرست است. و در وقتهای آخر چنان همین حالت ها به یک حالت اگریسیوی گوییم مثلا رفته رسیدگی است که حتی انسان هایی که یگان مثلا گریم مردک ها یگان لباسی دراز پوشیده مانند در بالا میمانند. حتی امروز به خاطر آن که بیگانه پرست نگویند یا که اکستریمیست نگویند، تروریست نگویند، اکثریت جوانان مسجد نمی روند. مسجد به پیرانسالان مانده رفتگی است. نمازهای 5 وقتی مسجدها خالی شده رفتگی است. یعنی یک سیاست دولت تا اندازه کار کردگی است که یعنی به کجا روانه است نمیدونی. دعوا معلوم است، دعوا ملت سازی است، از عرف عادتهای بیگانه پاک کردن است و روی آوردن به فرهنگ ملی است. مثلا گریم یعنی در عموم ملت سازی. ملت سازی همچون سیاست دولتی در کشورهای پساشوروی خصوصا در تاجیکستان تماشابینان عزیز پس از استقلالیت دولتی گرفتن، یعنی مضمونی از نو ساختن خودشناسی ملی، احیای زبان، فرهنگ ملی، تحکیم مثلا گریب دعواهای بالاخانه‌دار، تحکیم همگرایی اجتماعی، مثل همین دعواها، همین گونه شعارها خیلی رونق یافتگی است. این روند تقریبا نه فقط در تاجیکستان، در همه کشورهای آسیای مرکزی خصوصا دیده می شود. یکی برای همین خیلی خودشناسی ملیش رو بلند برداشتنش تیمورلنگ رو میبرد قهرمان ملی میسازد. مثلا گریم از مغول ها، از چنگیز خان مثلا گریم قهرمان ملی ساختگی هستند. مثل همین در بعضی حالت ها ما مثلا از شاه محمود غزنوی که از شاهنامه ابوالقاسم فردوسی استقبال نکرد ننگمان می آید. تنها به همین خاطر قدر نامش به خوبی نمیگیریم، لیکن در تاریخ میبینیم که خیلی کارهای شایسته برای فرهنگ، دین و فرهنگ و ادبیات و ملت کردگی است. حتی از همین شاه محمود غزنوی ننگمان میباید که نامش به خوبی گیریم، به خاطر آنکه به استاد ابوالقاسم فردوسی
روی خوش ندادگی بود. اما دیگر ملت ها میکوبند مییابند تا اینکه مثلا گریم خودشون یک ملت نشون بدهند، ملت قدیمه و برای حق خود، برای زمین خود تلاش کرده نشون بدهند. از همین چیهای قهرمان های منفی تاریخ قهرمان های مثبی میتراشند و حتی کوشش میکنند که تاثیرهای سیاسی داشته باشند که ما نسبت تاریخ کهن خود به اعتنایی کنیم و آنها بگیرن تاریخ ما را از خود کنن، از خود بگویند. مثل همین چی بودنی همین حکومت تاجیکستان رو در ملت سازی نمیفهمی. وقتی دعوایش رو میبینی ملت سازی ملت شویم، وحدت شویم، با تاریخ فرهنگی کهن رو بیاریم، ما ملتی کهن بنیادیم، مثلا گریم ما آریا نجادیم، همین خیلی. لیکن آهسته آهسته به گفتی تاریخ شناس دخمان بایماتوف همین چی از فرهنگ است چی از تاریخ است اجنبی ها دزدیده از خود کرده ایستادند، اینها به چیکار آوره است آدم نمیفهمد. اکادمی علوم به چیکار آوره است، مثلا گریم تاریخ نگاران ما به چیکار آورند، یا اینکه به یک برده نان تاریخ رو فروخته ایستادند چی معلوم نیست. دیگه همسایه های گردی اطراف ما، حتی اونهایی که از همون آلتای آمادگی هستند، تاریخ ما رو زمین ما رو از خود کرده ایستادند، از من از گفته ایستادند. اما ما چی؟ ما فقط در دعوا در شعار هستیم، لیکن در اصل تمام واقعیت رو نگاه کنیم، اگر واقعیت چیزی دیگر رو میگوید. مثلا گریم ملت سازی این سینونیمش خود تکمیل کنی است. یعنی باید خود رو تکمیل داد تا اینکه به همون زینه های بلند ملت شوی رفته برسی. وقت نگاه کنید در همین حال با دعواهای بالاخانه دار ما همزمان به یکی از کشورهای پیشقدم مهاجرفریست تبدیل یافتگی هستیم. یعنی جمهوری تاجیکستان به یکی از کشورهای پیشقدم مهاجرفریست تبدیل یافتگی است. حالا مهاجرفریست به چی معنا؟ به همین معنا است که تقریبا 1.5-2 میلیون نفر اهالی قابل مهنت، تقریبا 1.5-2 میلیون نفر اهالی شخصان قابل مهنت بروی زمین پراکنده اند. برای دریافت رزق روزی روسیه می روند یا به کشورهای دیگر، قزاقستان تا به امریکا تا به اصول اقیانوس گذشته رفتیم برای دریافت رزق روزی، تا کانادا گذشته رفتیم. حالا در این 4-5 ساله آخر که درباره امریکا فقط 2-3 نفر می رفتن می اومدن، یک تماشا میکردن یا یک چیز دیگر، به خاطر کارهای علمی می رفتند و به خاطر چند کارهای دیگر. حالا امروز هزارها نفر تا به امریکا رفتن، صدها نفر تا به کانادا رفتن. یعنی با اون طرف اقیانوس هم گذشتیم. به خاطر چی؟ به خاطر دریافت رزق روزی پراکنده شدیم در روی زمین. گفت خدا اجرا کرده شدیم. سیرو فی الارض فانظروا کیف کان عاقبة المکذبین. گفته در روی زمین سیر سر کردیم. و آیا با همین حالت ما میتوانیم ملت شویم؟ نگاه کنید، اول بیاید خوشبینی کنیم، یک بار نگاه کنیم در تاجیکستان همین رژیم حکومت داروی ما چیکار کرده شدن. هدف مثلا اصلی ملت سازی در تاجیکستان اگر برقرار کردن پایه های هویت ملی،
تحکیم دولتداری باشد در دعوا این وجود دارد. در این زمینه ظاهراً هرچند ظاهراً باشد به نظر می رسد اکثری عنصرهای ملت سازی در سیاست امروزه تاجیکستان مورد توجه هستند. به طور مثال مثلا گریم زبان دولتی مورد توجه خاص قرار گرفتگی است، البته به طور خودشان. مسئله فرهنگ جای نبینید، فرهنگ گپ کلام در این باره. بعد مثلا گریم تبلیغی قهرمانان تاریخی مثل اسماعیل سامونی، مثلا گریم از جمله بیشتر در ادبیات مثلا گریم مثل استاد رودکی و شاهنامه فردوسی و این چیزها خیلی و خیلی ظاهراً رواج یافتگی هستند، یعنی اهمیت به اینها. باز برنامه های وحدت ملی وجود دارد، نمیدونم کدام وحدت در نظر دارم. در تلویزیون های دولتی گوش آدم کار میکنن مثلا. اما آیا در اصل کوششی ملت سازی وجود دارد؟ یعنی با همین دعواها و شعارها ما ملت ساخته میتوانیم؟ ما ملت بوده میتوانیم؟ حالا دعواها خیلی زیاد هستند که مثلا ملت تاجیک، ما یک ملت کهن بنیاد هستیم، ما آریای نجات هستیم، ما فردوسی داریم، رودکی داریم، سعدی داریم، حافظ داریم، کمال داریم، جلال الدین بلخی داریم و همین گونه دعواها واقعا در ما دیده می شوند. در همین حال تماشابینان عزیز نگاه کنید، در تاجیکستان سیاست اقتصادی به آن آورده رساندگی است که کشور به یکی از مهاجرفرسترین کشورهای جهان تبدیل یافتگی است. درآمد از مهاجران تقریباً 40% مجموع محصولات داخلی تاجیکستان را تشکیل می‌دهد. دولت حتی ساختارهای مخصوصی مهاجرت دارد. حتی ساختارهای وزارت مخصوصی مهاجرفرست دارد. یعنی همون مبلغی که مهاجر میفرستاند برای دولت مهمتر از آن است که ملت سازی کند، برای رشد ملت کار کند. برای رشد ملت کار کردن دیده یعنی مبلغ مردم رو پراکنده کند به بیرون و آنها همچون یک منبع درآمد استفاده شوند. برای حکومت از ملت ساختن ایستاده، از ملت داری و وطنداری ایستاده اهمیتش بالاتر است. پس چگونه یک کشور مهاجر فریست، یک کشوری استحصالگر مهاجر میتواند ملت بسازد؟ ملت رو با کی میسازی وقتی که مردم رو پراکنده کرده هستی؟ یعنی مردم رو پراکنده کردن برعکس، یعنی بر ضد معنای ملت سازی است. ملت میسازم گفتگی آدم مردم رو جمع میکند، سرجمع میکند، متحد میکند. ملت میسازم گفتگی یعنی حکومت مردم رو سرجمع میکند، متحد میکند. اما حالا
به رفتار کردار حکومت تاجیکستان نگاه کنیم، نه، برعکس این است. به هر راهی که نباشد کسانی که به سیاست وارد نیستند، کسانی که به سیاست وارد نیستند، آنها را طرز در حالت گشنگی و تشنگی و ناداری نگاه میکند که آنها خودشان مجبور میشوند گاوشان را فروشند، مالشان را فروشند، یک دور مدارشان را بفروشند، هجرت کنند، مهاجرت کنند، به بیرون از تاجیکستان بروند. کسانی که یک گفتنی دارند، یک اندیشه دارند، یک فکر دارند، برابر گفتن فکر اندیشهشان بالای آنها فشار می آورد یا زبانشان را بگیرند، دهانشان را بدوزند یا اینکه دفع شوند از تاجیکستان. دفع نشوید زندان میشی یا کشته میشوی. باید تو خودت به خواهش خودت، به پای خودت، به مبلغ خودت خانه‌ات رو میفروشی، گوسله‌ات رو میفروشی، مالت رو میفروشی، کلت رو میفروشی، ماشینت رو میفروشی، بفروشی، بلیت سمالیات بگیری، پرواز کنی. شما نگاه کنید روندی از ملت شدن به قبیله قبیله پورا پورا شدن، رو آوردن ما تیزانیده شده ایستاده است یا اینکه رو به ملت شدن آوردن ما در اوج در رشد است. البته به پورا پورا شدن ما رو آورده ایستادیم از اینکه به ملت شدن. کسانی که مثلا گریم یک علم دارند، دانش دارند، اون رو مطرح کردن میخواهند، بالای آنها فشار آورده می شود تا اینکه دمشان را بگیرند. اگر دمشان را نگرفتند جایشان پشت پنجره زندان است. یک دو اشاره میکنند که یا دمت میگیری یا دفع میشی. خودت با پای خودت، با پول خودت بر آمده میری. در خارج متحد شده میتونی؟ نه، باید در خارج هم متحد نباشی. پارتیزان ها، امیسرهای حکومت اینجا میبیایند، چیکار میکنند؟ برای پورا پورا نگاه داشتن کار میکنند. یعنی تاجیک حتی در غریبی هم باید متحد نباشد، به یک دیگریش با چشم نفرت نگاه کند، به یک دیگریش با چشم ناباوری نگاه کند و کوشش به خرج میدهد حکومت که حتی در غریبی، چی در روسیه چی در اروپا، در کجایی که نباشد، دو مهاجر تاجیک یک شده درباره تاجیکستان متحد نشود، درباره تاجیکستان گپ نزند. امیسرها کار کرده ایستادن، پارتیزان ها کار کرده ایستادن. یعنی برای ملت شدن اون طرف ایستاد، در یک سطح ملت شوی ایستادن هم راه ندارد، راه نداریم ما. خراجات تاجیک به همین سبب پیشتر یک کمتر دیگر خیلتر بود. مثلا گریم از یک اویله یک نفر می آمد، از یک اویله یک نفر بر روسیه می رفت، فرض کردیم در هوای گرما کار می کرد، سیزون می گرفت، فصل زمستان خنک می شد، به تاجیکستان بر می گشت به پیش فرزنداش و اقلا زمستان را در پیش اهل عیال، فرزند، پدر و مادر خود می گذراند. برای چی این کار می کرد؟ سیزون می آمد و گشته می رفت. برای که مردم یک اندازه تا حد برای آینده تاجیکستان امید داشتند که خیر مردم میگفت که این روزهای هم میگذرد، این روزهای مهاجر شوی و مهاجر بودن و اینها هم میگذرد، یک روز میباید که
ما در وطن خود رو میسازیم. حالا همین امید از بین رفته است. چرا؟ حالا مردم اویلوی خانوادگی تاجیکستان رو ترک کرده ایستادند. این چی معنی دارد؟ این معنی آن را دارد که آهسته آهسته امید ثمری مردم از تاجیکستان کنده شده ایستاده است و همین امید زینه به زینه سطح به سطح کنده شدن از آینده تاجیکستان مضمونش این است که مردم از ملت شدن و از ملت بودن امیدش کنده شده رفته ایستاده است و نتیجه هایش را دیده ایستادیم. نتیجه هایش را دیده ایستادیم که الکی کسانی که آمدن در روسیه فرض کردیم 8 سال و 10 سال زندگی کردند و فرزنداشون 8 سال و 10 سال در مکتب های روسیه تحصیل کرد، الکی زبان تاجیکی را قسما نمیداند، به زبان تاجیکی به درستی حرف زده نمیتواند. برای چی؟ برای آن که یگان میده یگان ذره تاجیکستان به یک کشور 1.5-2 میلیون مهاجر میفرستاند، اما یگان دیاسپورای تاجیک درباره فرهنگ تاجیکی بغیر از آش پلو، شوربای منتوی، تشبیره و قروتاب دیگه یگان چیز به کلش نمیزند. همون چی میگود؟ آشقزان. یعنی ملت ما هم فقط آشقزان دارد، تمام کم دارد، تمام همه هوشیات در شکم است. یعنی معرفی کردن فرهنگ در یک کشور دیگر آشخانک شدن است. همین قدر میفهمند. آش پلاب، شوربا، قروتاب با طبق چوبین، فرهنگ شکم. اما بجز شکم ما یگان فرهنگ شکم، یگان فرهنگ دیگری داریم یا نداریم؟ یگان دیاسپور تاجیک در روسیه در یادش ندارد. حتی در همه کشورهای اروپایی هم با کدام کشوری من نرفته که باشم، اساسا فکر خیالهاشون همین است و بیشتر کوشش میکنن که حتی اکثریت انمون دیاسپورا های تاجیک بیچاره ها در همین روسیه هم گماشته های حکومت یک قدم بیرونتر از رخت کشیدگی حکومت مونده نمیتونن و در همونجا هم باید یعنی یگان آزادی اقلا نسبی نداشته باشن. باز در گوجای نبینی گماشته هایش را حکومت با کدام در وارد میکند؟ به در آشخانه شدن، رستوران شدن، به همین درها. چون که به همینجا مردم جمع میشود، یک کلمه نیم کلمه رفته همینجا گپ میزند، درد دل میکند، بیچاره مردم. یک مثلا گریم زیق میشود، میخزد گجا رو همینجا به سرش میزند. به همین تبدیل دودگی هستم. مگر به همین حال ملت میشوی؟ ما از این میبروید که تماشابینان عزیز، ما نه این که ملت نیستیم، حتی کوشش ملت شدن هم نداریم. اکنون شما تصور کنید در دوران اتحاد شوروی مردم بیرون نمی رفتند، در داخل کشور به جای کار تامین بودند. مثلا گریم عرف و عادت ها، رسم آیین به هر حال تا حد رعایت می شد.
و فرزندان پدر رو میدیدند، مادر رو میدیدند و از آنها آداب می آموختند، اخلاق می آموختند، فرهنگ می آموختند، دین می آموختند، دیانت می آموختند، زبان می آموختند. هرچند مثلا گریم زبان روسی حکمران بود، ولی اکثریت به زبان سوفتی تاجیکی صحبت میکردند. در تاجیکستان در حالی که 30% اهالی تاجیکستان روس زبان ها شدگی بودند. 30% اهالی تاجیکستان روس زبان ها شدگی بودند، ولی مردم 70% اهالی که مردم دهات نشینی است به زبان سوفتی تاجیکی حرف میزد. مثلا رسم آیین رعایت میشد. و حالا باشد چی؟ حالا باشد خودی حکومت مردم رو وادار به آن میکند که مجبور به آن میکند که به ملت شدن حرکت نکنند، یا که در یگان جا یگان ایده ملی نباشد. ایده ملی یعنی چی؟ نه خود تکمیل کنی به همایی. ملت از قبیله بودن فرق میکند. ملت دارای زبانهای گوناگون، فرهنگهای گوناگون، مردم و اقلیت‌های گوناگون است و یک جغرافیای دارند که برای آن کوشش میکنند، برای محافظت آن کوشش میکنند، همچون مادر وطن. برای پیشرفت آن دست به دست هم، کتف به کتف هم مانده کوشش میکنند. این است ملت. ما حتی تفهمیش و درکی حکومت دارای ما، نه اینکه در سطح یک ملت، یک وطن، یک جغرافی، یک کشور، بلکه رفته به جغرافی یک محل محدود شدگی است. این محل را به وای محل، این منطقه را به وای منطقه زید گرفته بر. حالا همین یک نفر وارد شدن، اول ایشان رو گوش کنیم بعد باز گپ میزنیم. بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. صدا هست؟ صداتون هست، بفرمایید. بار یک بار سلام علیکم. همین صدای ما آزاد است چی برادر؟ نه صداتون هست، بسیار صداتون خوب میبیاید. سلام علیکم برادر. ما همین یک چیز اگر اجازه میدادین یک 5 دقیقه صحبت میکنیم. زحمت میکشید. بفرمایید به جان دل بفرمایید. 5 دقیقه شما صحبت میکنید ان شاء الله تا 18:45 سخن به شما. بفرمایید. نباشه خداوند کنه که همه ما هم شده باشیم و شما مهربان باشید، نه اینکه ما ناتوزا باید این برنامه یک نمودی باشه که برادر وقتی که در برنامه توقف کردن نمیتونی، باید برنامه نکشوی برادر. باید هر دو طرف گوش میکنه. باید طرف مخالفان هم طرفی که با گواری چوپلوس هم تحت چوپلوس نینادا تی نشد دوای زخبی برادرش نمیشه. آخی باید همه هر کسی میخواهد بیاید وارد شود، دقیقه گپ میزدگیش رو بگوید، گپش رو نمیبریم گپ زند. ما یک عجیب کرو را دیدیم در همین سیاستی این مخالفات. ما این محمد ابولا تو دین روز پیش در حیرت موندیم این کار همیده. یه برای که ما به شخصیتش همین هستیم چطور کار همین این گروه اخیل کرد، حزبی خلقی نمیکی کرد، حزبی
намекикан бародар ма ҳами гулак будам. мо устод Муиддин Кабирова дар бари нурӣ дидагем. Не инки як бортара надидам. Як бор ақаллан медидимат, мегуфтам ки ҳо бародари азиз, ҳо дар ҳақиқат ту даъвои не инки вазифаву не инки намедонам чӣ кора ма бовар кунӣ ҳамин тамошо мекунам ҳайрон намемонам. Да бародари азиз, аввал ту лаҳҷаи одоби гап задани устудияро ёд бигир, баъд ба дигарро гап зад. Агар як соат без қатъи устод Муиддин Кабирӣ гап ман шахсиятро намешиносам. бовар кунӣ, лекин мефурам гӯш кунам. Ба чӣ хотир? заҳмат ба гузаштагиёш ки ҳамин одам чӣ қадар басабр аст, чӣ гапош мезанад, чӣ намедонам, комментариёшро намедонам, открито мебинад чӣ гапо мезанад, одам сирқ намешавад. барои чӣ? Ба хотире ки илм дора марда, илм дора бародар. ман як барномаашо дар ютуб тамошо кардам, дар куҷое дар валаалам дар намедонам дар куҷое ҳама мардум бахира тоқиро дар тоқиёшон дар дастшон, дар михе шамшертошон гуфти ҳамчиз дар дастшон, чӣ гапот гуфтиям и дар телевизион шудагия. бовар кунӣ, агар сукут кардагӣ истодагӣ аст. дигар ҳайрон мешавам. хай ман акту бахшиш на иша чӣ мекунам, ман тарафдорӣ мекунам. ман тарафдори ҳамон одаме ҳастам ки ҳамон одам ҳақиқата гап мезанад. и ҳизби бародар ту биро вазифаро бигир, аввал ҳукумата бигир дар Тоҷикистон, баъд талаби намедонам вазифа мекунӣ, талаби намедонам дигар чӣ кор мекунӣ. ман ин кора кардам, ман ӯ кора кардам, ман ин хела кардам. бародар агар ки наметавонӣ набуро саҳна. мо як қиссаро кӯтоҳ гӯем. пеши як кас рафта гуфтае ки пеши як расмгар гуфтае маро ҳамин дар танам шер бикаш. шера зада калаи шера сар карда гуфта о бес ки дарёфтам куҷо шуда гуфта калаш. гуфта шера бе калаш гуфтае ки куҷо шудам бемиёнам мешавад. гуфта бо дарёфта гуфта куҷо шуда пош шери бе поам мешавад. охир да истода гуфта бародар ту тоқат надорӣ, тоқати сӯзанро надорӣ, чӣ демиёӣ пеши мо? хай студия ҳамин ман нигоҳ мекунам бародари азиз, ба худо қасам ку як гапо мезана, як коро мекуна. хай намедонам мо одама саломатиш соз боша. дар студия кишишти бо адаб мешинӣ, мисли шумо, мисли Муиддин Кабирӣ. не инки пашол вон тито чинграк пинграк. ту ба ин гапот оянда президент шай чӣ хел мешавӣ? ти хеле чинграк пинграк я масалан намедонам охи пашол вон ти хеле мекунӣ. ин гапо бояд дар студия набоша. бояд тоқат кунӣ. ҳарчанд гуфтам ку дар ҳамин тоқати шера дар танат расмша кашидан надорӣ, нара пеши устод. сӯзанае мезанад дар танат, ранга пеш мекунад. бовар кунӣ ман мебинам баъзе корое мера ҳайрон мешавам. ба итари коро намешавад. ин сиёсат гурӯҳу тарикат уш аюз мебарад гурӯҳ иш якдигаре дар ҳамин байни мухолифат санг задисем мо бародари азиз. инми як санга гирифта дар сари устоди Муиддин Кабирӣ зестем. ай сари устоди Муиддин бародар шумо намедонам дар сари ки мезанад, бо мегирад дар сари як кас дига мезанад, бо мегирад дар сари Ҳусейн Ашур мезанад. бародари азиз, ин хел намешавад якдигар фаҳмӣ бояд кардан дар кор. боз дар ҳамин мо реклама рафтеса фаҳмидеси. ма дохил занг десам бовар кунӣ дар мо реклама рафтеси. нигоҳ кун мегам ман шахсан ман худам давлат ҳукуматро кор мекунам, безор шудаги меам давлат ҳукумати ҳамдани. безор аз ҷон шудам, дига намедонам чӣ кор кунам. ака ман худман тари реально кор кардагим, безор шудагим, намедонам чӣ кор кунам. ики бо ҳаминро мебинем тари корош, ман ҳайрони зор мешавам. хел бояд набояд кунӣ. охи Маҳмадиқбол бародар хафа нашад ба хеле кор мумкин нест. ма ба худо қасам ку ман ҳам хеле Муиддин Кабирро баҳо метавонам ки дар дараҷаи аъло ба чӣ хотир марда кабир мо сафед шидагия. мо як дона мо сафед шидагия. ҳали устод Муиддин Кабир агар хизмат кӯ баъд биё вазифа боз пестага чиза кора як аҷоиби кора ки агар як канал бигирӣ конкретный мош ба пеш я одам бародаре зашида наметонӣ тра чида бигирм бояд набрам голора пропуска
Yok خدمت نکنیم مواد کار میبره کلام کی ایرانی زور تیمشون باخته گنرال پراکور خندیده محمدی گنرال پراکور خندیده میگه برای مون دیگه فرمات استایل داره که خود تو برادر عزیز نکن روز میرین کبیر احترامات شخصی همین مخالف مشکل بگم شما میگی اگه تو کیش گذاشته باشه یا چی تمیز بشه دیگه باخدو قسم گفت ایدام که هر یک تلفن گفت زنید تلفن گفت قطشون صحبت میکنم کدوم بس خودم محمد بول برادر کدوم آدم همین ایلمدار کدوم آدم وظیفه‌دار همین اگر شخص من وظیفه باشه ما وظیفه در تاجیکستان میریم یا مردک در تاجیکستان وظیفه ماتر وظیفه ما خیلی شمشیر یو جیگاری شک هم مگم موش اگر شما شخصا برادر زندان نمیدونم یو قدی راه نده ما خیلی انترسانت نیست اما تو مدگی если я fikir çok çıkardı ora gabza dese хина кажурож то ноин кабира хурмат ко каси набоша мардак вазифа дошт дар давлат кор кардаги система давлатиро медона сабр дора илм дора бахшиш зиёд агар яки зиёд чӣ карда бошума устодҷон садотон нест صدو نیست سلامت باشید برادر عزیز با علاوه 5 دقیقه باز هم صبر کردیم که گپتون را نبریم زنده باشید تشکر زیاد حرفای شما واقعا دلسوزانه است دلتون سوخته گپ میزنید لیکن این روندهای هم باید گذرد این روندها هم باید گذرد چون که وقتی من چگونه پیگیری میکنم و همین به نظر من همین حالتهای پیش آمده چی است واقعا مثل شما خیلی خوب میپرسند که این چیکار کرده شدین شما این چی گپ شد و بین شما چی گذشت همین خیلی حالا به همین سخنهای برادر محمد اقبال هم اهمیت محمد اقبال میگوید که من یگان خصومت شخصی ندارم یا من یگان خیلی وظیفه طلب نیستم رئیس شو نیستم فقط من پیشروی میخواهم درک کردن لازم است و من همین خیلی درک کردن لازم است من برادر محمد اقبال درک میکنم گاهی همون نه فقط محمد اقبال حتی اعضاهای فعال و شخصهای فعال مسئولین هم به همین حالت محمد اقبال گاهی می بیایند اما با فرق از برادر این مسئله ها در همون جلسه های داخلی مطرح می شود و شکل پخته رسیدگیش به عمه می براید پیشتر هم مثلا گریم اگر یک سال پیش گپ های برادر محمد اقبال رو گوش میکردید با محمد اقبال امروزه خیلی فرق داشت مثلا گریم بچه ها رو جنگ میکرد که گپت من با یک برادرم من در محضر اون گپ نمیزنم همین خیلی گفته گپ میزد و دویم کوشش میکرد که مثلا گره بچه ها یک دیگه روشن در بیرون مثلا گره تویمان نکنند یکی از نفرانی که به همین چیزها زید بود خودی محمد اقبال بود حالا چرا مثلا گره نظرشون دیگر شده است به این نتیجه آمده رسیدن که باید همه گپ در همین رسانه ها در شبکه های اجتماعی گفته شود فرق ندارد در محضر حکومت دارمی و فرق ندارد
گفته شود. حال راستی من خودم شخصا به این سوال جواب نیافتم، فقط همین قدر اگر محمد اقبال رو درک کنم گویم چرا این طور کرده است. شاید یک نفر فقط یک خلاصه من گرفتگی هستم، بجز این که به محمد اقبال همون مدار سیاسی که او را وادار به آن میکند که انسجام داخلی از همه گونه پیشرفت ها بالا می ایستد. انسجام داخلی نباشد یگان اصلاحات کار نمیدهد. وقتی که انسجام داخلی نباشد همون قوه ها به هر سو تقسیم میشوند، به هم دیگر مقابل میشوند و ضعف وقتی پیدا می شود یگان اصلاحات جوری کردگی فایده نمی بیارد. و وقتی که اصلاحات هم آوردی یک قوه علیه خودت علیه خودت آماده با دست خودت آماده کردگی هستی، با آسانی او مثلا گریم چی نمیتید و خود رو به خود آواره کردن نتیجه میدهد. همین قدر نتیجه میدهد، از این بیشتر نه. و برای درک این یک کمتر فکر میکنم مدار سیاسی برادر محمد اقبال نرسیده ایستاده است که انشالله امیدوارم که این مسئله رو فکر میکند. حتما به این نتیجه هم رفته میرسد که مثلا گریم خیر با همین حالت که یک قسم رو همین دل خو نفر برایت مثلا گریم یک چند چی ها برآمدگی بودن، سرزده ها در تاجیکستان برآمدن، بلاگر شدن، همین ها مخلص های 100,000 دور 80,000 دور مثلا گریم پادپیسچیک دور 150,000 پادپیسچیک دور هستند. چی گفتنشون معلوم نیست، چی نقشه دارن، چی برنامه دارن معلوم نیست. 100,000 150,000 پادپیسچیک دارن و واقعا یک نفر یک چیز برآمده گفت حتما مخلص پیدا میکند، از عقبش پیرو پیدا میکند، گپش تصدیق میکردگی پیدا میکند، های بله میگفتگی پیدا میکند. لیکن با این گجا میروی خودت دونسته ندار کن. با اینها گجا میروی، اینها گجا میبرن، خودت دونسته ندار کن. من انشالله امید میبرم که عقل سالم غلبه میکند و حالا هم من به این امید هستم که حتما محمد اقبال کسی نیست که او را مثلا گریم در نوگ لیلکش در نوگ انگشتش کسی بازی داراند. حتما انسان از خدا ترس است، از خدا میترسد. این چیزها پیش نظرش میبیاید، شاید یگان دانستگیش هست که ما نمیدونیم و امیدوارم که نهایت عقل سالم غلبه میکند انشالله. سلامت باشید برادر عزیز. زنده باشید. شما دوستان اول یوتیوبتون رو خاموش کنید بعد گپ زنید. فقط با استریمر گپ زنید، یوتیوبتون رو خاموش کنید. یوتیوب کشید. برآمدن بیرون شدن. حالا به اصلی مسئله برگردیم. در تاجیکستان تقریبا 60% کودکان تاجیکستان، مکتبخانه‌های تاجیکستان بدون پدر کلان شده ایستادند. پدر را در اکثر حیات مکتبشون ندیده کلان شده ایستادند. در اکثر حیات نورسشون ندیده کلان شده ایستادند. فقط پدر در تلفن است، فقط در واتساپ پدر هست، در ایمو پدر هست خلاص، یا در چیگاپ پدر هست خلاص. نه آغوش پدر میبینن، نه سرشون سیله پدر میبیند احساس میکند، نه سرجانم گفتن از پیش، سرجانم انا آمدم گفتنی پدر میبینم. همین خیلی کلان شده شدن. تقریبا یک 5-6 ماه پیش من با یک استاد مکتب، با یک معلم مکتب صحبت کرده بودم. میگوید که
واقعا همین چیز در روان کودک ها خیلی تاثیر سخت گذاشتگی است. خیلی تاثیر سخت گذاشتگی است. همین پسرک بچه های کپ کلان سختر گپ زنید گریه میکند میگه. دل رقتی شده رفتگی است. همین کپ کلان پسرک بچه ها 8م 9م 10م صنف میخوند میگه سختر گپ زنی میگرید میگه. دلش پر شده رفتگی. همین مکتب تمام کردن زمان به جستجوی پدرش میافتد. چونکی همین مکتب پوش در تاجیکستان بسته موندگی یا که پدر مادر پیر فرزندهای زن و فرزند در همه خانه بسته موندگی، همین که مکتب تمام شد پاسپورت به دست بگیرید پدر جستجو میکند. یعنی نسل دوم، نسل سیوم، نسل چهارم همین خیل برآمده برفتنه. حالا کورت توجیه اومده رسیده است که در تاجیکستان سگ بسته مانی نمی ایستد. ما چه خیلی ملت میشویم؟ تقریبا 55-60% مردم از سن 18 تا 45 ساله، یعنی نسل فعال جامعه، همون نسلی که باید ملت بسازند، همون نسلی که باید وطن بسازند، کشور بسازند، در خارج هستند. چند بینایی همین خیلی بیتون پوشی همین یک دیگرش آغوش کردگی ایستادگی رو نشون میدن. این آبادچان لوله های گلنده رو نشون میدن. این نبین، این آبادی بین چشمت کور میشد اگر این نبینی. یگان ملت 60% کودکش به پدر کلان شده است. هر حالت های جنگ، مثلا گریم تاجیکستان به یک کشور جنگ کرده ایستادگی باشد و اکثریت به جنگ رفتگی باشند، ممکن تاجیکستان در حالت جنگ نیست. این 60% کودک تاجیکستان زنده یتیم است. چگونه با زنده یتیم ها و با زنده جداها ملت می سازید؟ همین زنده جدا بودن بر ضد ملت سازی نیست؟ بر ضد ملت شوی نیست؟ زنده جدا بودن بر ضد ملت شوی نیست؟ مگر بر ضد ملت شوی است. پس چرا من مخالف این رژیم تاجیکستان هستم؟ برای آن که این رژیم خائن است، خیانتکار است، به ملت خیانت کرده شده است. ملت را به جای جمع کردن، سرجم نمودن، پراکنده کرده، تورمور کرده شده است. فرزندانش را زنده یتیم کرده شده است. شهروندانش را زنده جدا کرده شده است. و از زنده جداهان شما ملت ساخته میتوانید؟ آیا شما حکومتداران فکر نکردید که چی عامل‌های وجود دارد که برای ملت ساختن، برای ملت شدن خلل میرساند؟ نه، شما اینطور فکر نمیکنید. همه عامل‌های را پیگیری میکنید، کفته میابید و آن را پیاده میکنید که آن برای ملت شدن خلل رساند، برای سرجم شدن خلل رساند، برای متحد شدن خلل رساند. همه چیزهایی که در اروپا گذشته شده است، مملدیت شما با گپ نه، همیشه قرصک زده ایستادیتون، همشه پراکنده کرده ایستادیم، همشه زیدی همدیگری شورانیده ایستادیم، توانسته ایستادید. ملدیت در درون ناخونک. لیکن این کار خیانت، این کار یک ملتی گفتی همون تلویزیون های تاجیکستان کهن بنیاد آریایی نژاد را به قبیله تقسیم کردن،
به فرد فرد پاره پاره کردن است. این چیزهایی که پیش روی متحد شوی ملت گرفته می شود. متحد شوی ملت با چی ملت متحد می شود؟ مثلا گریم من به تنهایی به خاطر حقوق آزادی هایم مبارزه برده نمی توانم. چندین نفر هم عقیده و هم اندیشم را میابم با آنها متحد می شوم و وقتی که با آنها متحد شده برنامه یا فکر اندیشه هایم را مطرح می کنم هم اندیشه هایم زیاد می شوند و وقتی که هم اندیشه هایم زیاد می شود من میگم که یعنی اساساً قدرت در دست همین نفران باشد چونکه همین ها اهل عدالت هم. نه شما نمیگوید که میلش رقابت سالم باشد با رقابت سالم قوه ملی قدرت ملی در رأس ملت باشد. نه همین ملت مرده رود هم پاره پاره شده رود هم پارچه پارچه شده رود هم پراکنده شده رود هم سرسرخوار و رودکشار شده رود هم قدرت در دست شما باشد دزد کلان شما باشد تمام ملت جوشیده خوره تمام. وگرنه یک عقل سالم این رو طلب میکند که باید عقل سالم غلبه کند باید عدالت غلبه کند. حالا من درباره حقیقت گام نمیزنم بسیاری ها عادت کردگی هستن حقیقت وقتی طلب میکنی از حقیقت میگریزد همین خیلی گپ ها هم برآمدگی است. بسیار نفرهای حق مطلق خیلی زیاد شدگی هستن یعنی وظیفه پروردگار به خودشون گرفتگی هستن نمیگوین که هیچ کس به جز پروردگار حق مطلق نیست. خودت رو حق تلاش کرده رسوده یک دریچه ناحق بودنت رو هم کشوده مون. همین مراجعت نه فقط به حکومت است همین خودتون رو همین خیانتتون رو درست میشمارید ملت رو پاره پاره پارچه پارچه کردگی هستید و قرصک زنان خرسند هستید امروز که توانستید ملت رو پاره پاره کنید پارچه پارچه کنید به یک دیگریش ضد کنید به یک دیگریش بدبین کنید از هم دیگریش دور کنید حتی یک دیگریش که سلام علیک نمی کردگی کنید. حالا همین بعضی جماعت ها می شود یک مثلا مسافری همین هموطن بینی همین تبت شده می شود یک بار به وطن رفته آمدگی بریم می شوی همین بیچاره های در همین جا همین خیلی کردگی هستن که میگد همین بیا صورت نگیریم یک توی میکنه یک نفر توی سور میکنه یک جشن میکنه یک روز خورسندی یک اون تلفن کامera داره بیند مردم میگریزد. توانستگیه شما همین حالته همین کار کردن توانستگیه لیکن سوال آیا همین کارتون خیانت نیست؟ همین کارتون زجر نیست؟ فشار نیست؟ تضییق نیست؟ مردم رو به این حالت خوره آوردن نیست؟ حتی در 6000 کیلومتر نمیمونید که سرش رو بلو کرده زندگی کند نیمی دل خراب نیمی دل کباب حتی در روز خورسندیش. شما با کی ملت سوخته ایستادید؟ ملت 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 فرهنگ فرهنگ. حالا 60% کودکان نگفتیم
انکه شما تصور کنید که کسانی که کودکانشون رو از بحر همین شما برآمده، به همین شما همین تاجیکستان به بود شده سپوریده، خانه هاشون ترک کرده، خانه هاشون به پریزنک ها سپوریده، به پریزرک ها سپوریده برآمدگی هستن. اکو کودکان اینها چی میشود؟ نگاه کنید، 1.5-2 میلیون نفر نیست در تاجیکستان. در همین حالت در تاجیکستان حکومت داری هم فالشیوی است. وقتی که از 4 میلیون اهالی قابل کار و مهنت 50% در خارج از کشور است، همین دلیل بس است بگوییم که شما حکومت داری کرده نتوانسته شدید. وقتی که شما حکومت داری کرده نمیتوانید، زیاده از 50% اهالی قابل مهنت کشور به جایی که وطنشان رو بسازند وطنشان رو ترک نمی کنند. درست مهاجرت در همه کشورها هست، در همه جای ها هست، درست، لیکن 50-60% اهالی قابل مهنت وطنش و بچه گچش ترک نمی کند. به یک قشلاق درآید از 10 در 8 درش محکم نمی شود. حالا نگاه کرده استید، مثلا انا 50% اهالی قابل اگر 60-70% نباشد، حالا بسیاری ها این تخمین رو هم میزنند که تقریبا 60-70% اهالی قابل مهنت تاجیکستان، شهروندان قابل مهنت تاجیکستان در تاجیکستان نیستند. کار به فقط کامپیوتر زنک ماندگی، به همین چند کرپسیونر رو همون خلا بیغم ها موندگی در تاجیکستان، اکثریت تاجیکستان رو ترک کردگی هستند. لیکن شما نگاه کنید، وقتی که اکثر شهروندان قابل مهنت تاجیکستان رو ترک کردگی هستند، یعنی 50% آواز دهنده، 50% رای دهنده در انتخابات ها در تاجیکستان نیستند. از این میبرد انتخابات های شما فالشیوی است، همه عضو پارلمان فالشیوی هستند، رئیس جمهور فالشیوی است، حکومت فالشیوی است. بر زمین حالا از این 1.5-2 میلیون نفر 1 میلیون نفرشان شهروند روسیه هستند. با روس ها سخت گرفته ایستادند که اساساً همون تلای تنتکای خرای خینگلای به سوادای کورسوادای کپاتلمتای بگذار به تاجیکستان نصیب کند. شهروندی نصیبی آنهایی هستند که روسی رو میدونن، سرتیفیکتی ولدینی روس که میگیرن، به شخصان اولویت داده شدگی است که معلومات عالی دارن، معلومات تکنیکی دارن. این اولویت خود داده شدگی است. یعنی اکثر نفرانی که شهروندی دیگر کشور رو، یعنی خصوصا روسیه رو گرفته شدن، نفران کار هستند، نفران کاردان و نفران متخصص هستند. یعنی در همین حال هم سیاست روسیه این است که در تاجیکستان فقط سیاهکارها، مکتب درست نخواندگی ها، تخصص نداشتگی ها باید با پتین کار کنند، گشته بروند. صاحب تخصصان، صاحب معلومات ها باید شهروندی روسیه رو بگیرند. در همین حالت، حالا همین 1 میلیون 2 میلیون شد، تاجیکستان یکی از سوبیکت های روسیه می شود.
همین یک رایپرسی میگذارن تاجیکستان تمام. شما تصور که ملت شما تصور کنید که همین شب روز در تاجیکستان یک چی گذرانده شود؟ چی میگوید؟ یک رفرندوم گذرانده شود. مردم چی میگه؟ برای چی در روسیه عذاب و شکنجه‌ای که مردم میکشد حکومت تاجیکستان پروا ندارد؟ به خاطر آن که از همین روس‌ها میترسد. یعنی یک کم حسی بدبینی نسبت روسیه وجود داشتگی باشد. این روس‌های هم یک احمق آورده در همون رأس تاجیک‌ها موندگی هستند و همین رد بدل‌ها صورت میگیرد و در عموم تاجیک عذاب میکشد به خاطر سیاست بازی ها. سیاست بازی یعنی چی؟ در حالت رنج کلفت بگذار باشند تا اینکه روسیه دوستدار نشوند، که تا اینکه روسیه با یک رفرندوم تاجیکستان یک سوبیکت روسیه نکنه. از این جهت همه رو میفرستند، یعنی همه خیر فشار میبیارند، سخت بد فشار میبیارند که در تاجیکستان مردم زندگی کرده نتواند، یعنی جانش رو خلاص کرده از تاجیکستان بیرون برای یک برده نونش در روسیه یابد. حالا شرایط مردای تاجیک همین 1.5-2 میلیون نفر گفتیم، حالا شرایطش در روسیه چی است؟ شب روز مرگش پایده شده است. با چی رفتنش در کار؟ با اوکراین به جنگ رفتنش در کار. امروز یا پگاه پاویسته میباید یا نه. امروز یا پگاه از چایخانه، آشخانه، رستوران، از جای کار، از کوچه، از خیابان، از پاییزد، از تراموای، از ترلیبوس، از اتوبوس، از ولسپید، از ماشین، از تاکسی داشته گرفته به جنگ اوکراین میبرند یا نه. دایم نیمی دلش خراب، نیمی دلش کباب گشته است. شبها خوابش حرام. همین روز باوردگی هستید شما با دعوای ملت ساختن میکنید. دوستان میگن که این خود شده است، صدا خوب نیست. یک بار می نویسید که همه همین خطا رو میشنوند. حالا هم صدا خوب نیست. واقعا یک روز سخت است و همین روز سخت و همین روز مشکل به سر ملت آوردگی هستند و همین رو ملت سازی میدونن.
ملت رو به تمام روی زمین پراکنده پارچه پارچه کردگی با یک دیگر دشمن کردگی هستن، همین رو وحدت مینامن، وحدت ملی مینامد، با روزش رو جشن میگیرن. شرمتون نمی آید؟ دوستان عزیز، کسانی که میخواهید صحبت کنید مرحمت وارد شوید. وارد شدنتون زمان من شما رو بالا میکنم و حتما شما رو گوش میکنید. کسایی که سخن کردنی هستید، گپ زدنی هستید. حالا در دنیا یعنی تهاجم فرهنگی گفتن یک چی پیدا شدگی است، یک اصطلاح پیدا شدگی است. بیشتر در تاجیکستان هم همین رو استفاده میکنن، تهاجم فرهنگی. اوه تهاجم فرهنگی یعنی چی؟ شما با دست خودتون برآورده به فرهنگ بیگانه ملت رو من تربیت کنید، از آن خودت کن گرفته گفته دادگی هستید. و شما چی مانده درباره تهاجم فرهنگی گپ زدن؟ او در دست خودتون ملت نیست. 80% اهالی کشور در دستتون نیست. تهاجم فرهنگی یعنی چی؟ بیشتر شما با دعوا دارید استفاده میکنید این گپ رو. مردم با دو دست ادب برآورده به بیگانه ها سپردگی هستید. من چی کار خواهید، چی خیل خواهید تربیت کنید گیر همین از آن خدا گفته، پخته خور گفته. با شما شرمتون نمی آید درباره تهاجم فرهنگی گپ بزنید؟ حالا همین اکثریت دیاسپورا هایی که من میبینم، بعضیشون شناس هستم رفته اومد میکنیم، مثلا گریم به همه کار فعالیتشون دیده آدم هوس میکند. یعنی مکتب زبان دارن، یعنی زبان آموزی، زبانی خودشون رو می آموزن. همین پنجابی های افغانستان در همین وینه 3 مرکز دارد. همین کریشنا پرست ها 3 مرکز دارد. درس برای کودکا، درس برای کلان سالان، آموزش دین برای کودکان، آموزش زبان برای کودکان دارند. حالا ما را افغانستان برای این کردنی همین افغان ها چندین مرکز دارند. زبان آموزی، رفات فارسی، دین اسلام. حالا درباره آشخانه هاشون گپ نمیزنیم، آشخانه رستوران هاشون. ما فقط همین هوش خیالمون یک تا همون چکم پکنه در یک گوشه رستوران آویزون میکنیم، یک دو رو دایره برده آویزون میکنیم، یا اون کارنای شرنه میگیم فرهنگ. با میمونیم نومشه مرکز فرهنگی فلان. همین هوشی ها در شکم، آش پلاب، منتو، شوربا، قرطاب، نمیدونم با اولوچه هست بی اولوچه هست. سونی ما ملت بشیم. همین بیچاره ها اگر مبادا همین چیزها رو تشکیل کند، زبان آموزی، دین آموزی، همین اولین کسایی که ضدیت نشون میدهند میبیان جرستش میبرن همین حکومت تاجیکستان است. همین امیسرهای حکومت تاجیکستان است، پارتیزانهای حکومت تاجیکستان است، امنیت‌های حکومت تاجیکستان است، همین دیپلمات ها، نمایندگان دیپلماتی تاجیکستان است. اولین کسایی که میبیان ضرر میرسونند. برای اکثریت دیاسپوره های تاجیکستان چی در روسیه است چی در بیرون از اون به یک همین
بوزیچه های نغمه‌گر تبدیل یافتگان. بعضیش میبینید ملت سوزی در چی میبینند؟ در رقصگی. خود درباره مهاجرت گپ زدیم. الهام جان یعقوبوف وارد شدن، برادر عزیز گرامی ما. که در مسائل مهاجرت خیلی تجربه های زیاد دارند، خودشان در این سمت کار کردگی هستند و حالا ما میخوام در همین باره فکر اندیشه هایشان را بشنویم. مرحمت برادر عزیز، معاون رئیسی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، برادر عزیز گرامی ما الهام جان یعقوبوف، بفرمایید. سلام علیکم. آواز من میاد؟ ای آوازتون بسیار خوب است. صدایتون بفرمایید. بفرمایید دوستان، چند دقیقه هم بزنید پیش از سوال و جواب. و خیلی خوشم آمد که چون چند وقت پیشتر، یعنی چند دقیقه پیشتر میشون رو دیده و موضوع واقعا موضوع خوب است. ملت سعودی مهاجرت واقعا درد هر یک شهروندان تاجیکستان، درد هر یکی ما و شما است. بفرمایید برادر. واقعا اون موضوعی که شما بررسی کرده استادید، خیلی گفتیم جدی باید اینا پیگیری کنیم و برای مردم هم این چیز فهمانده شود. ملت چی است؟ ملت یک گروه آدمانی است که خودشان رو خلق میگن یا تابع یک جماعت هستند که در زمینه هویت، در زمینه فرهنگ، تاریخ، دین وجود می آید و همین ارزش ها آنها رو پیوست می دهد و وقتی که همین ارزش ها تقویت نیافته باشد و از هم پاشیده باشد، باور کنید یگان خیل ملت سازی با وجود نخواهد آمد. چگونه ملت سازی با وجود خواهد آمد که اگر بیش از 50% ملت یا مردمی کارشایان مهاجرت هست، در هجرت هست، در مهاجرت هست و با این سیاستی که حکومت جمهوری تاجیکستان مهاجرت فرستانیش و هیچ اقدام نمی کنند و نمی خواهند که مهاجرت رو برگرداند و هویت ملی رو تقویت بخشد، ملت سازی نخواهد شد. ما هم ما شما گریزی سیاسی هستیم، نیمی ملت گریزه هست، گریزی اقتصادی هست. همون مهاجرایی که هست واقعا اینها گریزه اقتصادی خواهد بود، به خاطر آن که اینجا به خاطر اقتصاد، به خاطر نان یافتن که در کشور خودشان جای کار مناسب نیست و زندگی خوب نیست است و نان یافتن نمیتوانند، آنها مجبور هستند که از کشور خارج شوند، گریزند، در یک کشور دیگر نان و لقمه نان خود را بیابند و واقعا اینها گریزه هستند و گریزی اقتصادی هستند. و چگونه می شود که در یک کشوری که نیم آن گریزه هست ملت ساخته می شود؟ و این همیشه وقتی که سیاست کشور همین گونه هست، مهاجر فرستان است و زندگی مردم رو به کساد و به یک فساد آورده رسانده است، در اون کشور، در اون جماعت ملت ساخته نمی شود، ملت سازی وجود ندارد. فقط در حد شعار و گفتارها همین ملت سازی میموند. در همه جا ما ملت میسازیم. حتی حکومت جمهوری تاجیکستان چی دارد؟ برنامه استراتژی ملی دارد برای 15 سال، از سال 2015 تا 2030. یعنی ببینید که
همین برنامه استراتژی ملی، یعنی که نامش ملی از برنامه استراتژی ملی، و در اونجا بندهای هست که برای ملت سازی، برای تقویت یافتن هویت ملی، برای تقویت یافتن فرهنگ ملت، برای تقویت یافتن تاریخ ملت در اونجا برنامه ریزی شده است. اما همه این به کساد، همه این به صفر برابر است، به خاطر اون که واقعا نیمی ملت خیلی گفتیم در گریزگی هست، نیمی ملت بیرون از کشور است. وقتی که ملت نیست با کی ملت سازی کرده می شود، وقتی که با فرهنگ ملت خیانت کرده می شود با کی ملت سازی کرده می شود، وقتی که با دین ملت، با مذهب ملت خیانت کرده می شود چگونه ملت ساخته می شود؟ به خاطر همین ملت سازی اون وقت به وجود می آید که اگر همین ارزش ها، هویت ملی، فرهنگ ملت، دین ملت، تاریخ ملت باید تقویت یافته باشد. تا حدی که اگر تقویت نیافته باشد ملت سازی وجود نخواهد داشت. همیشه این ملت سازی در حد شعار و گفتار و نوشتجات ها باقی میموند. برای ملت شدن واقعا یک مسئله خیلی جدی است که حکومت جمهوری تاجیکستان روبروی همین جدیت ها است. اما برای حکومت جمهوری تاجیکستان، سیاست همیروزی حکومت جمهوری تاجیکستان از این ملت سازی و تقویت یافتن این ارزش هایی که برای ملت سازی مهم است از این نگاه کرده دیگر مسئله فرزند خودش را یا مثلا تقویت یافتن عائله خودی رحمانوف براش مهمتر است. تا اون حدی که ببینید که ملت سازی ما تا حد به صفر برابر شده است که به خاطر آن که اگر کسی که میخواد ملت سازد، اگر میخواد کسی ملت سازی رو به وجود بیارد، باید قرارهای سیاسی در دست ملت باشد. قرارهای سیاسی در دست ملت باید باشد، نه در یک ملت دیگر. امروز ببینید که قرارهای سیاست رژیم رحمانوف در دست ملت دیگر است. حالا ببینید که تا اون حدی که حتی برای انتخاب یک رهبر باید تاثیر یک ملت، باید تاثیر یک سیاست یک ملت دیگر برای تاجیکستان افضلتر است. یعنی تا اون حدی که اگر همون سیاست یک کشور دیگر به مثل روسیه یا خیتای اگر راضی نباشد، یک نفر دیگر رهبر دولت شده نمیتواند. یعنی تا به آن حد رسیدیم که قرارهای حتی سیاسی کشور ما در یک ملت دیگر حساب کتاب می شود. از این جهت وقتی که قرارهای سیاسی ما در دیگر جا حساب کتاب می شود یا در دست دیگر ملت هست، چگونه مثلا تاجیکان و تاجیکستان با این حکومت ملت سازی کرده می تواند؟ هیچگاه به این ملت سازی ما دست نخواهیم یافت تا اون وقتی که قرارهای سیاسی ما در دست خود ملت باشد. هویت ما در خود تاجیکستان باید تقویت یابد. مهاجر را باید برگردانیم، زیرا که با همین مردم ملت ساخته می شود. وقتی که مهاجر در یک کشور دیگر هست، اونجا همیشه خواهد نخواهد اینتگراسیون به وجود خواهد آمد. یعنی کودکای شما، کودکای مهاجران زبان دیگر، فرهنگ دیگر، هویت دیگر را می آموزد. چگونه می شود که نیمی ملت در یک جاهای دیگر، در قزاقستان، در روسیه، در خیتای، در اروپا چی میکند؟ هویت دیگر رو، فرهنگ دیگر رو کسب میکند، زبان دیگر رو آموزد. به خاطر همین ما ملت ساخته نمیتونیم تا اون حدی که اگر مهاجر رو برنگردیم. و همچنین ما چگونه مثلا ملت سازی میکنیم که حرف ما دیگر است. یعنی که ما باید حرف پارسی، حرف پدران ما، بابایان ما رو برای تاجیکان برگردونیم. یعنی اگر ما تا اون حدی که حرف خودمون رو، زبان خودمون رو، فرهنگ خودمون رو برنگردونیم و تقویت ندهیم، ملت سازی هیچگاه نخواهد شد. همیشه تا اون حدی که حد شعار و گفتار و نوشتجات این ملت سازی ما باقی خواهد ماند. من میخواستم در برنامه شما همین حرفا رو بگویم و الحمدلله مشرف هم شدم که این حرفا گفته شد. اگر یک سوال داشته باشید مرحمت.
نگاه کنید، من یک چیز با شما مطرح کردم میخواستم، همین مسئله ادغام شدن، یعنی اینتگراسیا گفتید شما. اصلا خصوصا اروپا سیاست اینتگراسی خود را دارد، سیاست اینتگراسیونی دارد و همین سیاست ادغام کردن حتی امتحان‌های مخصوص دارد و بیشتر اساساً فرزندان شما مثلا گریم شما نمیتونید بین مکتب و مثلا گریم آموزشگاه هایی که با فرزندان شما مشغول میشوند خودتون رو در مسابقه بگذارید، شما خودتون رو در ضدیت آن بگذارید. بله، نمیتونید خودتون رو در ضدیت آن بگذارید و میبینید که خیلی دیگرگونی ها به میان میباید و آیسته آیسته فرزندان شما یعنی مولی همین کشور زندگی کرده ایستادگیتون میشود. خیلی کم انسان ها هستند که توانند یعنی دانششون، فرهنگشون، همون دارایی، همون علمیشون با آنها بسندگی کند که فرزندانشان رو در یک روحی ملی، فرهنگ ملی تربیه کنند. اکثریت این رو کرده نمیتونن و به نظر شما آینده مثلا همین چیز دور کشیده رفتن گیرد، همچون یک سیاستمدار میگوید که ما با کجا روانیم وقتی که همین چیز تو به دور کشیده رفتن میگیرد. حالا مثلا گریم یکم برنامه مخصوصی برگشت مردم بشارتش رو نگرفته است. یکم برنامه مخصوص در لیتوا هست، درست در لیتوا میگم بچه های مهاجران زبان می آموزند، دین می آموزند، مثلا فرهنگی تاجیکی می آموزند. حتی خبر دارم که به این شما مشغول هستید، لیکن در اکثر کشورها نیستند. در لیتوا خیلی شمار کمی مثلا تاجیکان مهاجران هستند. چی می شود آینده این مردم؟ بله، این از همین واقعا سوال های شما، اندیشه های شما که در اینجا مطرح کردید واقعا جدی است. این وابسته به حکومت جمهوری تاجیکستان هست که آیا واقعا حکومت جمهوری تاجیکستان میخواد که ملت رو سرجم کند و ملت سازی که آنها در این برنامه های خود دارند و 10 سال و 15 سال گفته ایستادند، آیا آنها آماده هستند که مثلا همین ملت رو سرجم کنند و ملت سازی که در همون برنامه‌شان هست اجرا کنند؟ اگر داشته باشند من فکر میکنم که موفق خواهند شد. ولی ببینید که حالا نصف از زیاد ملت در بدر است، نصف زیاد از ملت در کشورهای دیگر کار و فعالیت دارند و ببینید که حتی همین حادثه که با تاجیکستان شده است در یگان کشورها نیست است، ولی از همه در همون اروپا دیاسپوراها یا جمعیت‌های ملت‌هایی که فعالیت می‌کنند از همه پرقوت‌ترین در تمام اروپا، در تمام شاید دنیا هم این ترک‌ها باشد. ترک‌ها خیلی از پیش، شاید 50 سال‌ها پیش برای گم نشدن هویت ملی ترک خیلی کار کردند و همین هم در اروپا هم تأثیر کلان ندارد. حالا اون جمعیتی که تاجیکان در لیتوا هست یا در بعضی کشورها هست، اونها همه تقریبا هیچ کاری انجام داده نمیتونن در برابر این تشکیلات هایی که ترک‌ها انجام میدهند. ترک‌ها با همین پرقوت بودنش هم در برابر اینتگراسیون شدن، در برابر تهاجم فرهنگی کشورهای دیگر در خارج کشور تقریبا بگویم ضعیفتر است، یعنی از این کشورهایی که این کارو انجام میدهد ضعیفتر است. ولی در اینجا حتی با دستگیری حکومت ترکیه که تمام جمعیت‌های ترک‌ها با دستگیری خود حکومت ترکیه
یعنی که امتیاز میگیرند و برنامه ریزی میکنند و سرمایه گذاری میکنند، با همین قدر این فعالیت هاشون حتی ترک ها رو در اینجا نمیتونند فرهنگ خودشون البته میآموزند ولی اون تاثیر خیلی جدی ندارد. ببینید که یگانه چیزی که حکومت جمهوری تاجیکستان و مردم تاجیک اگر دست یابد و بخواهد که ملت او سرجم باشد، ملت او واقعا یک ملت سازی در یک حد انجام دادن خواهد، باید حکومت جمهوری تاجیکستان و خود مردم که به تاجیکستان برگردد. ما خواهیم نخواهیم در این عصر 21 که خیلی تبلیغات های وسیع نسبتی تمام ملت ها انجام می شود. یعنی وقتی که شما در یک کشور ببینید، شما در کشوری که حالا زندگی میکنید، هر روز در اونجا درس هست، هر روز در اونجا بعض سمینارها هست، هر روز در اونجا فعالیت های هست که شما رو مطابق به زندگی فرهنگی همون کشور میدهد. حالا شما حتی حالا این فرزندهای ما اگر فرزندهای هم به یک طرف گیریم که چون فرزندهای خردسال از باغچه بچگانه تا مکتب الکی آنها اتوماتیکی اینتگراسیون میشوند، ما حتی آدمان کلانی که 40 ساله یا 35 ساله که کمی مثلا دشوارتر براشون اینتگراسیون شدن، ما هم الکی در همین کشورها اینتگراسیون میشویم. و ببینید که یگانه راه خلاصی از این برای ملت سازی، یگانه راه خلاصی برگشتن به تاجیکستان است. اگر این هم حکومت جمهوری تاجیکستان با همین بدیهاش، با همین مثلا ناخوبیهاش باید در فکر همین باشد که ملت برای پراکنده شدن، ملت برای سرجم بودن و ملت همچون نامش همچون ملت تاجیک باقی ماندن، باید شهروندان خودش رو، باید تاجیک رو سرانجام کند و به تاجیکستان برگردوند. یعنی حالا ما مخالفت های سیاسی داریم، درست است، حالا ما با هر نحوی که میخوایم به تاجیکستان برگردیم و یک از وظیفه همین من شما همین است که شود و ملت سازی ما انجام شود. میبخشید من خیلی در اینجا زنگار رفته شده است، من همیشه پشت ایستادم. یعنی واقعا در اینجا باور کنید دیگه همه هم تقریبا میدونند که جمعیت هایی که هست اون تأثیری نه اونقدر درست دارد که ملت های خودشون را در اروپا سرجم کنند و فرهنگ و تاریخ و دین و هویت همین ملت را آموزاند. اینا خیلی تأثیری کم دارد و یگانه تأثیری که می‌ذارد اون در جای خودش، در مکان خودش و در کشور خودش است. و برای همین تمام ما کوشش بکنیم که برای ملت سازی ما برای در تاجیکستان باشیم. و من فکر میکنم البته حکومت جمهوری تاجیکستان چون برمیگردم به همین، من فکر میکنم که حکومت تاجیکستان نه اونقدر به این چیز احتیاج دارد یا نه اونقدر به این توجه دارد، چون برای ساختن یک امپری خودش، برای ساختن تقویت دادن عائله خود رحمانوف خیلی کوشش‌ها بیشتر از ملت سازی شده ایستاده است. حالا ملت سازی عقلا همون پاییز 10% تقویت یافتن ملت خود عائله خودشون رو کرده ایستادن، امام رحمانوف و با تیم خودش همون 10% عقلا برای ملت سازی میکند، ملت سازی کند. باور کنید ملت تاجیک سربلند و ملت سازی که در برنامه هست او انجام می شود. میبخشید پراکنده جواب دادم ولی به هر حال اگر یک سوال دیگه شد من در همین اتریش، در آوستریا بسیار بچه‌های میدونم که کار میکنن، میگویند که بعضی وقت زنگ میزنه جواب نمیتید، میگه که با زنگ شما با جواب دادن اون طرف 100 من در یک هفته بچه‌ها یک بار میبینم، شب میبینم بچه‌ها خوابند، روز مثلا سحر کار میبینم حالا از خوابشون خستگی نیستن. و همین میگوید بچه‌ها همین روز شنبه یا یک شنبه میبینم، همون هم مثلا گریب یک روزش روز شنبه به همون خرید کردن یک هفته‌ای خونه میگذارد که باید یک چیز برای خونه بخری و کمبودی های خونه رو برطرف کنی، با اون میگذارد. فقط همین روزی یک شنبه میبیند که میموند که با بچه ها بینیم و یک بازی کنیم، حال پرسی کنیم. یک هفته میگوید نمیتونم بچه ها رو دیدم. همین مثلا گریم همین نفر که در همین
аврупо коргар аст, агар дар тоҷикистон аз 1% даромадашро доштагӣ бошаду амният доштагӣ бошаду осудагиву осоиштагӣ доштагӣ бошад, ёди аврупо буду умраш намекунад. ёди аврупо буду умраш намекунад. бале 100%. ҳамин баъд бисёр чизҳое вуҷуд дорад ки инҷо дар аврупо ҳоло бисёриҳо фикр мекунанд хеле инҷо як зиндагии масалан гирем ҳамин бо карру фарру ҳамун вадавангу гадаганг мардум дорад. ҳамин як озодии нисбӣ вуҷуд дорад. ҳаминҷа ҳам озодии куллӣ ин хел ҳамин воҳима мекардагӣ не, як озодии нисбӣ вуҷуд дорад ки инсон метавонад сарбаландона ҳамчун инсон худаш эҳсос карда зиндагӣ кунад. ҳамин қадар чиза додагӣ ҳастанд, халос мондагиш худат ёфта мехӯрӣ. яъне барои худат ёфта хӯрдан, худат масалан гирем ёфта хӯрдану пӯшидан, зиндагии озодона кардан, осоишта кардан як шароит фароҳам овардагӣ ҳастанд. мондагиш ҳамаш тани худат аст. ва давлат масалан шумо нигоҳ кунед илҳомҷон, ман дар Украина зиндагӣ мекардам. дар Украина масалан гирем баръакси Тоҷикистон, мисол дар Тоҷикистон ҳукумат болои гардани мардум савор аст. бале мардум ҳукумата мехӯронад, мепӯшонад, аҳли оилаша ҳамаш кати мехӯронад, мепӯшонад. ҳамаи ҳукуматдор чанд пул маош мегирад, таъин не ҷипсавору масалан гирем хонаҳои вадавангдор. мардум қашшоқу қамбағалу муҳоҷиру масалан гирем дарбадар. дар Украина баръаксаш аст. мардум ба гардани ҳукумат савор аст. мардум ба гардани ҳукумат савор аст. ва чӣ хел ба гардани ҳукумат савор аст? ҳамин як дар хона як инвалид дорад, тамоми аҳли ҳамин оилаи ҳукумат мепояд, давлат мепояд. масалан дар хона як пиронсол дорад, масалан гирем ягон аҳли хонадон ҳамин ба нигоҳ мекунад, тамом ҳам худи пиронсол пенсия мегирад, вай ба нигоҳи бинкунанда ҷуброн пулӣ мегирад, барои вай бо маош метиҳанд. чӣ қадар як ҳамин функсие ки мардум ба гардани ҳукумат савор шуда гирифтагӣ аст. полис ранги чӣ аст мегӯяд? ранги як дар давраи мо чӣ буд ку як октябрияти пионер буд ку, ҳамин гуҷо наравӣ мисол ки хонаи компютеро рафта тоза мекардӣ, масалан гирем инвалидо рафта хонаша тоза мекардӣ, чӣ мекардӣ. полису гаия мисли ҳамин кардагӣ ҳастанд. як гаӣ масалан гирем бехабар ҳамин дошта мон мабодо ғайриқонунӣ доштагӣ бошад, мабодо ягон масалан гирем ғайриқонунӣ, яъне бидуни ин ки ӯ ҳамин қонуни роҳро вайрон кардагӣ бошад, доштагӣ бошад. бечора аз ба дунё омаданаш пушаймон мекунад бечора ҳамин гаишника. дар Тоҷикистон як гаишник ефрейтора, сержант аст, чӣ аст, ранги президент гап мезанад. масалан гирем ҳоли ту ба корманди мақомоти давлатӣ сар ба сар шудӣ, ту ба ман гап задӣ, мебаранд зиндониш мекунанд бечорая, ба як ҳақталошӣ кардан. ҳоло акнун шумо нигоҳ кунед ки бо ҳамин ҳолат ки ту ба гардани миллат савор шудаӣ, ба гардани миллат савор ҳастӣ, дар ҳамин ҳолат миллат ақаллан қоматаша рост карда наметавонад, ту чӣ хел миллат месозӣ? Ту чӣ хел давои миллатсозӣ дорӣ? бале 100%. нигоҳ кунед, вақте ки ҳукумати иҷроия болои мардум савор шудааст ва болои мардум супориш метиҳад ва ҳатто ҳамин миллатсозӣ ҳам болои мардум бор кардагӣ, тамоми вазифа иқтисод дар болои мардум, миллатсозӣ дар болои мардум, зиндагиш масалан зиндагиш аз болои мардум. ва боваркунед як хандовар аст ки мақсад ҳукумат ба хотири он масалан ташкил мешавад ки барои мардум хизмат кунад,
نه به خاطر اون که مردم برای اونها خدمت کنند. ولی شما یک چیز خوب هم گفتید که در جاهای ما وقتی که جشن‌های ملی میشود، تمام همین لطاف‌ها در خانه‌اش bayrak millatashon ro, bayrak davlatashon ro dar har xonahashon masalan parafron mekunand. Dar har xona vaqte ki shuma ko'cha mebroyed, agar masalan shuma tasavvur nadashta boshid, shuma mehmon boshid, yo hatto mo ba'zan fikr namekunیم ki masalan imroz rozi istirohat ast yo yagon jashn hast, vaqte ki man ko'cha mebrom mebinam ki tamom ko'chaha bayrakҳои millii davlat parafshon shudааст, дар хонаҳо, дар домҳо, ҳатто аз балкону тирезаҳои хонашон байрақҳои миллишонро бароварда парафшон карда мемонанд ва ҷоҳои махсусшон ҳаст, ҳамон ҷо байрақа овезон мекунанд. ман дарк мекунам ки пас имрӯз як ҷашни ино ҷашни миллӣ доранд ва бо ҳамин масалан тасаввурот ҳатто то ҳамин дараҷа оварда расондае ки ҳамин ҳатто шояд барои баъзеҳо ин як чизи хурдтарин бошад ки ту байрақта брори مثلا افتخار کنی از این بیرق و این هویت تو باشد و این مثلا ملت سازی تو باشد و این بیرق رو آویزان میکنی. شاید برای دیگران یک چیزی مثلا مایده باشد، ولی برای این ملت یک چیزی خیلی کلان است. وقتی جشنشونه هر یکشون با بیرقشون، با پرافشانی بیرقشون پیشواز میگیرن. یک 24 ساعت بیرقشون پرافشانی میکنند، پگاه که مثلا همون جشن تمام شد با بیرقشون میگیرن. ببینید که همین ملت شده است. چون مثلا در هر جا میرد از هویت خودشان، از فرهنگ خودشان، از دین خودشان حمایت میکنند و در تمام مثلا تلویزیون ها حتی یک برنامه تلویزیونی دارد که 24 ساعت تبلیغ دینی میکنند. تبلیغ دینی یعنی تبلیغ تاریخ خودشان، تبلیغ دینشان در هم مثلا تلویزیون 24 ساعت. 4-5 رادیو دارد که مثلا تاریخشون میگن. 4-5 رادیو هست که تاریخ دینشان رو میگویند و درباره ملتشان میگویند. شما در کجا دیدید که در تلویزیون تاجیکستان 24 ساعت درباره تاریخ دین ما، درباره قهرمان‌های ما، درباره تاریخ ملت ما که واقعا مثلا یک تاریخ بویوخنی داره گفته باشد؟ این چیزا نیست. 24 ساعت کی تعریف میکنه؟ 24 ساعت کی تعریف میکنه؟ میبخشید چه گفتید شما؟ یعنی 24 ساعت در تعریف پیشوا است. وقتی که پیشوا هست ملت سازی نیست است، یعنی پیشوا ضد ملت سازی هست. به خاطر همین وقتی که این سال 2016 قانون درباره پیشوا برآمد، یعنی الکی معلوم شد که این برای رژیم رحمانوف ملت و ملت سازی لازم نیست، پیشوا سازی لازم است. برای همین سیاست این رژیم ملت سازی نیست، پیشوا سازی است، قبیله سازی است. این پیشوا در کجا، در کدام مثلا ملت و دولت می شود؟ در همین که قبیله هست. یعنی وقتی که مثلا همه خواهد که ملت به قبیله ها جدا شود و قبیله مثلا پیشوا داشته باشد، به پیشوا سازی ما رو ملت تاجیک رو به پیشوا سازی برده است، نه به ملت سازی. به خاطر همین اگر واقعا ما تاجیکستان میخواسته باشد ملت سازی کرده می شود. ملت سازی از هر یک فرد تاجیک اساس می یابد. برای همین همون فرد تاجیک در تاجیکستان نیست. آخه در کجا ملت سازی کرده می شود؟ در همون جا که ملت تاجیک نیست حتما در اونجا پیشوا سازی میکنند. و به خاطر همین من بار دیگر میگم واقعا وقتی این دولت ها رو میبینید واقعا این آزادی داده است و در برابری آزادی حمایت از ملت خودش میکند، حمایت از حقوق شهروندانش میکند. همین حقوق حمایت از حقوق شهروندان همین هم یکی از برنامه‌های ملت سازی هست. وقتی که شما شهروند خودتان رو حمایت کرده نمیتوانید، وقتی که حقوق یک شهروند رو در یک کشور دیگر پایمال میشود و آن رو مثلا شما حمایت کرده نمیتوانید و در پایمال شدن اون چشم میپوشید و خنده میکنید، این مثلا برابری مثلا ملت کشی است، نه ملت سازی. برای همین شاید سخت گفته باشم ولی حکومت جمهوری تاجیکستان معلوم است که هیچ گونه هوسی ملت سازی ندارد، برعکس هوسی پیشوا سازی و تقویت عائلی خودش را دارد. حالا نگاه کنید ببینید در همین حالت مهاجرت یعنی پراکنده بودن
که پرچه پرچه شده به تمام دنیا پورا پورا شده تقسیم شده رفتگی هستیم. به تصور شما همچون یک سیاستمدار اگر ملت شدنی هستیم و اگر ملت هستیم پیش از همه چی باید کرد در همین حالت؟ چی باید کرد که مثلا بگیم اقلا از پورا پورا شدن نجات بیابیم؟ برای این من گفتم که وقتی که ما اصلا در همین وقتی که به همین لیتوا آمدیم اصلا فکر کردیم که برای نجات همین ملت و برای نجات همین فرزندان ملت تاجیک که در همین جا زیاده از 50 عائله زندگی میکنند ما درس های زبان تاجیکی درس های مثلا دین تاریخ خودمون فرهنگ خودمون تشکیل کرده بودیم و فکر کردیم که حداقل هم یک سهم خواهیم گذاشت که برای نجات ملت برای مثلا نجات هویت ملت خود همین جامعه تاجیکان که همین برنامه ها رو راه اندازی کرده است این مثلا نجات خواهد داد و همین چیز یک تاثیر خواهد رسوند که تو ما سرانجام تو رفت برگشتن به ملت همین کارو انجام دهیم. البته تا امروز انجام داده ایستادیم و فکر ما این است که تو برگشتن تاجیکستان حداقل فرزندان خود و خودمون نجات دهیم. تا اونی که ملت پراکنده است و همین جمعیت ها کار میکند شاید یک سهم کمترین داشته باشد، ولی تا اون وقتی که من به همین واقعیت راست میآیم و همین واقعیت رو تصدیق میکنم که تا اون وقتی که ما در کشور خودمون جمع نشویم و کشور خودمون نرویم و خواهش ملت و ملت سازی نداشته باشیم باور کنید نه در پراکندگی نه در خودی مثلا داخل تاجیکستان هم ملت و ملت سازی به وجود نمیاد. باید ما پیش از همه خواهش داشته باشیم. دوم مثلا ترسی که مثلا امروز زیایان ما امروز مثلا آگاهان ما دانشمندان ما مثلا گلچین مثلا ملت ما که این باسوادترین انسان ها است اینتلیجنت ما زیایان ما است از ترس مثلا خودشان رو بیرون نکنند و با یک جسارت و با یک شجاعت از ملت و ملت سازی گپ نزنند و دعوت به ملت و ملت سازی نکنند باور کنید ما با همین ساخت ما با همین پراکندگی ما این ملت آیسته آیسته به یک قوم و مثلا قومگرایی تبدیل خواهد یافت. ما غیر از همین خواهش و از ترس بیرون شدن من فکر میکنم دیگر یک راهی نداریم و انشاءالله امیدوارم که ملت همیشه ملت تاجیک همیشه وقتی که به یک بنبست به یک مشکلات و به همین چیزها سالها پیش هم گرفتار شده بود و یک فرصت آمد که ملت خود را سرجم کرد و در تقویت هویت و فرهنگ و دین خودش کار کرده است و این ما در امارات بخارا هم دیدیم در پیش از آن هم دیدیم و انشاءالله که در اتحاد شوروی ما را یک بار شکستند و این در عهد استقلالات هم خیلی شکسته شدیم، ولی من باور دارم که روز خواهد رسید که ملت سرجم خواهد شد و ملت رو خشت ملت رو انشاءالله از نو احیا خواهد کرد و یک برنامه خوب ملت سازی هم از دست این ملت تاجیک خواهد آمد. انشاءالله من این باوری رو دارم، ولی با این رژیم با این حکومتی که امروز داریم تمام این برنامه هایی که آنها میگوید در حد شعار و در حد فقط نوشتار و گفتار مانده است و خلاص. تشکر زیاد. سلامت باشید که وقت خود را تشکر به شما که وقت خود را در این داشته در برنامه ما شرکت کردید. ما یک در مسجد آمده بودیم برای همین. سلامت باشید. زنده باشید. تشکر زیاد. برادر عبدالله خوش آمدید. زنده باشید. تشکر که دعوت ما را قبول کردید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید بار دیگر. سلامت باشید. کربلا باشید. اینترنت ما کمتر اذیت میکنه. روزی در روز ما چی بودم با همین اینترنت اوورال بودم. زنده باشید. بفرمایید. موضوع معلوم است. بله مسئله مهاجرت و خیلی من این خیلی چی میکنم مسئله مهاجرت و خیلی
مردم تاجیکستان رو کلا که خیلی گویم که در همون عرف و عادت و فرهنگشون نگاه داریم. این خیلی میگویم و چی ضرر مهاجرت چی ضرری به این مردم، به فرهنگ مردم، به نسل مردمی آورد گویم. البته که یکمین برای این مردم به اصلشون برگردوندن باید که این مردم یک حکومت عادل باید باشد که حقیقت هایی که بود، این مردم کی بودن، باباهای اینها کی بودن و چگونه شجاعت این مردم داشتن، چگونه این مردم عفت داشتن، فرهنگ داشتن، این چیزها را باید که به این مردم فهمونن. البته که امروز در مسئله مهاجرت است. مهاجرت کلا که به قسم‌های زیاد جدا می شود. یکی از قسم‌هاش این چی است؟ مهاجرت اختیاری، دیگری مهاجرت اجباری مجبوری، سومش چی است؟ مهاجرت صنعی. و حالت تاجیکستان همین گونه است که امروز مهاجران تاجیکستان هم گفته می شود که مهاجری اختیاری و مجبوری. برای چی؟ برای آنکه سیاست امروزه تاجیکستان مجبور کرده است که همین جوانها کلا که بعد ختم مکتب، حتی که مکتب رو ختم نکرده، چیکار کنن؟ مجبورن تاجیکستان رو ترک کنن. برای چی؟ برای آنکه در تاجیکستان در طول 35 سال حاکمیت رحمانوف، این عائله و این نفرهایی که در گرد اطراف رحمانوف است جای کاری تأمین نکردن و برای گویم که مدرسه های خوب نیست که این جوان ها تحصیل کنن، تحصیل علمی کنن و بعد گویم که به این مردم و به این ملت خدمت کنن. لیکن امروز چی است؟ حکومت همین طور کرده ایستاده است که مردم و ملت چیکار کنن؟ این دولت رو ترک کنن و ترک مردم به چی آورده میرسوند؟ اکثر انسان هایی که دانشمندان این ملت به دیگر کشورها رفته ایستادند. در داخل تاجیکستان دانشمندها خیلی کم هستند و بعدین به فردوی تربیه این فرزندان ملت خیلی ضرر دارد. و دوم مسئله مردها، اساسا مردهای جمهوری تاجیکستان ترک تاجیکستان کردن، رفتن به روسیه و قزاقستان و ترکیه و غیره. زنها در همون جا ماندن و عاقبت ضرری که بالای این ملت آمده ایستاده است، بالای فرزندان این ملت آمده ایستاده است یا که زنهای این ملت آمده ایستاده است، فاجعه این چی است؟ طلاق. بینشون از حسابی که مرد در اونجا است، زن در اینجا است، مشکلاتی گویم که خانوادگی و بسیار عائله هایی که نابنیاد است پراکنده شده ایستادند. این هم چی است؟ به نابودی کلا که این ملت و تربیه فرزند درست، فرزند سالم این ملت است. و سوم مسئله که گویم که بسیار انسان ها مثال اهمیت نمیدهند، یک چیزی که هست که بسیار نفرها در مهاجرت با چی روبرو میشوند؟ با نفرهایی که ملت پرست ها، با اونها روبرو میشوند، اونها رو تحقیر میکنند، اونها رو پس میزنند، نجات پرستان. و بعدین آهسته آهسته این نفرها چیکار میکنن؟ به همون گویم که به ملتشون، به دولتشون ناباوری، بی احترامی، یا که گویم که آهسته آهسته حتی که همون خودشون تاجیکستانی بودنشون یا که تاجیک بودنشون آهسته آهسته از این چیز دست میکشن، خودشون رو با دیگر چیزها مثال با دیگر ملت ها مقایسه میکنن و آهسته آهسته حتی که در آینده فرزندهاشون همین گونه تربیه میکنن که امروز ما میبینیم که در روسیه بسیار ملت هایی که هست که اصلشون مثال از دیگر ملت است، یکی وقتی که میپرسی تو کی هستی، من میگه روس هستم، میبینی که سیاه هست. از برای همین این چیزها خیلی خطر زیاد دارد. اگر که ما خواهیم که مردم تاجیک فرهنگش، در دینش، گویم که معامله بین یکدیگری، این چیزها در مردم باقی ماند و محبت، برای این چی لازم است؟ باید که در داخل تاجیکستان
مردم تاجیکستان را با کار تامین کند. این دولت جوانهای تاجیکستان دانشگاه‌های گویم که عالی دانشگاه‌ها شاید که دانشگاه‌ها بیپول باشد، همه تواند که به همه دسترس باشد، به کمبغل هم به انسان بای هم همه تواند که رود آنجا خواند علم گیرد و فردا به همین گویم که دولت یا که کلا که به جامعه یک خدمت کند. لیکن از امروز که مهاجرتی گویم که اختیاری و مجبوری که هست، این حاکمیت چیکار میکند؟ حرکت میکند که مردم این تاجیکستان ترک وطن کند. همون قدری که مردهای تاجیکستان بیرون از تاجیکستان رود، البته عمری این حکومت دراز مدت خواهد بود و باقی میموند. حالا نگاه کنید برادر عزیز، مثلا حضرت موسی علیه السلام بنی اسرائیل را از دست فرعون نجات میدهند و میبرند لب بحر، لب آب. بعد عاقبت نگاه میکند مردم که لشکر فرعون اومده ایستاده است و به حضرت موسی میگوید که وای بر که ما به کجا آوردی؟ مثلا حضرت میگوید لشکر فرعون ما را نابود میکند. در برای چی این مثال آوردم؟ برای که نگاه کنید حالا در همین شب روزها مناسبت آذربایجان با روسیه سرد شد به خاطر دو تا آدم در روسیه از دست پلیس فافتیده نشد. دو برادران از دست پلیس میفافتند و آذربایجان هم واکنش نشون میده. اگر شما نگاه کنید همین بیزنسمن ها مثلا گریم بسیار همون در کارخانه های دولتی کار میکردگی ها، چی طبیب باشد، چی پلیس باشد، چی انجینیر باشد، همین آذربایجانی ها خیلی جای پای افتاده هستند در روسیه. بله. حالا نشنیدیم که یگانش برآمده گفته که باشد که الهام علییف در شب تو چیکار کرده شده اینجا رزق روزی ما مثلا گریم تو منبع رزق روزی ما چی کردی، از منبع رزق روزی ما محروم شدیم تو چیکار کرده شدی، نگفته شده است مردم. بله. و یعنی یک حکومت در پشتیبان همه ملت است که واقعا درک میکند که مثلا پشتیبانی چی است ده. لیکن حاضر اگر شما تصور کنید همین شب روز اگر امام علی رحمان خیست تو پوتین گفت که چه کرده است تو، چی برای چی مردم من میزنی لطو کوب میکنی در آشخانه ها و یا بشکماشون میخوابونی در بطلاق ها میخوابونی اونها رو برده میکشی، مثلا گریم دخترچه های 4 ساله 5 ساله مثلا گریم شهروند تاجیکستان تا سرهای تو تجاوز میکند، مثلا گریم با اونها با آسانی جزا نمیگیرند. این چی گپ است این خودش گوید دو مثلا گریم. و بعد از همین گپ امام علی رحمان شهروندای تاجیکستان مثل همین آذربایجانی ها همین مشکلات به سر گرفته تشکر به الهام علیف میکردگی باشن، مثل همین به امام علی رحمان میکردگی باشن، یا امام علی رحمان رو سرزنش میکنن به نظر شما همیشه بروز؟ یک چیز است که مسئله اگر که گویم که سرزنش میکند یا نمیکند، البته که رحمان رو سرزنش میکند، برای که در تاجیکستان جای کار نیست و تاجیکستان با دیگر دولت هایی که مردم تاجیکستان رو با کار تامین میکند همین گونه دولت ندارد، دولت الटरनेटिव ندارد. لیکن آذربایجان دولت الटरनेटिव دارد، این ترکیه است. از برای همین به یگان مشکلات این میتواند که مردم آذربایجان صبر میکند، هر چیزی میبیاید. بعدین یک کاری که کرد که دولت آذربایجان بعد کشته شدن 2 نفر آذربایجان چیکار کرد؟ مقابل روسیه ناراضگی نشان داد. البته مردم آذربایجان هم اینو درک میکنند که اگر که آذربایجان این عمل انجام نمیداد چی میشد؟ فردا دیگر آذربایجانی ها مانند ازبک ها و قرغیز ها و تاجیک ها میشدند.
در همه کوچه و خیابان ها لاتوکوب میشدن یا که حمام روان رنگی که مثل قرقیز ها را کردن مثالی گپ میزدن مثالی گپ رنگی گوساله راه میگردوندن یا که رنگی سگ مثالی گپ چالپا از برای همین این چیز آذربایجان ها درک کردن که بسیار که درباری چی باشیم درباری حاکمیت باشیم برای که اگر که امروز درباری حاکمیت نباشیم فردا حال ما مانند که میشود مانند دیگر مهاجرها میشود این یک مسئله است دوم مسئله فرقیت بین تاجیک ها و آذربایجان ها گویم که از زمین تا آسمان است برای چی برای آنکه سالهای 60 و 70 در وقت حاکمیت شوروی همیشه یک برنامه تشکیل شده بود که طبق همون برنامه بسیاری آذربایجانی ها چیکار کردن به روسیه آمدن در زوادها و مثالی گپ در کارخانه ها و در همه جا مثالی گپ کار کردن و بسیار جوان های آذربایجانی ها به مثال یونیورسیته های مثال نوسیبیرسک و مثال سنت پترزبورگ و مسکو و مثالی گپ دیگر منطقه ها رفته خواندن در همون جا عائله دار شدن میفهمید و اونها گویم که پاکیزه کوچ بستند به این دولت روسیه و امروز اون نفرهایی که اومده بودند سالهای 60 و 70 در وظیفه های گوناگون کار میکنند بسیار مثالی گپ کارخانه های آذربایجانی ها مشهور است هم در مسئله سودا بسیار بازارها در دست همونها هست از برای همین گویم که ما تقریبا بعد آزاری ها 30 سال 40 سال در حتی که مثال گویم خطا نمیکنم که بعد 50 سال آذربایجانی ها ما مثال داخل روسیه آمده سالهای 2000 همین تاجیک ها بسیار شدن در روسیه مثلا ترک ها در اروپا هستن همین اتحاد اروپا همین خیلی خودشون جوگی کرده که صناعت سبک به دستشون فرامدگی است اگر درست کارپاتوی کنن میلیاردها میلیارد اتحاد اروپا ضرر میبیند بله این کلا که امروز مثال سیاستمداران ترکای اروپا یعنی آذربایجان های روسیه بله همین گونه است امروز سیاستمداران مثال روسیه برآمده میگه که اینها میگه میخوان به اقتصاد ما چی کنن ضربه زنن میگه اینها آوردن میگه پمیدارهای بودرینگ‌های ترکیه رو آوردن ارزان فروختن امروز اگر که اینها دست کشن نبیارن کلا که با به همین گویم که سبزوات میمونید به میوه میمونیم فقط دادوای کرده شدن برای چی برای که اینها که ارزان می آوردن گویم که صنعت کشاورزی مرده بود در روسیه در طول 50 سال یا که 70 سال مرد میفهمید فکر که برای همین همه رمان دمش گرفتگی نه باز یک چیزی که است که مثال گپ نفوذ مثال امریکا و مثال گپ در منطقه خیلی مثال پرقوت است مثال خیلی نفوذ امریکا چرا دارد اینجا کلا که مثال چگونه اگر که ترک آذربایجان هم از روسیه رو گرداند به سمت کدام طرف رو میگرداند به سمت ترکیه اعضای ناتو است میفهمید در تگی بینی روسیه بله بعد اینکه اعضای ناتو کی هست گویم که رئیس ناتو کی است امریکا است میفهمید این خیلی روسیه نمیخواهد که مثال آذربایجان کنده شود کلا به طرف سمت ترکیه رود و بعد این آهسته که اگر که زندگی خوب شد معامله خوب امروز ارمنستان هم به طرف سمت ترکیه رفته استوده است مثلا 10 سال پیش میگفتن گینوسید ارمنیا و دیگر چیزها خیلی چی بود نه در مثلا رسانه ها بحث میشد و ارمنیان ها و ترک ها را چی میکردن تهمت میکردن و چی میکردن مثلا گپ امروز به نزدیکی مثال همین سارکسیان بود کی بود همون پرزیدنت ارمنستان همون رفت همون نفر مثال ترکیه رفت مسجد داخل مسجد در اومد مثال آهسته مناسبتش خوب شده استاده است با ارمنستان این همه چیز مثال برای روسیه خطر است حالا که ازبکستان مثال چی کرد مثال سفیر روسیه را فریاد کرد در تاشکند گفت مناسبت خوب کن در نسبت چی من ازبکستان این طور کرد آذربایجان این خیلی کرد خودی همه تاجیکستان یگان فیشنگ برای روسیه به نظر شما دارد یا نه شما نداره برای چی برای همه خاموش است
ندارد اکو برای همین خاموش است. برای چی؟ برای که در طول 30 سال کو ما انسان ما نداریم. میفهمید؟ انسان های گویم که دکتری خوب داریم، خیلی همین با دست شمرده میشود. میفهمید؟ کلا که قریب که انجینر نداریم. میفهمید؟ قریب که انجینر نداریم. مثلا هستن با همون هم با دست شمرده میشود. معلمان بهترین ما امروز کوچرو بستن در مسکو. میفهمید؟ آلمان رفت 2 سال پیش با ازبکستان شرطنامه بست، چند هزار مثال گفت که همون مدبرت ها هست کو مثال که مدبرت مسستره میگن کو دمو همون همشیره همشیره شوکر میگن نمیدونم که هم چیزی کرد همون شرطنامه بست که گفت که همونها را برای ما تیار کن. فرست آلمانی را درس یاد گیرن روان در همونجا همشون همشیره کار کنن. معاششون چند است؟ 3000 4000 است برای همشیره کار کردن. میفهمید؟ رفت ازبکستان شرطنامه کرد. دیگر منطقه ها دولت ها مثل ازبک ها در کره هستند، در ژاپنیا هستند، تاجیکستان هم میتونست همین شرطنامه ها رو با دیگر دولت ها کند. یعنی راه های آلترناتیوی باید باز کند. بله در طول 35 سال راه های آلترناتیوی باز نشد. میفهمید؟ ما رو اختیارا و مجبورا چیکار کرده استادن ما تاجیکستان رو ترک کنیم و همین حاکمیت رحمانوف و عائله دوام دادن گیرد. میفهمید؟ و بعدی که خوب این عائله 10 سال 20 سال دیگر حکومت میکنه و کلا که این ملت نابود میشود، این ملت بی‌قدر میشود. میفهمید؟ بله. همین یک چیزی که است که بعضی بچه‌هایی که ما را این قدر حرمت میکنن، بعضی بچه‌های ما هستن که بچه‌های طالب علم از تاجیکستان برو اومدن، مثل روسیه اومدن، دیگر جا اومدن، حافظ قرآن شدن و مثال دیگر مثال دانشگاه‌های اسلامی خوندن و دیگر مثال تبلیغات و همین چیزها ما را کمتر شهرت دادگی است. میفهمید؟ در روسیه ما را با همون بچه‌هایی که قاری‌هایی که امام‌هایی که در مسجدها هستند با همونها مسلمانان میشناسند. دیگر آبرویی که ما همین است که در همه مسجد همین تاجیک باشد، حتی در اروپا هم باشد، همین تاجیک باشد میرود یک مسجد ساز میکند، به یک کس خدمت میکند، به یک کس مثلا کمک میکند، همین طور میشناسن ما را مثلا مسلمانو. لیکن در روسیه روسا ما را چخیل میشناسن؟ گفتند ما را روشن و جمشید میشناسن. خب گفتن که ما تاجیکستان با پیش ما رودکی داشتیم و فلان داشتیم و دیگر داشتیم و برد مرد. امروز چی داریم؟ ما هیچی نداریم. فهمید؟ هیچی نداریم. با این مردمی که فقط منفعت جو هست اکو چشم ما ملت میسازه، چشم ما این مردم متحد میکنید. آذربایجان یک تاش داخلی بازار بیاید دیگرش کمک میکند، یک پول میدهد دیگر میکند و یه چیکار میکند؟ بیزنسمن میکند، نه با سودا چی میکند. مردم ما چی؟ یک تاش بیزنسمن باشد 10 تاش جمع میشن میرود و یه چیکار میکند؟ میزند بالاش تا پول گروزید میکند و پولش میگیرد. میفهمید؟ چیکار کند؟ یا که یک کارخانه را اینش میبرد، کارخانه حرکت میکند که همون نفری بریدهی را با کار برده را از او کارخانه بعد میکند میراند و جای وقت همون کارخانه را خودش چی میکند. ها این خیلی چقدر ملت میشه، چقدر متحدی میشه، چقدر آبرو میشود. یک توجیک یک کم در جام گرفت حتما از خودش بالاتر زده مایده کردنش در کار. حالا این حقیقت است، این حقیقت است. ما امروز ما در روسیه تقریبا 3 میلیون هستیم. ما در روسیه امروز 3 میلیون هستیم. میفهمید؟ 1 میلیون شهروند روسیه است. ما گوییم که 2 میلیون شهروند نیست، 3 میلیون هستیم در روسیه. شما نگاه کنید همین روسیه 17% همین جغرافی زمین در اختیارش است. بله. با همگی 150 میلیون اهالی. بله. همین هم مثلا گریم شاید 50 میلیونش روس نباشد. شاید. بله. شاید 50 میلیونش روس نباشد. دیگه ملت ها 100 میلیونی دیگرش دیگه ملت ها. و با همین مثلا گریم با داشتن 17% جغرافی زمین با مثلا گریم 50 میلیون اهالیش
با 5 میلیون همین روسبون امروز مثلا گره به تمام دنیا گپ نمیتید و میبینیم که با همین حریصیش به کشورکشایی اکثریت چقدر شهرها رو میدونیم، چقدر همون پاسیولک و شهرک و مثلا همین دیه ها رو میبینیم که آدم ها پس برفتگی هستن، در اونجا آدم زندگی نمیکند. من خودم در همین ولایت سویرلوف شهرک ها رو بچشم خودم دیدگی هستم که هم تو یعنی چی ده همین آباد خونه ها پس مردم رفتگی هست، چون که دیگه در اونجا چی موندگی نیست. بله. با همین حالت یک سیاست دارن که گویا در اونجا آدم نخونجیده ایستاده است. بله سیاست مهاجرتی است. بله گویا که در مثلا گریم با داشتن 17% جغرافی زمین و با یک اهالی کوچکی کم و اکثریت همون چیاش زمیناش خوب خالی رفته است، شهرها به آدم موندگی است، طرز سیاست پیاده کردگی است که گویا آدم در اونجا نگنجیده شده است، خودشون نگنجیده شدن برای همین مهاجرت زدن در کار، کفتن در کار، با خودش پیش کردن در کار، سور کردن در کار. سیاست طرز پیاده کردگی است که به توسرهای این نازی های فاشیست ها حقوق دادگی است تا مهاجرت بزنن. حتی پلیس هم مثلا گریم با اکثریتی همون بیدادگری های همون نازی ها چشم میپوشد. بله با وجود هم همین طرز مناسبت همین زمین بیکران، زمین بیکنار برای چی من این مثال آورده شدم؟ همین ما روسیه شریک استراتژی میگیم، طرز سیاست داره، طرز مناسبت داره که گویا بر روسیه آدم نمیخوجه، خودشون نگنجیده شدن با کارهای طرز چی میکنن؟ دختری کردن ممکن نه، تاکسیکی کردن ممکن نه، به مهاجر مثلا گریم آپتیک شدن ممکن نه، پلیسی کردن ممکن نه، این کردن ممکن نه، اون کردن ممکن نه. چرا؟ برای که خودشون به کار نمیرسد. همین خیلی مناسبت دارنده. در ما 93% جغرافیمون کوهسار، در 7% همواره زندگی میکنیم. 7% همواره داریم که جایی که همین یعنی همگی 7% همواره داریم. 93% کوهسار، در همین 93% کوهسار 10 میلیون اهالی زندگی میکنند. 10 میلیون اهالی زندگی میکنند. طرز زندگی میکنیم که طرز سیاست میبریم که به این کشور هیچ کس لازم نیست، شهروندان خودمون در کار نیستن. بله. یعنی برعکسه در اونجا حتی بغیر از کوچه‌ها چقدر منطقه های همه روسیه، سوبیکت های روسیه، بغیر از همین کوچه روبیس، ترویکه، همین کپاتلمت و لویکوری، همین خیلی چیزا دیگه اکثریت کارها رو به مهاجرها منع کردگی است. با وجود اون که پتن میسپورن، اندوز میسپورن، منع کردگی است. در تاجیکستان از خطای فلان هزار کتای اومده مثلا گریم کار استرویکه به چی میوباد؟ جای کار میوباد، مثلا گریم کار میکنه در تاجیکستان، برای خود تاجیک کار نیست. بله معاش فرق میکنه، برای که اونها اومده در کارخانه های چینی کار میکنند، لیکن کارخانه های چینی که شده میشه در با شرطنامه ای که در اونجا در اکثریتش چینی ها کار میکنند، نه تاجیک ها. نگاه کنید چی خیلی ملت میسازی، ملت قرضدار میکنه. به این چیز احمد تماشاگران عزیزی خیلی به یک چیز خوب برادر عبدالله اشاره کردن. تو چه خیلی ملت میسازی که از خطای قرض میگیری، ملت قرضدار میشود، بله دولت قرضدار میشود، لیکن همین پول قرض تو گرفتگیه کارگر چینی میباید گرانده گرفته خطای میبرود.
بله همینطوره، همین طور است. قرضی شرطش همین است. توجیکستان قرضدار میموند، ملت قرضدار میموند. تو قرض از چین میگیری، به کارگر چینی پرداخت میکنی، کارگر چینی گرانده گرفته میبرد پول. به گردن ملت قرض میموند خلاص. یعنی همین چی خیلی ملت سوزی است. همین ملت قرضدار کردن، با پول چین کیسه چینی پر کردن و ملت قرضدار کردن. چه خیلی ملت سوزی است. همین همین به نظر شما برادر عبدالله برای چی همین سیاستی میدونیم همین سیاست خائنانه است، همین سیاست پر از خیانت است. همین حکومت تاجیکستان چی مجبور کردگی است به همین خیانت دست زنه؟ حکومت تاجیکستان بله دکتر رحمانوف اخر همین حکومت رحمانوف بین تاجیکستان باید که میزا کلان همه را گفتن میزا که همه را در همون حکومت رحمانوف یکم کس در حکومت به اجازه رحمانوف نیست. در حکومت حتی رئیس جماعت دیهات وظیفه که امروز رئیس جمهور است رحمانوف. انا این چیز مجبور کردگی است که رحمانوف چیکار کند؟ پشتیبان روسیه باشد، از سیاست های روسیه دستگیری کند. 20,000 30,000 تاجیک رفته در جنگ اوکراین جنگ کند، هزارها نفرش مورد. میفهمید؟ لیکن تاجیکستان آواز مثلا بلند نکند، صدا بلند نکند. میفهمید؟ مجبوری مردمی تاجیک مجبوری برده ایستاده، به جنگ پرتافته ایستادن، مرده ایستاده است. امروز یگان آماری دقیق مشخص نیست که چند قدر فرزند این ملت در جنگ روسیه کشته شد. جنگ روسیه یک نفر دوستان میخواد گپ زند گوش کنید. دوستان بفرمایید. من برمیگردم اکو، من برمیگردم ولی گپ زند دوستان باشه. من خوب. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. السلام علیکم. اکا شفا سوز خوبه سلامتی؟ او شکر به اندازه بفرمایید. الله شما را نگهبان باشد. زنده باشید. اکا شفقت راستی اوزی ما شما را کم ترک گوش انداختم. راستی درباره همین اتفاقی و دستگیری نکردن مردم میان یکدیگر رو یک کس دست یک کس نگرفتن، خوازم باشه، خواه سومدار باشه، خواه یا که مردمی بیسون باشه، یا که نیازمند باشه، یا که بی نیاز باشه، کلان اومد گپ درباره مردم ما رفت. شما کسی هستین که دورهای شوروی دا زندگی کرده این و میخواستم که سوال مشخص تر کنم که همین ناتفاقی و یک جای نبودن و همین یک چیزی که از در مردم ما از اول بود یا که ایچه که در ما همیخ داخل کرده که در همین سالهای آخر باشه؟ من میخواستم شما همین سوال جواب میدید. باور کنید من یک آدمی هستم که در دیه کلان شدگی هستم. در یک محله یک نفر در یک کوچه در یک گذر یک نفر گاودار باشد، اهل همون کوچه همون گذر مثلا گریم به شیر و به قطیق و به ایران و مثلا گریم به همه نمود سفیدی همون محصولات شیری تامین میشدن بی پول. مثل عادی این اتفاقی است. مثلا گریم من پدرم تصابی میکردن، در بدر مردم همون 1 کیلو 2 کیلو با بولویش گوشت مونده، همون کلپاچه مول رو گرفته برده تقسیم میکردیم. از یکان کس پول طلب نمیکردیم مثلا گریم. و همون حاضر در یک آنجا یک استکان ایرانی بی پول نمیوبی، حتی در دیهات یکان محصولات شیری بی پول نمیوبی، یکان کلپاچه بی پول نمیوبی و مردم به یک حالتی مثل بازاری تبدیل افتاده است و مناسبت های هم خیلی تغییر افتاده است در حتی همون حالت دیهات.
در زمان اتحاد شوروی دوست برادر گرامی یک آدم مثلا گریم توی کند 7 روز توی میکرد. تمام اهل دهات در خونهش 7 روز بودن و از یعنی مردم از این توی بابای توی از وای توی بابای توی یک دیگرش خورده خورسندی کرده میگشت. مثلا گریم همه جای کار داشتن. هر شب می اومدی مثلا گریم حکومت من میکرد که در وقت کاری توی برگزار کنی یا عروس بیارم برگزار کنی. بیگاهی روز مثلا گریم از ساعت 7 یعنی وقت ساعت 6 کار تمام شد باید عروس بیارم بعد از ساعت 7 باشد فرض کردیم یادم نیست. من طرف شب بود بعد از وقت ساعت کاری. هر شب مردم توی عروسی داشت مثلا گریم یا اینکه هر سحر آش نهار داشت مردم. مثلا یک در فضای تویانه در فضای اتحاد و همبستگی توی همدیگر خوردن همدیگر خبرگیری رفتن مردم زندگی میکرد و حالا برای اون که مردم متحد نباشد همبستگی وجود نباشد تمام همون سیاستی امروزه رژیم به همون روانه شده است که همین مردم به هم نبیایند. برای چی تنظیم به میان آمد؟ برای چی این توی خوی همش از بین بردن؟ تا 60 نفر باشد گفتن تا 25 نفر باشد همه این رو از بین بردن برای اون که همین اتحاد همبستگی مردم از بین برود. همین گفتی روزها رازدلیه ای ولاستوی مردم پراکنده کن پرچه پرچه کن یعنی پورا پورا کن حکومت داریت اصول می شود و فرق از همون زمان اتحاد شوروی و زمان امروزه حکومت داری امام علی رحمان همین از دوست عزیز بر نظر من. راستی ما فهمیدم شما را همین سوال جواب دادین. این فرهنگی که شما آزی تفسیر کردین فرهنگ مردم ما نیست یا که ما از داخل مملکت به طرفهای دیگر دولت ها به دیگر سمت ها حرکت کرده این فرهنگ جداگانه را یا ما خودمان آوردیم در داخل وطن خودمان یا که این ساختکاری که برای ما آورده در میان ما پهن کردن. دو نامشون یا این فرهنگ جدا بودن یا که ما خودمان مردم وقتی که زمانی که مثال شوروی پاش خورد و همه مردم به طرف های مملکت های دیگر رفته فرهنگ جداگانه بودن به خود زندگی کردن یاردم نکردن از یک دیگر بودن خشتوار دور بودن ایرا ما یا آوردیم خودمان مردم هممون یا که مثال حکومتی که مثال آزی ما داریم ایرا ای گندم مثال جداگانه را کشتنده از یک کس دوتا اکای شوقت کدامیش همی باشه یا که ما آوردیم همیره خودمان نفهمیده ندانسته بشعورانه یا که ما را سپیسیال نمیخه آوردن همی فرهنگ جدا انداختن برای ما. مثلا شما نگاه کنیده از مکافات عمل غافل مشو گندم از گندم بروید جوز جو. همین گندم کشتی گندم میگیری جو کشتی جو میگیری. مثلا گریم شما چخیل حکومت دار میشوید و شما چخیل در سر یک حکومت می ایستید یا رئیس جمهوری یک کشور میشوید که پیامدهای همین کار و همین رفتارتون رو ندونید. مثلا شما برنامه نداشته باشید که به زودی این مردم سرجم کرده گرفتن در کار که فرهنگ بیگانه یعنی تهاجم فرهنگ بیگانه به سر این ملت ما مصیبت های زیاد می‌بیارد. هرچی زودتر این مردم سرجم کرده گرفتن در کار میلش مهاجرت یک چیزی دیگر. مثلا پیشتر موی انگار می آوردن بر روسیه میوه می آوردن می فروختن و مردم ما اصلا سوداگری تاجرها می آمدن به مردکاری بلای کشی به کوچه روبی نمی آمدن. اساسا تاجرها می آمدن میوه فروشی یا سبزوات می آوردن مثلا یا اینکه میوه فروشی می آمدن یا موی انگار می آوردن یعنی به خاطر تجارت می آمدن روسیه به یک آبروی عزت و حرمت و احترام خودشان با برمیگشتن میرفتن. چقدر من معلم های مکتب رو میدونم که
فرض کردیم روز شنبه بعد از ابد سامالیات پوسیلکه رو پیشتر موی انگور رو پوسیلکه کرده به روسیه به اوفا همون باشکیری همین جاها میفرستادن. بعد وقتی همون از روسیه تلفن میشد که موی انگور پوسیلکه اومده رسید، اینها روزی شنبه بیگاه پرواز میکردند به روسیه، پگاهی روزی یک شنبه مو رو به بازار برآورده میفروختند، بیگاهی روزی یک شنبه گشته میآمدند، پگاهی روزی به مکتب میرفتند درس میدادند. چقدر من معلمای مکتب میشناسم. شما فهمیده شدید؟ ما گوش کردم. ما یک نقطه را اوزی گپ زنم. ما سوال شما را جواب شما را کلا فهمیدم. وقتی شما مثال آوردین فقط من نمیخواستم که شما را گپ شما را البته گپ شما ناحرمتی شود نسبت به شما. ما فهمیدم. ما برای ما سوالی که ما دادم ما جوابش گرفتم. ما فهمیدم که این مقدساتی که مثال حاضی میانی مردمی ما در وجود داشت، ما یک دیگر را حرمت و احترام و عزت میکردیم، دست یک دیگر را میگرفتیم، یک کس یاردم میکردیم. مقصد همه این کارهایی که در میانی مردمی ما وجود داشت همه ای بود موند. این مقدسات حاضره که ما مثال یک دیگر نمیشناسیم و نمیدونیم، زوراوری میکنیم و ظلم میکنیم و یک دیگر فریب میکنیم و دستگیری نمیکنیم، ایران مودا یک تا ценности یک مقدسات بیگانه یا که فلسفی یا که دروغی را در بین ما پهن کردن. از این سوال شما برمیاد که ما امکانیت داریم، ما این مردم نبودیم، ما این امکانیت در وجود ما در قلب های ما هسته، یا که اکای شوقت باشه یا که برادری خوبی ما باشه که ما دلسوزی نسبت به یک دیگر داریم، نسبت به مردم ما، چی زن باشه فرزند باشه، چی در روسیه باشن، چی دیگر قطعه های در تاجیکستان باشن، با یگان شکلی ناشویم زندگی کنن، با کمبودی زندگی کنن، یا که بیچراغی ده یا که در زیر مثال فشاری مثال کسی باشن، ما یک دیگر را دلسوزی میکنیم. نشانه از آن که ما پیش ایخ مردم جداگی نبودیم، ما یک جایه بودیم، یک دیگر دستگیری میکردیم. یک جایه بودن ما دستگیری کردن ما سبب پیشروی دولت قوم ما بود. این ساختکاری که در میان ما انداختن این چیه که در ما دخل نداره. ما یک فکر دارم، ما فکر میکنم اگر یک قوه مثال جالب مثال میشید که اگر مقدساتی مثال بهترینه که ما داشتیم امیره میانداخت، ما فکر میکنم که مردم ما انشالله با خیلی که زمانهای پیش شما مثالهای بسیار آوردین، ما ممکن که همین درجه را گیریم. ما سوال گرفتگی ما قانع کرد. با یک سوال دیگه داشتم اکای شوقت در شما اگر امکانیت باشه. من بله سوالتون رو گوش میکنم، فقط یک چیز به گفته شما اضافه کنم. شما نگاه کنید برادر عزیز، همین مردم دوراندیشی مردم ما رو بینید، بعد این کلفت و این جبر و این ظلمی که به سر مردم ما اومده است به سر هر ملت دیگر می اومده است که خون یک دیگرش میخورد، خون یک دیگرش میخورد. حتی همین ببینید حتی مخالفان همین حکومت دوستان در پیشونیش هسته. همین قدر ما در دوراندیشانه گجاخو فکر میکنن ما حزبی اندیشه نکنیم، گروهی اندیشه نکنیم، صبر کنیم، چی آینده درخشان در پیش است. همین گپو هست که از بعضیش من الرژی پیدا کرده هستم. این مردم توجیه کنید این خیلی مردم است که پارا کردگی و در کردگی و سر به گریز کردگی و سرخم و زبون کوتاه کردگی روز خوبی نمیبیند. حتما یک روزی هست که جزاش میگیرد. سوال دیگر تونید برادر عزیز. ما فهمو چراغی ظلم ظالم هرگز نمیسوزد، گه سوزدگاه دیگر نمیسوزد. ما برای هیچ شکی نداریم. یک سوالی دیگر داشتم، وقتی شما مخالفا را گرفتین سوالمون کم ترک عوض میشود.
мехостум у савол дар охири суханам гап занам саволоро шумо ки мухолиф гуфтен саволе ки дига мехостум ин савол омад. Ман як савол дорам вақте ки мо дар борае ки якдигара даст нагирифтан бо якдигар якҷоя набудан як ҳамфикр набудан ҳаммаслак набудан мисол барои як коре ки мисол як кас хубтар тона агар 10 кас бо аъло мешава агар ки 1000 кас боша и ба беҳтарин мисол дараҷот мераса. ма як савол дорам дар ҳамин фазои озоде ки мардуми муборизе ки мисол дар фазои комилан озод дар давлатҳое ки фазои комилан озод зиндагӣ мекунанд фаъолият мекунанд кор мекунанд ҳатто як имконияти ташкилоти як имконият намекунанд ки миёни худ мисол якта мисол гуфтушунид миёни худ барпо сохта якҷоя дар як мизи дар як мизе шинанд ки ҳар кас якдигарро бинанд ба назар кунанд ба як мо вақте шуморо ки мебинем ки мисол шумо дар як фазои озод зиндагӣ мекунем имкониятҳоро мумкин ки иншоалло дошта бошем мумкин надошта бошем мо фаҳмиш надорем барои ин кора мо аз ин кор пӯшида ҳастем мо ҳатто имконияти дар як миз шиштану суҳбат кардана мо мисол намебинем амира да мо назар наметонем карда барои ҳамин қадр саволи ман ҳамин ки барои чи ҳамин муборизоне ки дар фазои озод комилан зиндагӣ мекунанд ҳатто миёни худ якҷоя шишта комилан як суҳбати якҷоя карда наметонанд вақте ки ҳама аз мо мехоҳад ки мо якҷоя шавему мо дар россияе ки мисол мардум як остановка ба як остановкаи дигара ба зуре рафта метавонад як метро ба метрои дигара умуман ҷимида наметавонад ӯ чунон дар ҳолате қарор дорад ки нафас гирифтанша намемонаша шумо аз мардум мисол аз мо талаб мекунем ки мо бояд якҷоя шавем мисол чи дар тоҷикистон бошад чи дар русия бошад шумо боша мисол дар як фазои комилан озод якҷоя мисол якдигарро медонед ки дар куҷо боша якта ҷамоате мисол наметонед якта вохӯрие калоне карда ки ҳамаи шумо ман фикр мекунам ки шумо як кас дигар қарздор нестен муттаҳам нестен ҳамаи шумо баробар ҳуқуқ ҳастен мисол якдигарро ҳурмату эҳтиром дорен шумо миёни якдигар ҷанг шидагӣ нестен мисол заминои мисол бобоҳо тақсим нокарда мондагӣ нестай ман ҳамин саволи мае ки ман мехоҳам ки ман мехоҳам додам ман як нафарро додам мае ки мо ҳичи миёни якдигар хай ӯ барои худшон мо барои худмон ва ёр барои худшон мо хай ихе ки боша мо талаб кардан ай мардум барои якҷоя будан ман фикр мекунам ки ягон ин маъне вақте ки як чиро талаб мекунӣ аз ман агар ки ҳалолиро талаб мекунӣ ту бояд ҳалолкор бошӣ вақте ки ту аз ман мисол сафедиро талаб мекунӣ ту бояд сафедкор бошӣ ту сиёҳкор наметавонӣ ки маро мисол сафедкориро талаб кунӣ калаи ман фикр мекунам ки ин худаш ин корро намекунам мушаххас барои чӣ ман бояд ин корро анҷом дам барои мо агар имконият мешид ки дар ҳамин фазои озод барои чӣ муборизое ки мухолифое ки ҳама мардуми бофарҳангу мардуми боақлу бомаданияту мардуми дилсӯз ҳамаи онҳоро мардуми дилсӯз барои миллат медонамшона ягон каси ӯҳоро ман қадрша паст карданӣ нестам намехоҳам ки миёни ӯҳо ман мехоҳам ки ҳар як бародарро мисол дар оғӯши худ гирам бигӯям ки бародар ман шуморо хосхотири худо дӯст медорам маворе фарзандои диёр садҳо ҳазоранд ва ё шуморо назар мекунанд шумо касоне ки имконияти мисол бо чеҳра суҳбат кардан доранд ки мисол мо ки ин имкониятро мисол надорем дар иҷа барои ҳамин қара мо агар ки дар пишти пардаам боштем мо мисол қувваи якта калонеро мисол аз худ барпо мекунем. саломат бошед бародари азиз. ҳамин чанд вақт шуд 5-6 моҳ пештар буд ё зиёдтар аз амрико бародар аҳмад карим ба утриш омадагӣ буд дар як ҳамон конфронси созмони амният ва ҳамкории аврупо барои ширкат омадагӣ буд. ба ҳамин конфронс устод муҳиддин кабирӣ ҳам омадагӣ буданд. дар онҷа хайр бачаҳо бисёр буданд, масалан гирем вайсиддин одинаев буд, бародар дигар бародарҳо ҳам буданд, ҳоло берӯзигиашон номашонро нагирам. ва
همین احمد کریم با یک برنامه آماده بود میگفت که این ملت متحد نیست، مخالفان متحد نیستن، من همین مخالفای متحد میکنم. بعد یک بحث های بلند پایان با کبیری هم داشت و در همین جا استاد کبیری گفتن که احمد جان مردم متحد کردن میخوایی به تو روی سفید چی کمک از جانب من لازم باشد من آماده به کجا سنه کدام ساعت کدام گویی من حاضر میشوم کدام میز تو تشکیل کنی من همونجا حاضر میشوم تو تشکیل کن من هستم و گفتن که من باور دارم که همین یخ میشوی همین علنگه تو 2 هفته دوام نمیکنه. حالا شاید برادر احمد کریم همین گپ های من شنیده ایستادگی باشه چنان همین انرژیش نگاه میزد که به هیچ گفتار راست نمیباید. به این گپ من گواه هست، مثلا گریم برادر وایسیدین اودینایف و چند برادران دیگر هستن. همین برادر رفت نمیدونم با کی گپ زد او میبایست با چند همون من رئیس سازمان فلان من رئیس سازمان سیاسی فلان بسمدان گفته ایستادگی آدم ها رفته باید گپ میزد صحبت میکرد و به یک سر میز یک میز گیر تشکیل میکرد و همه رو برده به همون میز میشنانده. همین آدم گم شده برای یک 2-3 روز شد با عزتیوی مصاحبه کرده است. مصاحبهش میشنوم از مخالفت دلش خنک شده رفته به تیم رستم پیوسته است. مثلا حالا همین جا آمادگی بود مثلا یک گپ شدگی یک نفر میگوید که من به کجا گویی میرم در کجا گویی رفتم میشینم به کدام میز گویی ساعت چند گویی من همینجا حاضر میشم مرحمت تو تشکیل کردن تونی مرحمت. و میگفت که نه شما همین خیلی اول چوش هم ده خویش نداره شما این خیلی نکردین اول چی هاش واکنش هاش به یک دوای کلون بلند بود. بعد از اون با یک همدیگر فهمی وقتی که این خیلی گپ شد رفت همون نمیدونم به که ها واخورد چکار کرد چکار موند خودش میداند لیکن عاقبتش همین که دیگه خودش هم گم شده بیگپ شده رفته. برای همین دوستم اینجا شرایط چی خیلی است. من دیگه که حزب گروه های نمیدونم سیاستاشون چی خیلی و او چی میخواهند نمیدونم چیزی که با اون نزدیکتر هستم یک کمتر درکشون میکنم یک کمتر خودم هم مثلا گریم اهل همونجا هستم. حزب نهضت اسلامی تاجیکستان است و یک کمی پیمان ملی تاجیکستان. حالا به همین پیمان ملی تاجیکستان هم اونقدر صرفم نرفتم همین چیزی صرفم میرفتگی من در همینجا حیات جوانی ما از مثلا گریم صرف کردگی هستم در همینجا نمو یافتگی هستم در همین مکتب کلان شدگی هستم. همین حزب نهضت اسلامی تاجیکستان است. و برادر عزیز حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یعنی چی؟ این مثل یک همون چی میگوید سنگ های سر کوهسار در سر کوهسار یک سنگ چخیر از شخشولی کلان مثلا گریم قرهاش حتی دست میبرد با یک آب سیلابه یا با آب همون دریا همراه میشود تا به ساحل میفروید یک سفته شدگی مثلا گریم همه قرهاش شدگی به این سنگ زدگی به وای سنگ زدگی به این بلا زدگی به وای بلا زدگی هم مثلا به ساحل برخوردگی به سنگ‌های در داخل دریا برخوردگی تا ساحل میبیاید که تو وادی میبیاید که تو پایین میفروید که یک سنگی سفته یعنی پخته رسیدگی میفروید. من حزب نهضت اسلامی تاجیکستان شخصا همین خیلی تصور میکنم. وقتی که در جلسه هاش شرکت میکنی میبینی که
مثلا اول ها من همین دودوی هم زیاد بود مثلا گریم این کار نشده شد از گفته داد میگفتم وای کار نشده شد از گفته داد میگفتم بیچاره همین مسئولین رهبریت و چند دوستا چند استادا آرامانه با تمکین گپ گوش میکردند با منطق به گپم جواب میدادند مثلا گریم با من قانع نمیشدم مثلا و همین یک سال نیم سال یک و نیم سال اخیر وقتی که از اوکراین آمدم در جلسه ها از نزدیک شرکت میکردگی شدم و با دوستان با رهبریت از نزدیک صحبت میکردگی شدم دو چیز شاید به میون آمدگی باشد یکی شاید سختی بد از طرف رهبریت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان من مغزشویی شدم یا اینکه به طور درست درک کردم که گپ در کجا است یک مخالف در درون حال شما به اروپا به حیات آسایشته به این چیزا اشاره کردید برادر عزیز در برابر حیات آسایشته اینجا سیاست وجود دارد که تو خودت را در اینجا مثل خانه خودت احساس کنی اما فراموش نکن که تو مهمان هستی این خیلی سیاست من برادرم در یکی از کشورهای مثلا قدرتمند سیاست وجود دارد در اینجا در اینجا باید قدم‌هایت شمردگی باشد حرف‌هایت شمردگی باشد حرفی که تو از وی کلمه میسازی کلمه که از وی جمله میسازی جمله که از وی متن میسازی یا یک برآمد میسازی یک گپ میسازی همه وی باید شمردگی باشد در همین حالت برادر عزیز بغیر از این اکثریت همین مهاجر شدگی ها باید کار کنن انداز سپرند مهلتی سوسیال گرفتناشون پسابی گرفتناشون مثل روسیه این خیلی گرفته خمیری نه مهلت معین دارد در همین مهلت معین تو باید اینتگراسیون شوی و با کار بروی تو باید اینتگراسیون شوی با کار بروی باید کار کنی نلوک سپوری انداز سپوری در همین حالت نه اینکه فعالیت سیاسی اکثریت یعنی بچه‌های کارگر بچه دیدن نمیتوند یک هفته طول هفته کار میکند روز شنبه یک شنبه بچه گچه بیند نبیند در همین حالت این بیچاره چیکار میکند همین در بلای همین چی ها همین بچه هایی که در همینجا اومدگی هستند این دولت در اینجا کار طلب میکند سپردن انداز طلب میکند ادغام شدن یعنی اینتگراسیون شدن طلب میکند ما همین بچه ها در بلای ما چهار تا آدمای گپزنی بیکار خوجه مردم پولته 100 کسی شویتون 50 کسی شویتون 200 کسی شویتون من کار رسیدم پول فرستون برای همین با موندگی ایم مردم برای همین با موندگی است در اصل شما از همین مردم مرد شوید و گوید که وقتت جدا کنی به سیاست صرف کن فهمیدید دوست عزیز ما شما را فهمیدم اکای شوقت وقتی که شما همین سوالی مرا مثال جوابی مرا مثال ما قناعت نگرفتم برای که شما مثال او یک تا مثال های را آوردین که مثال مشخص به هر یک شخص داره که اینا برادر مثال میبرویا کار میکنه ما هم میبرویم کار میکنیم همه میبرویا کار میکنه لیکن ما در باره سیاست صحبت روندستیم برای چی سوال ما این بود که یک تا єдиний مثال центр да як та шава ки ҳамо касоне ки مثال куллан фақат барои сиёсати ҳамин кор фақат кору фаъолият мекунанд қуввае ки ҳартарафа нашава мисоли шумо худтон дар саволи ман мисол овардем ман ӯ интервю гирифтагӣ аз даТВ бародари Карима ман гӯш кардума ман қатъи ман 90% гуфторҳои вай қатъи ман ризо ҳастума برای چی وای شخص گفت که من پشیمان شدم از خطی همین برای چی من میخواستم که همه ما مثال یک قوه اساسی شویم که مثال همه طرفه مثال نکشیم با همه فکرهامون من نمیگم که انسان یک فکر دارن نازی حاضره حالت ما باید قبول کنیم ما شما را باید قبول کنیم کی را مثلا اکای شوقت قبول کنیم ما فکرهای خودمون
ما یک تا کنسنسوس نام داره محیدین کبیری کسی نباشه وای نامی وای ایجاد فرق نداره حاضر زمانی که مثل طلباتی که همین را حاضر طلب میکنه کنسنسوس نام داره ما او را باید ویبرات کنیم فکرهای خودمون یک جمونه فکرهای خودمون وقتی که ما در شرایط آزاد و آباد باشیم انا بعد برآمده هر کس گپ میزنه و میخواد که به خوبی این کار مثال این گروه میگه که من میخوام که مقصد پنسیا 1000 سومون شوه این گروه میگه من میتونم که 2000 کنم سوم گروه میگه که من 5000 سومون میکنم این کارهای مشخصه که مثال ارتباط با زمانی که مثال کار و فعالیت مثال با درجه مونده میشوه حاضر زمان طلباتی فقط یک تا کنسنسو یک یدین سنتر داره وای برادر هزار همیخه برادری که رنگی همو برادر از امریکا اومده وقت جدا کرده پیش شما رفته قطعی شما صحبت کرده پیش دیگر شخص رفته صحبت کرده همه قطعی با جداگی آخران با یک فکر آمده ما فکری وای را قبول داریم ما برای چی ما آزاد اندیش فکر هر کسی آزاد داره وای بچه بی عقل نباشه بچه مثال شما گفتین یک کلمه را به دوم کلمه سوم کلمه را به چهارم کلمه بعد ارتباط با یک جمله آورده میتونه ما سیاست والایی که محیدین کبیری گپ میزنه ما او را ما نمیتونیم پیخست کرده برای چی که ما سیاستمدار نیستیم برای هموش چیزی که شما میدونین اگر مخشویی کرده باشین یا که مثال شما را چک کرده نباشن من میخوام که مرا مخشویی کنن نمیجدا من میخوام که همه چس نگاب زنن که او این باوری ندارن امروز در سرجم شدن مردم برای چی میگه شما رفته مردم سرجم کنین حاضر ما قطعی شما ساعت 5 بیگاد رفته میشینم و میدونن که مردم اون پتانسیلی سرجم کردن ندارن اولش که اگر که حاضر در تاجیکستان مردم تاجیکستان همه قشلاق ها همه رایون ها همش یک روز ساعت 9 در پگاه سر همش یک جای بخیزن بر ضد مثال حکومت اعتراض بیان کنن و یگان جای را نمیگیرن هیچ کار کردن نمیتونن برای چی محیدین کبیری فاکتورهایی که مثال در غیر تاجیکستان هست که مثال دولت ما مثال کاتگی کرده مثال دل پر میگرده نمیترسه نه از مردم میترسه نه از مخالف میترسه و میدونن این دو تا فاکتوری اساسی که هیچ کس نمیمونه که تاجیکستان دیگرگون شود اولش روسیه دویمش خیتای هیچ کس یک تا دوستان صبر کنید یعنی که اصلا تورقل گوش کنیم چون ایشان بسیار منتظر کردیم تورقل گپ زنه شما بعد باز بحث ادامه میدیم برادر عبدالله شما با گپ بسیار شدگی حاضر هم تورقل گوش کنیم یک باره و علیکم السلام و رحمت الله امیدوار هستم خوب هستی شوکت اکان من چی گفتنی هستم مگر اجازت است 60 ثانیه وقت شما رو میگیرم همین چی مشکلی هایی که در بین همین مخالفان میگذرد من از همه شما خواهش میکنم که همین ها رو شما رسانوی نکنید شیشته بین یکدیگر حل فصل کنید چی در کار رسانوی کردن یه باره این مبارزه را قفا زناندن این خود نشانه همین قفازنی است هر یک کارهایی که باید مبارز یک کارهای مخفی داشته باشد که حتی عائله خودش ندونن بین همون مبارزه باید این همه این حل و فصل شد نه اینکه رسانه‌ای کردن و تا اینکه مردم ببینن من بسیار باور کنید خفه هستم من خودم یک آدم سال خورده لیکن همین کارها میبینم ریخ میشوم که آخی ایک کوشش کرده ایستادیلو لیکن نتیجه پایان رفته ایستاده است برای چی؟ برای که همین فعلهایی که دارن رسانه‌ای کردن یک کس شرمنده کردن یک کس پس دادن یک مخالف دیگر دشمن خواستن و این تاز او تاز گفتن مبارزه را ممکن که به 5 سال قفا زنند اکو رحمت اکو جان من دیگه زنده باشه تشکر زیاد و امیدواریم که عقل سالم غلبه میکند و این گفته های شما را دوستان به نوبت میگیرند حتما این گپ شما را من به قلم طلا نوشتم انشالله و امیدوارم که دیگر دوستان هم به نوبت میگیرند سلامت باشه تشکر زیاد به شما برادر دوستان
بسیار خوب. به نظرهای ما شما موافق نشدید به بعضیش، این طبیعی است، من قبول دارم، یگان مشکل نداره. و دوستی عزیز مبادا اگر گپ زدنی باشد میکروفونتون کشتگی است، بعد گرون کرده گپ میزنید. من برای چی برادر مثال آوردم؟ برای آن که دوستی عزیز همین راههای شما ذکر کردگی همش سنجیده شدگی هستند. در این طول 10 سال همش سنجیده شدگی هستند و این حال برای چی من از همین چی سر کردم، حزب نهضت اسلامی تاجیکستان گفتن سر کردم؟ برای اون که یک کمتر با همون سنگ سفته شدگی به وادی رسیدگی مثال آوردم، برای اینکه با همون زدن و برخورد کردن و همون پایان فرمودن ها به صد بلاها گرفتار شده پایان فرمودن ها دیده شدگی است که چی کارها رزولتات میدهند، چی کارها رزولتات نمیدهند. هیاهو رزولتات میدهد نمیدهد، کارهای رسانوی رزولتات میدهد نمیدهد، آیا میدهد آیا نمیدهد. همه این چیزها برکشیده شدگی هستند. با ما با آدمای زیادی همین حیگور حیمان کار کردن ما در کار، یا اینکه مثلا گریم یک کمتر اخچمکر تر کار کردن در کار که گفتین امکم مثلا گریم هم مگاب رسانه‌ای شده، هم پروژه ها، هم استراتژی ها و هم برنامه های کاری سیاسی مبارزوی مثلا گریم در صفحه های مثلا گریم شبکه های اجتماعی نباشد. برای همین این کار واقعا یک قسم اعضای عصبی میکند، تا این حد رفته فهمیدن و یکدیگر درک کردن عصبی میکند. من هم عصبی کردگی هست تا اینکه مثلا گریم یک کم به حالتی درک رفته رسیدم و عصبی شدگی هستند، من اونها رو درک میکنم. اکا شوقت ما شما یک دقیقه ما فهمیدم شما را اکا شوقت. من میخوام یک چی گپ زنم ده. من راستی هیچ نگفتم که مقصد سوالی ما برای اون نبود که میخوام که از مثال کارهای انجام که میخواهند مثال حزب انجام تیا که خصوصا برای مثال گروه خورده که آدمایی که باید از این خبر داشتن ما این را طلب نداریم. ما فقط عبدالله این برادری حقیقت گوه سوال ما در عبدالله میکنم. همین کسی که خودش که اتفاق نباشه یک جای نباشه حق اتفاق پرسیدن ای خلق داره همو امکانیت. شما میدونم که برادری هستین که دلسوز و غمخوار هستین، حقیقتگو هستین. شما اینا ما سوال عادی کردم. کسانی هستن که ما او را با دست اگر حاضر بنام گیرم 1 دقیقه وقت نمیروه، بنام گیرم 1 دقیقه رفت نمیروه. یک تا ملت 10 میلیون آدم را دعوت با اتفاق یک جایگی، لیکن 10 نفر انسانی که مثال با یکدیگر امکانیت دارن که 6 تا صحبت کرده همه نافهمی ها یک طرف مونده، یک کس فرق نداره. من اینجا برای هیچ کس گپ نمیزنم، خصوصا من نام هیچ کس نمیگیرم، فرق نداره. او کسی حتی ممکن او کس ما نشناسیم، کسی باشه که مثال ما وارد در پشت پرده باشه فرقیت نداره. ما برای وی ما علمی وی لازم است، برای ما ایده های وی لازم است. همین امکانیت هست که ما را دعوت کنین شما برای اتفاق بودن، نه که 10 کسی که مثال امکانیت اتفاق شدن ندارن. عبدالله همین سوال شما برادر جواب میدادین مرا. آواز نیست؟ نه هست کامزه نیست. وقتی که برادر در وارد شدن من بر اومدم رفتم برای که دیگر تلفنم ضریرش مرد، دیگر تلفن گرفتم. حالا همه از غلام منتظر باشد، حاضر بعد از عبدالله گپ میزنید. از غلام گپ میزنید. بله برادر، سوال شما سوال مشخص بود، باید شوکت کو جواب میدادن، نمیدونم که شوکت کو از سوال گرفتن، سوال چی نمیدونم. لیکن بله من همون چیزی که شما گفتید خیلی این چیز دردناک است. من این چیز چند بارها گفتگی بودم به همه
حتی که با شوکت اکو هم قطعی دیگر نفرها هم در این مسئله صحبت کردگی هستیم. ما که یک بیم که قسمی مردم تاجیکستان هستیم، همون بیم که خصلتی که در همه مردم هست در ما هم طبیعی هست. مثلا اکثریتشون میگه که ما در اروپا هستیم، ما مثال میخوایم که در آینده بسیار حزبی باشد در تاجیکستان، از برای همین باید از اینجا مثال شروع کنیم. و چند بار گفتگی هستم، حالی که ما بچه در سفر نامش مظفر، حالی که در حاکمیت نیستید، باید که مخالف باید همه متحد باشد. گویم که یک میز باشد که کلی مخالفین اومده در اونجا مثال گپ زده تونن، پیشنهاد کرده تونن. البته انسان های بسیار بهترین داریم، مثال در اروپا، در روسیه، در همه جا. مثال وقتی که البته چخیلی که شما گفتید مخالفان وقتی که متحد نمی شود، مانند احمد کریم، مثال مانند دیگر برادرایی که ده ها برادرایی که از مخالفت دست کشیدن، دست میکشن میروند. برای چی؟ برای که حرکت میکنن یک چیزی، مثال گویم که برای فایده آینده ملت یک حسی خود گذارن. وقتی که میبینن که اونها در این مبارزه گویم که لازم نیستن یا که نمیتونن، مثال که سرجم کردن، یا نفرها مثال گویم که از خودشون لیدر میتراشن، مثال یا که پیشوا میتراشن، بعد این میگوید که تو کی هستی که من با از قفای تو روم. بسیار خطاگی های نفرها هست که امروز مثال بسیار مخالفین با یکدیگر گپ نمیزنن. الحمدلله که من با همه نفرها با یگان کس یگان مشکلات ندارم. مثال که با شوکت کو هم گپ میزنم، لازم شاید با کبیری هم، با دلشاد هم، مثال که رئیس مثال گروه 24، با محمد اقبال هم، با ایشون صد، مثال که عبدالستار، با همه مثال که کاش شود. با حتی که مثال همون نفرهایی که چاپلوس میگویند مثل طرفدار رحمانوف، همه هم زنگ گپ میزنن، برای که اونها هم شهروند تاجیکستان هستند. مثل باید که همون که شما گفتید گوناگون فکری، مثل فکری همه ما روبرت نیستیم. یکی مثل که مخالفی رحمانوف میشود، یکی مثل که طرفدار میشود. فردا هم کدام حاکمیت بیاید، یکی طرفدار هم حاکمیت میشه، با یکی مخالف میشود. از برای همین من خیلی که شما گفتید، بله ما کوشش داریم، ما کوشش میکنیم که چند بارها گفتیم، البته که از خود انسان ها وابستگی دارد. من کلا با همه مثال گپ معامله خوب دارم، من همه را همه وقت تبلیغ میکنم. و آن چیزی که باز یک چیزی که است که در ما اگر که همون چیز عملی نشده ایستاده باشد، ما میخواهیم که مردم متحد شود، دیگران متحد شوند. مثال گپ همون چیزه، یا که دیگرها وقتی که کمبودی ما رو میبینن باید که برآمده گویم مثلا این کمبودی داری. این چیز نیست که گویم که یک از این چیز فقط برای ما چی از خوبی است وقتی که کمبودی ها رو چی میکنن. از برای همین اون چیزی که شما گفتید برادر، این چیز مثلا چند سال ها چندین برادر رو گفتگی هستن، لیکن افسوس سبب هاش چی؟ ممکن که حزب نهضت اسلام یک حزب مثال اسلامی است، مثال گپ بخواد حرکت مثال گپ الهیده داشته باشد، همچون یک حزب حق دارد. مثال گپ یا که 24 یک حرکت سیاسی میخواد الهیده، لیکن برادر عبدالله ما اصلا از جواب سوال نگرفتم. ما اساسا اهمیت داده شدم که همین برادر با برابر سوال دادن به سوالهای خودشون جواب داده شدن، برابر سوال دادن به سوالهای خودشون جواب داده شدن. مثلا گریم این خیر شدن در کار، خیر شدن در کار گفته. و اصلا نگاه کنید از یک جهت به گپاشون من موافق هستم، از جهت دیگر نمیخواهم که مثلا گریم همین چیزی، همین مشکلاتی که وجود دارد بودش بدتر کنم. و این چیز همین است که علاقه این چیزی که این برادر گفته ایستادن، همین مثلا گریم گپی تگ دلی من گفته ایستادن، از زبان من، از زبان خودشون گپ من گفته ایستادن. همین برادرهایی که در همین حال هستند و دوستانی که در همین حال هستند با زبان همین برادر در همین برنامه من گپی تگ دلی من شنیده ایستادن. باز من مثلا گریم چکار کنم که مثلا گریم 20 تمو باز در شرح گپ این کس چیزهای بگویم که مثلا گریم
چی یک کار دیگرها رو افتاده کند. نه یک حالتی است که مثلا گریم همچون مجری همین برنامه تو نمیتونی که مثلا گریم در همون حالت قرار بگیریده. نه یک چیز است مثال که یک چیز است حقیقت است. وقتی که اینجا من از حقیقت نگرفته شدم. اینجا چیز دیگه است. همین حقیقت نگاه کنید عبدالله، همین حقیقت از زبان همین برادر گفته شده ایستاده است. نه بله گفته است که برادر گفته است که بیاین متحد شوید. بعدی که وقتی که شما متحد میشوید شما یک قوه میشوید. وقتی که شما یک قوه مثالی که مقابل دولت میشوید ما شما را میبینیم با شما پیوست میشویم. باز ما نمیدونیم که شما برادر پراکنده من به دقت گوش کنید. من احمد کریم مثال آوردم. همین برادر مثال آوردم. نگاه کنید همین برادر با یک همین انرژی بزرگ همینجا اومد مثال گریم کبیری گفت که من همین گپ تو من گوش کردم قبول دارم من آماده در کجا میز تشکیل کنی با کجا دعوت کنی با کجا کوی ساعت چند گوی من پرواز کنم میرم در برات هستم لیکن یک چیز است یک چیز است شما نگاه کنید همین به پیش کی رفته همین گپا گفت یا نگفت مثلا گریم سوری بسری میز آمدن با کسی دیگر اظهار کرد مثلا گریم میبیاد نمیبیاد مثل همین کبیری گپ زد نزد همین بیچاره مثلا گریم و افتاده شده از بحر همه مخالفت میچی برای رفت است مثلا گریم مثال آوردم برای اون که همین گپ کبیریه که مثال گریم احمد کریم تو کار خوب کرده شدی ساعت چند کدام روز میگویی من آماده هستم میروم گفتگی گپ با کی گفتگی باشد گفتن تونسته باشد من نتیجه من چی است من به این باورم که دیگه همین بغیر از همین کبیری دیگه همین آدم همین گپ به گفتگی یافت نشد به این رو افتاده شده به آماده رفت مثال گریم یک حزبی پخته رسیدگی یک گپش این است و یک برادری که میخواست مردم متحد کند همین کشاده شفاف گپ گوی میکن مثلا میرود با دیگران گپ میزند و همین گپ کبیری که من آمدم به همین سری میز گجا گویی میرم در همینجا میشینیم گپ میزنیم از دیگه از زبان دیگه کس شنیدگی نه من این خیلی خلاصه گرفتگی هستم برای همین برای چی من سنگ مثال آوردم یعنی من گفتن نتوانسته شدم که دیگران به همین چیز پخته رسیدگی نیستن دوستی عزیز اگر همین خیر گویی خودشون تاخیر شدگی صبح بکنن یعنی باید پس اساس میگوین مثلا گریم حاضر نگویم شما گفته شدید که مثلا گریم از جواب گریخته شدید شما باید گویید وقتی که اگر که برنامه مثال حق به مردم رساندن باشد مردم امروز مثال نگاه کنید که یک عمق در اومدن 30 سالشون مثال یک کلان نمیدونم چند قدر میگم عمق همون نفر گفتن که امروز همون کارهایی که در رسانه ها میشود همون کار را نکنید مثال خب گفتمشونه گوش کنی چیکار میکنی مثلا گریم همین خیلی یک گام میزنی فقط خودت میکنی به دیگران شکار نمیکنی خودت گام میزنی چون وقتی که نگاه کنید وقتی که نفرها 10 ساله ها مثال گپ که گویم که با یک دیگر دوست بودن مثال در یک جمع نشستن نون و نمک شدن این صورت یک دیگر رو میبرند یک دیگر نام رو تنقید و تحقیر و دیگر در هم کورم او رو بدونند در مشکلاتی که در بین مثال مخالفین کار همون دیدگی است همون شنیدگی است بدونید و همه جا عیان شده است لیکن نگاه کنید که خوب بگذار که بین شما یک مثال ماجرا رو دو لیکن همون دوستی برادری که 10 ساله بود یک بار همون را یک بار قدر میکردین میشیشتین علاهیده این مشکلات حل میکردین من مثال میتونم که 10 ها با پریتنز برام مقابل هر یک آدم از یگان کس نمیترسم مثالی کنم هر کس با هر چیز مثالی کنم طعنه کنم لیکن نمیکنم برای چی برای اون که این چیز چقدر که برادر میگوید این چیزی که احمد گفتن بسیار آدم ها رو افتاده میکند مبارزه به قفا میکشد و نفرهایی که میبینن این کارها را چی میگوید
نفری که که دوستش یا که همسنگرش خیانت کرد فردا با این اگر که شوم با من هم خیانت میکند. میفهمید؟ درست. کیره گوش کنیم؟ یازغلوم گوش کنیم عبدالله. یازغلوم بفرمایید. السلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. سوزه برادر تینجین انشالله. تشکر به شما، بفرمایید. ماشاءالله. مرا همین مثال مقصد یک نهضتی حربی مثال برای همین گفتنیم که مثال ما میفهمیم که همین سیاست خوب است، سیاست به تایید یا به سیاست نمیشوه، نه که به حربی هم نمیشوه. در وقتی ما به حربی یگان کار کردن نمیشوه. این قرآن هم اومدگی مثال در اسلام هم خیلی هستیدم مثال به شمشیر نمیشوه، به شمشیر رو به دین به علم یا شمشیر یا علم نباشه مبارزه نمیروه. برای موقع مثال ما کبیری را گفتنیم کبیری سیاستش معقول نیست. مقصد حربی جمع نمیکنه، باید ارمیا جمع کنه. ارمیا با امید یگان کسیدن در کار نیست. ما این وقت گذشتیم دیدیم ده مقصد وقتی حربی در سنگر کی میمونه کی جنگ میکنه. برای با امید یگان کسیدن در کار نیست که مثال اون کس وعده دادگی یگان کس که عموم میکنیم خیلی میکنیم، نه برای جمع کردن در کار حرب مقصد ارمیا جمع کردن در کار یگان منطقه ده برای که آینده به حربی نمیشه. مقصد ما میدونیم که ها مثال حالا نگاه کنید به شما سوال. بله بله. کسی از من خاموش کردم اونا. برادر شما یوتیوب تون هم فعال هستن یا غلام؟ نه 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 صدای شما هم خاموش کنم بعد گپ زنم که شما یوتیوبتون فعال بوده است. از غلام یوتیوبتون خاموش کنید. مثلا به شما سوال حاضر فرض کردیم تصور کنید که کبیری ارمیا هم دارد. تصور کنید که ارمیا هم دارد و به همین خلاصه اومدگی است که یعنی به این کارهای سیاسی نمی شود، باید ارمیا داشت و ارمیا هم علاقه فرض کردید دارد. شما گفتید که من یک آدمی ارمیا به صرفم میروم و یکم منطقه گرفتن در کار گفتید. همین منطقه نظر شما کدوم منطقه است؟ یا از غلام گپ زنید. پشتک ایران کده نو اینا آواز اومده است؟ هست آواز. منطقه درین تاجیکستان اگر بگیم برای همه خوب بدخشانه. برای که روز دیگه پا بگم تون مردک ولی خفه میشوم بسیار دمو دیگه اگه منطقه مبارزه نکرده است پس دیوریم کلوب چند هزار آدم دیگه بس سیاست نگه حربی نکرده است مردک برید او هم مسلمان مرودار فقط نمیشه پومیر بخیزه پومیر هم را کشتن لیدرو را کشتن هم را کشتن این خیرم نمیشه مثل همه باید بخیزه. مقصد 10 میلیون تاجیکستان 10 میلیون اهالی داره. برای مقا منطقه در ادامی بدخشان بشه خوب میشه برای که بدخشان در افغانستان نزدیکه رفت اومد بسیار میشه نزدیک میشه و خوبتر میشه و فکری ما منطقه خیلی دکجوی باشه در تاجیکستان نه که اول در افغانستان کردن در کره منطقه در افغانستان کردن در کره. افغانستان روزگی نداره چیکار میکنه؟ افغانستان روزگی میتیه اوجه دو دک روزگی اوجه دو روزگی را دو خیلی که دمی جا بگم هم مرا مثال در شرطه بگم نه که دو دک اجازه انصار الله دامو جا هست اجازه دو دک کمو انصار الله اگر شما بدونید کی انصار الله اجازه دارم برادر. یگان مسلمان برادر یگان مسلمان پروتیف نیست پروتیف کی یاردم کنه مسلمان دا پروتیف کمونیست و دموکراتیا لوبای مسلمان میزنن. ای دموکرات و کمونیستا که کارشون کردن میگن هو نکنین خیلی نه که مسلمان کارشون کردن میگیرن. هیچ کنه میگه که غزه مثال در غزه مثال حماس نپادن میکنن
بسیار مسلمانان против алҳози мебинанд ами аҳвола бисёр против не ки мусулмонон против шидан мусулмонон худшон сауди дигар фурӯхтани мардуми ғазара не ки ваё дар назди аллоҳ ай ҳамаи умуда бисёр чиян махмушон мефаҳмӣ барои мақам ёрдам мекунанд афғонон моро ёрдам кардан соли 92 бо ёрдам мекунанд касе да фора на форам ҳукуматиё бисӯзанд чӣ кунанд мекунем мо мешинем иншоалло барои ёрдам мекунам мода ваё дига ҳеч ка ёрдам намекунам мода айхе сиёсат бародар 10 сол шидан даму чи Европа 10 соли дига биши ягон кор намерава пеш барое ки гага оли меган мардак вари гага Путина гага маҳкам карданим буданд ягон кас маҳкамаш накард да гага гаштесте Путинози дами дунё Эмомалиро ҳеч ка ёрдам Эмомалиро вообще признават намекунанд оли бо оли Путина маҳкам накардан Эмомалиро ки маҳкам мекунанд и гапи ҳақиқата и бисёр ма ира мегум шумо ира мефаҳмед аймада хубтар мефаҳмед барое ки и гапо хандоварай барои мардумое ки тоҷик мо медонем чиай ами инқилоб хандовария барои мардума фреб кардан намешава ба икоро мардум фреб намехӯранд дига медонанд ки гага ягон вақт Эмомалиро зиндон намекунад барои Эмомали хуга не ки худаш мега ки ман ба ҷанг омадам ба ҷанг мерам ҳамин лозим хати тамом мезанем шад дига ягон кор намешава ба худо қасам зинда бошед намешава ташаккури зиёд саломат бошед бародар майра абдулло дӯстам ягон гуфтане доред иншоалло акай Шавқат ҳозир дӯстон ҳамин регари гап зананд то ин ки иншон намунтазир накунед бо худатон бара гап метем иншоалло дӯстон ҳамин регари гап зананд регари бифармоед салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ умедворам хуб аст ки бародар зинда бошед бародар Абдулло умедворам хуб ҳастем шумоям аллоҳ нигаҳдортон боша аллоҳ тамоми муборизҳоя дар паноҳи раҳмониш нигаҳ дора бародар иҷада мегӯем ки шумо бародар Шавкат минтақае гуфтан дар кор ин гапое ки гап задестем ин туғри намегира ҳамин гапо туғри намегира бародар одаме ки минтақая ҷудо мекунад дар инҷа аслишида намегӯяд минтақа дар мо дар корам нестай бояд мо ҳадафи мо инами шумо чи гурӯҳи 24 чи ҳизби наҳсад чи дига чи паймон чи дигаш бояд шумо сарҷам шудантон дар кора фаҳмидем бародар Шавкат бояд шумо сарҷам шавен бародар Муҳаммад Иқбол ҳамаи шумо сари як миз шинен ҳамсӯҳбат шавен якдигартон кати мисол ғуруру нагӯен ки инуд ки ман зурум инуд ки ман баақлум ғуруру худписандӣ ҳеҷ фоидае надора ҳеҷ кор буд намешава бо ин коре ки мисол гоҳ хел мисол ҳами бародарои муборизе ки бародарое ки мисол дар ҳамин мебуроем баромад мекунем мисол ман тарафдори ҳамаи шумо ҳастам бародаро фақат ҳаминҷа як чиз аст ки бародар шумо чи ба устоз Муҳиддин Кабирӣ чи дигараш ба як хулоса намебиёем сарҷам нашидани шумо сарҷам нашидани мардуми Тоҷикистон аст мардум шумоя нигоҳ дора шумо ки пароканда ҳастен сарҷам нестен мисол ба як хулоса намебиёем фақат ки шумо суст аст барои ҳамин бародар мардумам ҳайрон шуда гачи ҳаминҷа ман барномаи шумоя дер дуромадум ҳами бародар Абдулло қайд кард ки ҳадаф бояд сарҷам шудан ин бародар Абдулло гапои хуб зада барои аввал бародар иҷада минтақа гуфтану дигар гапои гуфтан
وقتی که آدم که مبارزه بود باید منطقه ایجاد برآمده آشکار کردن فایده نداره برادر. بعد من یک سوال دارم به شما برادر شوکت جون. شما خیلی ایمن کلونین، یعنی برادرم ایمن کلون، ایمن اوقا مثال رای نیستیم. همین شما وقتی که استاد محمد اقبال صدرالدین مثال درباره مهدین کبیری، استاد مهدین کبیری گپ زدند که مثال حرکت باید خوب شود، در حقیقت راست گفتم و برادر حرکت استاد مهدین کبیری سست است. من نمیگم انسانی بد است، فقط که وقتی که در دوران بود حرکت خوب، یعنی سست اداره کرد، حرکت خوب نکرد. برای همین وقتی که استاد محمد اقبال صدرالدین چند برنامه‌اش ده مثال گپ زده که مثلا خیلی باید حزبی همین رئیس باید علی شوه، مثال همین ده شما فکر شما چی است؟ همین ده شما فکری برادر محمد اقبال صدرالدین ده شما راضی هستین یا نه؟ من همین چیزا میخوام که از شما فهمم. مثال همین 100% من میخوام که جوابی پره از شما گیرم برادر با قلبی تازه. تشکر. پیش از به سوالتون جواب دادم، من میخواستم به شما یک سوال بدم. من تصورات شما مثلا گریم چی است که همین روز یک حزب سیاسی، یک حزب مخالف بر ضد رژیم تاجیکستان چی کارها رو باید میکرده حالا نکرده ایستاده؟ مثلا کبیری نه شما، همین کبیری نه فرض کرده من همین شما ریگری، اگر جای کبیری میبودید فلان کارهای کردن نتون ممکن بود. همین به جواب میدادید، من بعد جواب میتونم انشالله. مثلا من چی گفتنیم در شما برادر؟ من به مثل شمایی که حاضر ایجا برآمد میکنین، چی خیلی که اکای عبدالله، چی خیلی که شما، چی خیلی که استاد مهدین کبیری، استاد محمد اقبال، من به مثل شما سوادی مثال نیمی شما سوادی ندارم، سوادی ندارم. مثال در سوال های شما من جواب گردونم. مثلا من همین وقتی که 3 سال شد، 3 سال گذشت تقریبا، بر اول گروه 24 تماشا کردم برادر محمد اقبال، برادر شوکت جان. بعد استاد محمد اقبال صدرالدین برنامه شو تماشا کردم و بیشتر برنامه محمد اقبال صدرالدین رو تماشا کردم. همون برادر ذهنی منه، گپزنی منه، عقیده منه، فکری منه، دنیای منه، مثال کشوده کردگی عقل منه، همون برادر شدگی پروردگار در پناه رحمانش نگه داره. من چخیلی که شما اینجا گفتیم برادر که شما بجایی اگر مهدین کبیری می بودین، مثال وای در درون بود، وای میتونست که کار کنه، مثال مردم جمع کنه، وای یک فکر خام کرد که باید خونریزی نشوه، ایتک خونریزی میشه برادر. همین فکر خامش مثال با جنگ و همون رنگی همون 92 بورید که جنگ شد، 91 92 همون خیلی میشه و گفته مثال سستی کرد. این 100% با اینمی کار میشوه، اگر که خواه نخواه میشوه. سببی سستی استاد مهدین کبیری اینمین کار شد که مثال مردم با نمره گفتو، مثال استاد مهدین کبیری من پریود میزدم برادر، من مثال همه طرفه حرکت میکردم، در درون بدون
اگر که نیستم میشیدم کاری میکردم که حکومت امام علی به این درجه مردم از ظلم نمیکرد. ای تک وقتی که استاد نورالدین کبیری صبر کرد میدونم که انسان خوب است، صبر دل است، صبر کننده است. وقتی که صبر کرد نبرد ای سال 92 بدتر شد. ای جنگی که بین یکدیگر همی جنگ کردن خونریزی شد ایوه بدتر شد. نبرد زیادتر مردم تلفات خورد. مردم بسیار سلامت باشد برادر عزیز. نگاه کنید، حالا گفتی عبدالله شما به سوال من جواب ندادید و خودتان اقرار شدید که مثلا گریم اون قدر درک و دانش و سوادی همین مسئله ها رو نداره. خودتان گفتید، این گپ خودتون است. بعد باز خودتون گفتید که چیزهایی که من از سیاست فهمیدم این گفته های برادر محمد اقبال صدرالدین است، مرا انکشاف داد، مرا مثلا گریم فهمشم به میان آورد و دیگه چیزهای چند چیزهای گفتید حالا یادم نیست و خودتون همین اقرار شدید که همین ها همش از زبان محمد اقبال صدرالدین است و این همین حالت به همین حالت اومده رسیدنی شما، به همین خلاصه اومده رسیدنی شما که مثال گریم که زیر تاثیر گفته های برادر محمد اقبال صدرالدین قرار گرفتگی است. یک حالت طبیعی است، یک حالت طبیعی است و چی است که طبیعی است که شما دیگه فکر در نظر داشته نمیتونید، یعنی فکر الटरनेटिव्ی داشته نمیتونید، خودتون اقرار شدید. برای همین من به شما برادر عزیز پیش از اون که به این سوال شما سوالتم جواب دادم که اگر به جای کبیری میبودید شما چیکار میکردید، من باوری دارم که همین مسئولیتی حالا محمد اقبال صدرالدین شاید شما از من خوبتر نشناسید. من باوری دارم محمد اقبال صدرالدین هم آدمی چی نیست، یعنی یک آدمی کوچک نیست. وقتی که مسئولیت یک ملت، مسئولیت یک حزب به دوشش میفرود، همین صبرش هم صبر کبیری میشد، مسئولیت شناسیش هم مسئولیت شناسی کبیری، یک کمتر پیلیش یک کمتر مینیش از این زیاد نمیشد. چون که وقتی مسئولیت گردنت رو میفرود تو فردی دیگه اندیشه کرده نمیتونی، تو جمعیتی اندیشه میکنی. هر یک گپ گفته که باید بالای ترازو میمونی که نتیجهش چی بشود. حاضر محمد اقبال سنگ میزند، چوب میزند، ماکسیموم همون بلای اومدگی به سر خودش میزند، ماکسیموم به سنگ میزند، به چوب میزند، هایگیر میکند، هایمون میکند، داد میگوید، وای میگوید، یک بلا بیاد به سر خودش، یک تا خودش تنها میسوزد. کبیری گپ زند، یک حزب گپ میزند، از نام یک حزب گپ میزند، مسئولیت یک حزب در گردنش است، همین چیز فکر کردنش نکن. برای ملت گپ زده شده است، مسئولیت ملت به گردنش میفرود. مثلا از نام پیمان گپ میزند، از نام 4 ائتلاف حاضر 3 ائتلاف گپ زدنش در کار و در اروپا گپ میزند. هر یک گپ این مثلا گریم سیاست یک حزب دونسته میشود، گپ محمد اقبال سیاست یک رسانه دونسته میشود. وزنش فهمده شدید برادر؟ گپی کبیری من گپ شما نبریده گوش کردم، همین با آدمانه گوش کردم گپتون. گپ محمد اقبال ماکسیموم گپ یک رسانه است، ماکسیموم گپ یک رسانه است، ماکسیموم. گپ کبیری گپ یک حزب است، گپ یک پیمان است، گپ یک ائتلاف است. در اروپا است مسئولیت هر یک گپش مسئولیت 10,000 آدم است، یعنی سیاست یعنی 10,000 آدم همینجا در کدوم سیاست است؟ گپ این کبیری زندگی یعنی مردم است. هر یک همین مردمی همینجا بیدگی، همین مهاجر همینجا بیدگی، حتی در روسیه بیدگی، حتی در اوکراین، در قزاقستان بیدگی مهاجر که مثلا خصوصا مهاجران اروپا که
اینش من اعضای نهضت گفته نامه گرفتگی است، اینش من جانبداری نهضت گفته نامه گرفتگی است، اینش من خیشی نهضتی بودم به من حکومت فشار آورد گفته نامه گرفتگی است و این نامه به حکومت اروپا پیشنهاد کردگی است. هر یک گپ کبیری مسئولیت دارد. بالای هر یک همین آدمی همینجا زندگی کرده ایستادگی، بالای مخالفت، بالای ملت مسئولیت دارد. کبیری هر یک گپ چینده در ترازو مونده گپ زده نشتن کن. وزنی گپ بین محمد اقبال و گپ کبیری از زمین تا آسمون است. محمد اقبال هیچی مسئولیت ندارد، لبه گپ میگوید ماکسیموم بالای اومدگی به خودش میزند، ماکسیموم هیچی مسئولیت ندارد، ابسولوت نه. از عاقبت گپش یگان خیل مسئولیت نیست، یگان خیل جوابگریش نیست، یگان کس. گپ کبیری جوابگری دارد. در داخل تاجیکستان هم همین طور بود. برادر شوکت در داخل تاجیکستان هم همین طور بود. در بیرون تاجیکستان هم همین خیل است. برای همین برادران عزیز بیاین مثال گیریم، محمد اقبال برای من یک برادر است. من هیچ وقت یگان ساعت یگان لحظه همین محمد اقبال به خودم دشمن یا رقیب یا اینکه مثال گیریم یک کسی خصم داشته خصومت داشته احساس کردگی نیستم. یگان مراتبه در یگان لحظه جوش بیاد همکاری کردگی هستیم، جوش بیاد دوستی رفاقت کردگی هستیم همش. لیکن برادران عزیز همه چیز جای خودش بمونه، هر یک کسی در همون جای خودش برکشیم. برای همین من گفتم که برای همین من به شما سوال دادم که پیش از اون که جواب تیم جای کبیری میبوده چیکار میکرد؟ جای کبیری می افتادید کلتون 2 برابر کار میکردگی میشد، 2 برابر نه 10 برابر زیاد خیراتون به کار میدروید. وقتی مسئولیت به گردنتون میافتاد وقت خودتون تنها باشید یک گفتم میگیرید هیچ یعنی یگان چی میگو در ما سوغدی ها چی است؟ زبان به نلاگ نیست، زبان به نلاگ نیست. گفتم میگیرید مسئولیت در گردنتون نباشه، یک مسئولیت احساس نکنید. وقتی که شما مسئول هستید، من باوری دارم همین محمد اقبال همین روز اومد وظیفه کبیری گرفت، همین ماکسیموم شود کبیری همین مسئولیت شناسیش هم ابسولوت دیگه میشد، گپ زنیش هم ابسولوت دیگه میشد، دیگه وقت کشالوانش نمیگود، ایدی چورتیاش نمیگود، دیگه اون وقت پلی اسب نمیگود، دیگه یک گپوش برکشیده میگفتگی میشه. فهمیدید دوستان؟ این میبیند که اینجا شهر بی دروازه نیست دیگه اون همچون یک مسئولی یک حزب گپ میزدگی میشد. مسئولی 10,000 نفر و 20,000 نفر آدم در گردنش بیدگی گپ میزدگی میشود، گپاش چیندگی میشود. برای همین دوستان گپ در سر این است و دونسته باشید که حالا همین یک 2 تا برادر داریم در همین مسئولای بلندپایه حزب نهضت کار میکنن در همین ترکیه. من همین رنگ شما همین گوششون به قماد آورده بودم، این کارتون خطا و کارتون خبرو کبیرین خیل بیزارشون کرده بودم. تو حال حاضره همین گپوما به کلم آورده زده همین خیلی مسترم میکند که تو همین خیلی گفته بودی تو مور همین خیلی میکردی مثلا گم چند هر یک مثلا گم چی هیچی نگاندم. وقتی همین برادرو میبینم مستر میشم. برای چی؟ برای اینکه وقتی همین میبینی که همین مسئولیت احساس میکنی گپا تماما دیگر میشود. وقتی مسئولیت احساس میکنی تماما گپا دیگر میشود. او دیگه تو دیگه یک آدم رسانه دار فهم گپت بولو یک رسانه نه، همین کارت بولو یک رسانه نه، رسانه یک شوخه کوچکی فعالیتت میشود، حتی بر رسانه نمیرسی رفته. اون شاگردت گرفته کار کند میکند نکند دیگه تو بر رسانه نمیرسی رفته. حالا من گپ زده شدم، برادر گپ زده شده، تو دیده شده ای، شنیده شده ای، همه قدر آدم ها هستن اینجا که گپاشون نشنیده اما مثلا ریگه چیزی برادر شوکت جان بله
خواهی شما میگین که مثال در جای محمد در جای استاد مودین کبیری اگر وای باشه گپوشه چیم گپ میزنه خواهی این یک طرف بذاریم. خواهی پس برای چی همین مودین که استاد مودین کبیری چند سال شد مثال همین حزب ده مثال رئیس حزب است. همین مثال با طبق دموکراتی باید چند ساله رئیس حزب شود، 5 ساله نیست. برادر عزیز، بین یک حکومت بین حزب سیاسی فرق گذاشتن در کار. مشکل برادرای ما همین است که بین یک حکومت بین یک حزب فرق گذاشتن نمیتونن. ما برای چی حکومت تاجیکستان تنقید میکنیم که 20 سال باز دیگر نشده است؟ برای اون که یک حزب وقتی که یک حزب قله رفته میرسیدگی یعنی خودش نشون میدادگی این حکومت است. حزب وقتی که حکومت رفته گرفته خودش نشون داده نتونست، سونی گپ میزنی، سونی دیکتاتورش میگویی، سونی عجود نوبرویش میگویی. فهمده شدید؟ یک حزب قله آخرین رفته رسیده کار میکردگیش این یعنی حکومت گرفتن، قدرت گرفتن است. بسیاری حزب مثلا گریم شما نگاه کنید، همین ژیرینوفسکی برابری حزبش تشکیل کردن، یگون مسئول یگون بار دیگر شد. زوگانف در روسیه یگون بار دیگر شد. همین شیخ غنوشی در تونس رئیس حزب نهضت اسلامی تونس ولی در ترمه خور رفته است، یگون بار دیگر شد. و یک کنار گذاریم برادر شوکت جان. هیچ کس کنار نمیگذاریم. شما گپ من نفهمیدید. در همین حال نگاه کنید، یک حزب سیاسی تاکتیک دارد، سیر دارد، سیر موفقیت دارد. سیر موفقیت یک حزب در مثلا گریم چی یک رئیسش میموند، یک مسئولش میموند. چند حالت‌های هست که برادر عزیز بین حزب بین یک حکومت به رفته رسیدگی خودش نشون دادن نتونستگی فرق گذاشتن در کار است. لیکن من به گپ شما زید نیستم که مثلا گریم در حزب هم مثلا گریم دیگرگونی بیاد، در حزب هم مثلا گریم مسئول دیگر شود. بیایید همین چیزه به همین حزب خودش مونه. برادر شوکت جان، برادر عزیز، من باوری دارم که اگر انمی در داخل حزب نخواهند که همین کبیری رئیس نباشد، یک روز هم کبیری رئیس شده نمیتونند. همین در داخل حزب نخواهند که همین کبیری رئیس نباشد، یک روز هم کبیری رئیس بوده نمیتونند. اکنون گوش کنین برادر شوکت، من نمیدونم که در داخل شما چی گپ است. محمد اقبال گپ زنید. میکروفون تو فعال کردید. صدای من رفته است برادر؟ صدایتون هست، اکنون بیاید دیگه به دیگران نوبت برادر. من گپ ما تمام کنم میونم. خب گپ میزنید. خب گپ میزنید. خوب؟ تمام. محمد اقبال نامتون دیگه کردید. وطن 665 شد، چی شد؟ گپ زنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الحمدلله، بفرمایید. برادر دیگری من نوم دیگه نکردم، من نو در اومدم که نو قبولم کردیم. ما فکر کردم محمد اقبال وارد شده که بود، او را میکروفونش فعال کردم که شما بینام بجاش وطن 665 پیدا شده است. بهترین اکای شوکت جان برنامه نه که خوبتر بهتر میشید که همین استادی ما را خیلی کم کم سنگ نمیزدین خوب میشیده. هم استادی محمد اقبال ما را خیلی. استادتون کی است؟ استاد محمد اقبال. استادتون هیچ کس سنگ نمیزند، زنده باشن استادتون. گوش کنید برادر، همین نادرست فهمی دوستان عجایب است. یگان کس ایجنده در اینجا، یگان کس به محمد اقبال سنگ نمیزند،
و یگان کس هم نمیمونم که در همین برنامه من باید به محمد اقبال سنگ بزند. اینه در خاطرتون داشتم. برای چی؟ برای اون که برادران عزیز با محمد اقبال گپ داشتگی رود در برنامهش گپش بگوید رو بروش. و اینجا درباره محمد اقبال به من گپ از من گپ پرسیده شدید یا که فلان چیز پرسیده شدید، من تنها نظر خودم بیان میکنم بدون اینکه به شان و شرفش با آبروی حرمت احترامش من لطمه زدگی باشم. همین گپی که مثلا اگر محمد اقبال بجای کبیری باشد با مسئولیت کبیری بیاید، مثلا گریم علاقه گپ زنیش دیگر میشد، کجاش سنگ زنی است؟ من خودم مثال آورم که تو یک همین مسئولیت احساس نکردم گپ زنیم دیگه بود، شما این خیلی گفته میگشتم دو دوای کرده. حالا نو اینها نو مثلا استعفایی رهبریت برآمده شده است. این حالا همین حاجمت میرزاقل زنده هستند، دوملو ثابت از ناحیه اش زنده است، هر دومان یک شدیم. حاجمت میرزاقل مسئول ولایتی بودن، ما مسئول ناحیوی بودیم. به پیش میرزاقل حاجمتوف از بالای محیدین کبیری به شکایت رفتیم، گفتیم این آدم لیبرال، این آدم اسلامی نه، این آدم استفاده دادنش دکاره. به این گپ تقریبا 20 سال شده ایستاده است، تقریبا 15-16 سال شده ایستاده است همش. و حاجمت شنوندن مویه گفتن که اصلا این گپتون نادرست است، چون که یک برآمده ایستاده به ما نشون دادن در تئاتر جوانانی شهر خوجند برآمد کردگی. موضوع برآمدشون حجاب زنان برای ما خط قرمز است. موضوع برآمدی کبیری در تئاتر جوانانی شهر خوجند برآمد کردگی. در اونجا کبیری گفته که حجاب دختران برای ما خط قرمز است. در اون وقت گپا گفتن خیلی جسارت میخواسته. گفتن که یک لیبرال همین گپ میگود، لیبرال چی حجاب چی، مثلا شما این خیلی گپ زده است. برای همین برادر عزیز وقتی که بچی اومدیم به ترکیه اومدیم، در ترکیه هم من بابا جان قایمزاد زنده است، محمود جان فیض الرحمن زنده است. چندین بار ما همین مسئله بحث کردگی بودیم، لیکن در داخل خودمون با دلیل، با اثبات، با چندین نفر بچه هایی بودن که قضیهشون بحث میکردیم، در داخلمون بحث میکردیم. و امروز هم برادر عزیز یگان کس زید شما نیست که زید گپ شما نیست که مثال گریم یک نفر رهبر اینقدر دوری دراز نیستد و مثلا گریم باید استعفا بدهد و باید دیگر کس رئیس شود. این هیچ کس زید این نیست، در اصل ذاتاً هیچ کس زید این نیست، لیکن فقط همین چیزه با عهده کسایی که حق انتخاب دارن به همینها گذار کنیم. همینها حق کسایی که هست رئیس ایواز کردنش در کار و استفاده دادنش در کار و مثلا گریم دیگر رئیس شدنش در کار بگذار در عهده اونها باشه. ما با اونها تاثیر گذار، با کسانی که رئیس انتخاب میکند رئیس دیگه میکند با اونها تاثیر گذار باشیم. در این مثال شبکه‌های اجتماعی دادوهای کردن ما چی فایده میتد؟ کی گوش میکنه این دادوهای موره؟ مثلا اساسا خلاصه هم همین شده است که زیر مثلا اگرم یک حزب اگر زیر تاثیر گپ‌های شبکه‌های اجتماعی تصمیم بگیرد و حزب نیست و هیچ هم تاثیر نمیکند این چیز. مثلا برای یک حزب بیاید زیر تاثیر مثلا شبکه‌های اجتماعی دادوهای شبکه‌های اجتماعی رئیس دیگر کنه، میخواست که دیگر نشود لیکن دیگر میکند. برای برادر عزیز این چیز، این مسئله از این زاویه‌اش درک کردن لازم است. بیایید با اون کسایی که در ریاست حزب نهضت اسلامی تاجیکستان هستند یک بار با اونها شناس شویم. 25 نفر میگویند
این 25 نفر کیا هستن که فقط کبیره انتخاب میکردن دیگه رو قبول نمیکردن، حتی خودشون قبول نمیکردن، نامزدیشون باز پاس میگرفتن. یعنی کی بودن خودشون؟ یک بار بلوشون کور کنیم، شناسیم، یک زنگ زنیم، قطعیشون گپ زنیم، مثلا بگیم که و شکایت نامه ها فرستونیم، فکر نظرمون رو بفرستونیم. اعضای حزب هستیم، مثلا گریم بعد اعضای حزب هستیم، اگر به شورای اجرایی مراجعت کنیم که من اعضای حزب هستم، من میخواهم که از بسیاری از سیاست های حزب مخابر باشم، این رقم واتساپ من شما از قرارهای به من فرستونیتون، مثلا گریم چه قرار با اومدتون، چه کدوم قرار گرفتتون، من فکر نظرمو در اینجا بگویم، مثلا گریم با مستقیما با شما تماس بگیرم، طلب کنه شما اگر اعضای نهضت باشید. اگر اعضای نهضت نباشید، اگر اعضای نهضت نباشید، من نمیدونم که شما به چی بگم. مثلا اون چیز گفتن نمیتونم به شما. برادر شب میمونید نگاه کنین اکا شاوکا جان و تا گپشون گفته شوان ریگری عذر بیادت برادر، هم بچه خفه نکنیم. ریگری وطن 660 شما گپتون تمام کنید برادر. مالی اکا شاوکا جان خیلی کی با فکری ما هر دوش چوتکا مبارزه بوده سای کاک ندای ما دا فکر هر دوش معقوله، اما استاد که مخالفت میکنه خیلی که اما خیلی با فکری ما حس میکنیم که هر دوش همی کاک ندا مبارزه بوده سای. درست اکا؟ مبارزه با کی؟ با رژیم اخی با رحمانوف. بسیار خوب. بعد چی؟ میکنم فکری من ایده همین قیکی هر دوش هم چوتکا زیدی رحمانوف مبارزه بوده. البته که استاد کبیری دیپلماتی دوره، تای نداره، خیلی که این مردک آدمی باسواد پروفسور کار میکنه. اما اینجا هست مخالفت بله او هست. همونجا ما حس کردم که شما سنگ زدین، من اون را گفتم در خیال کردم که چی سنگ؟ همین درگاه پای من چی سنگ زدن دیدید؟ می خیلی اکد خفه نشینده که جون همین مثال نه من این چی خفه نیستم. شما فکر میکنی همین گپای من محمد اقبال نمیشنم؟ اون خیلی چی نیست، همین زنگ بزنه میگه چی نمیده تی گفتی مثلا بیا نه من اینجا گپ زن. ما باید به همین گپای گفتیم قطعیش با روبرو جواب بدم برادر عزیز. اکا شاوکا جون نگاه کنین همین با گفتی شما عین حال شما همچون ما یک چیز دیگه همین محمد اقبال به همین چیش با همین چی میگو همین زشیت تمام نیاز ندارد. همین میخیزد گپم نقل نشد خودش زنگش میزند گپش میگو شید گپ نیست. بیایید کم میکنیم گپ نیست اکا. با گفتی شما اکا همین شما یا آدم حزب یا آدم حرکت یا آدم همین مثال پر تجربه در کجای مبارزه اومدگی؟ با گفتی شما سوال بسیار خوب داده. من شخصا خودم جواب میتیم. بله همون شخصا فکر شما مشغول شدم. من خودم جواب میتیم و از مسئولین پیش گپتون ایده یک توده در کجاش اومدگی؟ 9 با اومدگی. چند؟ 9 با اومدگی. همین یکیش اومدگی تمام. نه ما حس میکنم که اولی نه برادر عزیز این خیلی هسته. همون یک چیزی که در سیاست در مبارزه سیاسی چیزی که لازم است، چیزی که لازم بود به استادی خودش همش اجرا شده اومدگی است در سطح جامعه بین المللی. خب در سطح خودش همش اجرا شده اومدگی است. فهمیدید؟ و برای جامعه بین المللی یگان فیشنگ ماندگی نیست است که بگوید نه شما با طور آسایشته این کار رو میکردید و نکردید. یعنی یک حزب سیاسی که میگوید که من با طور آسایشته مبارزه میبرم، با راه سیاسی مبارزه میبرم، در سطح حزب نهضت اسلامی تاجیکستان همه همین استادیا رو
همین استاد های به طور آسایشته حالا او یک برادر گفته خنده شد میگه گاگا اشکار نمیکند پوتین چیکار کرد که این مال چیکار میکند گفته شده بود که انا همون استاد ها هرچند مثلا گریم نتیجهش معلوم نیست اوکی نتیجه میدهد نمیدهد معلوم نیست لیکن به خاطر رعایت طلبات جامعه بین المللی بله همینه اجرا کرده آمد و در همون نشست های سازمان های بین المللی رفت شرکت کرد ادوکات های بین المللی گرفت در سطحی سازمان ملل متحد 13 نفر عضو حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و ادوکات بزرگمهر یاروف زید سیدوف سفید کرد در سطح کمیسریت عالی سازمان ملل متحد این کار کرد در سطح اتحاد اروپا 2-3 رزولوشن اتحاد اروپا را گرفت یعنی 2-3 با آموختن شکایت های حزب نهضت اسلامی تاجیکستان اتحاد اروپا 2-3 رزولوشن داد هر سال در نشست های سازمان امنیت و همکاری اروپا نماینده ها شرکت میکنند سعودی گاگا تا 4 سال چی کرده به سعودی گاگا رفت همه این اجرا شد یعنی ما اگر دیگه کوشش های مشروعی غیر آسایشته رو هم اگر به دست گیریم جامعه بین المللی ما رو گفته نمیتوند که شما یعنی کارهایی که برای آسایشته میشد کردن در کار بود نکردید ما اقلا امروز به دهان جامعه بین المللی این رو گفتن این رو نگذاشته ایستادیم که بگویند که نه شما رفتین هیچ کار نکرده شما تروریست ها اکستریمیست ها رفتین از کارهای غیر آسایشته از فعالیت های غیر آسایشته کار را سر کردید برای همین برادر عزیز یک حزب سیاسی اگر این راه را طی نمی کرد یک حزب سیاسی اگر این راه ها را قدم به قدم طی کرده نمی آمد دیگه کارهایی که شما در نظر دارید و در کلتون چغ زننده شده در کار کردن نمیتونید بله من فهمیدم مثل طالبا سنگ میزدم بله من فهمیدم شما فهمیدید بله برای همین برادر عزیز امروز شما اگر به صحبت های رهبریت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان محیدین کبیری اگر گوش کرده ایستادگی باشید اهمیت داده ایستادگی باشید این گپ رو گفته ایستاده است این گپ رو گفته ایستاده است که مثلا ما علیه حق پیدا کردیم که همه حتی وی سندی وی سطح 51 سازمان ملل متحد را مثال آورد در اونجا این چی است کبیری در مصاحبه من این را مثال آورد این چی گفتن این گپ است این گفتن این گپ است که در اونجا ذکر شده است که اگر یک ملت با راههای آسایشته نتواند حکومتش رو تغییر دهد دیکتاتور رو یا که یک حکومت مستبد و ظالم رو تغییر دهد میتواند که با راههای غیر آسایشته مبارزه برد یعنی به دستش سلاح بگیرد برای دفاع وطن و ملتش او با زبان دیپلماتی میگوید باید اهل فهم این رو درک کنند که مثلا ما چی گفته ایستاده است یعنی پاراگراف یا سطح 51 یا 50 چی سازمان سند سازمان ملل متحد یعنی چی کانونسیون سازمان ملل متحد یعنی چی اونجا چی گفته ایستاده است که این کبیری به زبانش آورده ایستاده است با این چیزها صرفا رفتن در کار است یک نفر یک رهبر که مسئولیت در گردنش است به زبان دیپلماتی گام میزند اگر از او شکایت داری اول زبان دیپلماتی او رو درک کن که چی گفته ایستاده است وای این چیزها رو درک کردن لازم است برادران عزیز بعد بله بعد سونیم میفهمی که در کجا آمده رسیدگی به این سوال مثلا اگر این سوال رو نمیدادید خام به این سوال خودتون جواب بداشتید به آن آمدگی میدیدید اکای شوکت جون ببخشید مقصدی گپ دیگه بود من فهمیدم هر چیزی که استاد میگه وقتی که همون سودی گاگا داد من فهمیدم همش
هر وقت سخن میکنیم من میفهمم اخی. من مثال اگر که همین بینی که مردم با شما گفتگو میکنه مثال بگیریم 90%ش که نفهمه 10%ش میفهمه. مثال تماشا کردن ایسوسه و از چیزا چی کارو میگذره نمیگذره اکا همش میفهمم. من قد شما رو زنگ میزنم در کارشوا میگم. اما با نیجا گپ در سر ای که من سوال ما با ای بود که ما در جاش اومدیم آیا مردم تا کجاش قطیخمون آوردیم گبی نه یکا. همین سوالتون هم بسیار سوال جنون است. مردم قطیخ باید هیچ جای نمیشه. چقدر قطیمون های و چخیل که استاد کبیر گفته بود که برای ما گفت بسیار ناروزگی بدن لازم نیست، برای ما بسیار طرفدار بدن لازم است. شما فهمیدین در کدین گپی مرا اکا؟ یعنی که بسیار لازم در ما از نو طرفی بدن مردم بسیار نو طرف، اما به ناراضی بدن بسیار مردم، اما طرفدار چند قدره؟ من های نه را در نظر دارم. برادر عزیز، ما در برنامه گذشته درباره 1 میلیون نفر اهالی بلاروسیه وقتی انتخابات پرزیدنتی با ناراضگی از پرزیدنت شدن لوکاشنکو 1 میلیون نفر به میدان ریختگی بودند. حالا ما تصور میکنیم که در تاجیکستان 10,000 نفر آدم به میدان ریزد، تاجیکستان امامعلی گریخته میبرد. همین خیلی تصور داریم. از لوکاشنکو دیده امامعلی رحمان خیلی با آداب است، خیلی دیپلمات است، سونی. ولی همین شراف‌الدین گدایف در اروپا حکومت موقت تشکیل میکنه، گفته دو گشته است. حکومت موقت میلیون نفره بلاروسیه در اروپا تشکیل شده است. با گپ من احمد دقت دید، ما در 6000 کیلومتر تاجیکستان قرار داریم. مخالفای بلاروسیه هم سرحدی بلاروسی هستند، دفترشون یعنی مقرشون در لیتوا است، در 200 کیلومتری بلاروسیه. فهمیدید؟ بله. از دستشون یگان چیز ناماده شده است. 1 میلیون. با کوزن مثال گریم این درباره برآمدن گپ زدن این خیلی بعضی رسانه‌داری اینها ما گپ زده شده. چندین استودیوهای بقوتی مثال گریم میلیون دلاری بودجهش میلیون دلاری دارن. اپوزیسیون بلاروسیه در گرانیت بلاروسی ایستاده، از دستشون هیچی ناماده شده است. در گرانیت بلاروسی ایستاده. برای همین برادر عزیز این چیزها هم تو گپ، فقط یک گپی برآمد و این خیلی چیزا نیست. سیاست و امروز برنامه میرزی خود برزم همین امروز برنامه میرزی استراتژی میکشی پگه کونه میشود. ما در همین دنیا زندگی که در همین عصر زندگی کرده ایستادیم برادر عزیز. سحر میخیزی گپ دیگر است، سحر میخیزی سیاست جهان دیگر شده است، سحر میخیزی مثلا مناسبات های بین المللی دیگر شده است. در یک شبانه روز برنامه کشیدگی آدم گسیل کردگی هستی، برنامه استراتژی ریختگی هستی، اون وقتی گپ زنون کردگی هستی، یک طرف سفیر فرستادگی هستی، وای که رفته بو خوردنشتر کو فلان قدر 5-6 ماه آمادگی دیگه هستی، پگی روز میخزی این برنامه ادو تمام دیگه یگان کار نمیبیاید. در همین عصر هستیم برادر عزیز. بله این گپتون درست 100%. برای همین این چیزها درک کردن لازم است. بدون درک نمیشود برادر عزیز. هم تو گپ‌های ولوله کتی نمیشود. سلامت باشید. تشکر جان برادر عزیز. سلامت باشید برادر. جمشیدی چی زنگی هنگی برادر جمشید همه دوستان گپ زدن فرصتی بدن یک بار همشون به نوبت بتیم
گپشون بگویند بعد شما گپ بزنید اگر راضی باشید. بفرمایید دوستان، چیزی گفتنی بودید؟ من گپشون بریدم، عذر، و بفرمایید گپتون زنید بعد دوام میتیم. بعد گفتن ما بسیار گپا گپ زده نکه شوقت راستی همین عبدالله کجا رفتن؟ اما یک چی میپرسیدیم از عبدالله اگر میشینن همینجا داخل میشین ان خب عبدالله شونده ایستاده باشید خود داخل شوید. یک دقیقه بسیار نه راستی داخل شوید. شما گپتون گویید بعد جمشید گپ نباشد تو عبدالله در آمدن جمشید گپ زنن دوستان. مایلش تشکر. جمشید گپ زنید. جمشید میکروفونتون رو فعال کنید گپ زنید. جمشید هستید؟ جمشید گپ زنید. میکروفونتون رو کشتید. جمشید معلوم است که اینجایید. گپ زنید. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. گپ زنید. شما باید سوال همین شما 5 وقت نماز تراویح خوندید می؟ بله. سلامت باشید. برای همین چند بار عبدالله وقتی گپ زده شدگیش در اکرانی پورا گپ زد. برای همین حضور عبدالله از چی بیرون شد؟ هست بو گپ نه برمدن اکو دوستان بفرمایید. ای عبدالله ندار اومدن اکه شوقتا؟ در اومدن همین جان عبدالله. من عبدالله راستی ما با ملاحظه رفتیم وقتی شما گفتین که بیا شما درک کنین کسانی که شما قابلیت خوب درک کردن دارین لیکن خوب درک کردن ندارین. ما میخواستیم همین صحبت خودمونه که اول در سرش شما قطع کردین ما را با یک انجام میرساندیم ده صحبت تمام نمیموند. برای که ما از سوال هایی که کردیم که مردم ما برای چی گونه شده مبارز برای چی گونه میشوه، برای چی من عبدالله را دعوت کردم من سببشم گپ میزنم. وقتی شما گفتین که شما مثال حقیقت جواب ندادین به خاطر که شما راوی هستین کم ترک جواب تاخیر دادین دروغ نگفتین دیگه خیلی گفتین ما مثال نسبت به ما کم ترک خوب نمیرسه برای که ما سخن از قلب میکنیم. برای همون قرار من میخواستم که امیر گپ زنم. ما صبری که مثال محیدین کبیری همچون سیاستمداری که مثال ما او را شناخته میشناسیم از تمام مبارزانی که هسته ما در این یگان چی نداریم، چی برآمدهایی که در کدام جلسه ها میکنن و چی در کدام تلویزیون‌هایی که برآمدها میکنن انالیزهایی که مثال دارن یا که سیاستی که او انالیزی رو میکنن درجه انالیز کردن سیاستی وی را ما هازی ممکن که ندیدم مثال کسی که مثال سیاست هم انالیز کنه. برای همون قرار برای چی سستکاری میکنن، برای چی صبر میکنن، برای چی یکی از صبر برای سیاستمدار صبر از همه چی اساسی حساب میشه. برای چی؟ برای چی سیاستمدار با صبر خودش همون روش روند سیاستی که مانند یک آب روان میروه وای وقت ساعت خودش نگاه میکنه که کدام لحظه میتونه که داخلی همونجا شوه و کاری که انجام دادنی میخواه برای حزب برای حرکت برای خلق مردم همون وقت انجام تیه. اگر که وقتی لازمه را که او نگیره او روندی آب سیل میبره او سیاستمدار. برای چی محیدین کبیری داخلی آب نمیشوه؟ برای چی که میدونه که او سیلی که آمده است با سیاستی که مثال هیچ کس او را دیگرگونی کردن نمیتونه و شوشته میبره.
سوالی که شما دادین اگر شما در جای موحدین کبیری میشیدین شما چی کار انجام داده میتونستین؟ هر کسی در جای موحدین کبیری میشیدی چی کار انجام دادن در حال حاضر؟ برای چی که موحدین کبیری با آدمای میفهمیدگی سیاست میفهمونه که حاضره کرده هیچ کاری که از دست ما باشه مانند شما مثال آوردین که اگر 1 میلیون نفرم روی کوچکی حاضر ببرویه هیچی از دستش نمیبیوید. برای چی؟ برای چی که سیاست تاجیکستان ما از علاهیده از سیاست قطعی که ما زندگی میکنیم آسیای مرکزی نام داره جداگانه دیده نمیشود. موحدین کبیری ما را یک دولت جداگانه نظر نمیکنه. برای چی که ما رنگ کارتش ندا میکنیم. اگر که کارتش ندا میگه یک تشکی همون افتی تمامی همون رخ میده کی اجازت میده که رژیمی در تاجیکستان بودگی از بین بروه. هیچ که این اجازت برای چی؟ برای چی که همون کارتش ندامی که گفتگی ما همش میافته، چه قرقیزستان باشه، ازبکستان باشه، قزاقستان باشه یا ترکمنستان باشه. برای چی یک دولت خوردکک این قدر چی کلان داره، این قدر مجموعه کلان داره که میلیون ها دلار در اونجا صرف میکنن، قرض های میلیون 100 میلیون دلار را در او استثمار میکنن، گرفتن نمیشون آنها، تمام نمو دستگیری میکنن. اون برای خاطر چی؟ برای خودی، برای خاطری که همون قطعه خرد زمینی که هست باید صاحب استقلال، صاحب ملک، صاحب منزل، صاحب سخن، آزاد آباد نباشه، صاحب دین نباشه. برای چی که روند اساسی که میانی همون قطعه زمین آسیای مرکزی جدا کردگی او روند باید نبرویه. او ما قطعی موحدین کبیری رضا هستم میانی ای آب در آمدن این به خودکشی مانند داره. ما کسی که نمیفهمه که مثال حاضی ما میتونیم به 10,000 آدم، به 100,000 آدم، به یک قطعه که ما مثال یک جای ما همه را پیشگیر میکنم که یک کار نشوه که من میخواهم که همین سیاست مداری مثال موحدین کبیری ما میخواهیم کم ترک همین بس سادگی امیره فهمانه برای مردم، بس سادگی برای برادرانی که حاضی میخواهند که همین روز پگه یک شوه. این نمیشوه این کار. این روز پگه دیگه در سال دیگه نمیشه، لیکن میتونه که حتی پگه در شود. برای چی؟ برای چی شما خودتون حاضر گفتین که ما سحر در میتونیم خیزیم که سیاست جهانی دیگه شدگیه. برای همین قرار ما همین لحظه را نگاه داریم، همین لحظه موافق مناسب برای سیاستمدار میفهمیدگی ما همین لحظه را نگاه داریم. لیکن ما پریتنزیا برای موحدین کبیری کرده میتونیم برای که در داخل تاجیکستان وقتی که صاحب حزب مثال حرکت مثال رئیسی میکردن و مثال پیشگیری و نظرسنجی نکردن مثال پیش همین راه نگرفتن، ما فقط پریتنزیا میتونم برای همین کار کنم که همین مردمی که مثال به خاطر موحدین کبیری نه، به خاطر مثال یک تا اعضای کمیسیه ایوای نه، به خاطر هیچ کسی، به خاطر اسلام شده مثال دستگیری همین حزب کردن، همو آدما را در خطر موندن و همین مردمی که ایرو سرگردان هستند خاطر پیش نگرفتنی همو ما برای همین قدر میتونیم که استاد مثال عیبدار کنیم. بعد دیگه شرط ما نمیتونیم حالت حاضر ده از همه سیاست گرفتگی او را من میفهمم، من برای ما هیچ گفته نمیتونم شه. برای چی او پیش کار نمیکنه؟ وای میتونه که برآمد کنه، وای میتونه که جلسه بروه، وای میتونه که اوچرک بنویسه، میتونه که دکلات تیار کنه در یوروپارلمنت یا که در دیگه جو در تلویزیون هر دولت ها. برای چی؟ برای چی که او را شناخت کردن. به خاطر چی شناخت کردن؟ به خاطر مردمی که اسلام دستگیری کردن، مردمی که موحدین کبیری را نه اسلام دستگیری کردن. برای همین قرار برای همه حاضرش ما امکانیت ما فقط یک چی میخواهیم که برای چی ما صحبت از یک جای بدن ما هیچ را حل نمیکنه، لیکن اختلافات از بین میبره میان مردم. برای چی؟ برای چی ممکن که وقتی که یک جای شوه ابرد نسبی از پیدا میشوه. ابرد نسبی از چی معنی داره؟ من میفهمم که مثال وقت ساعت خودش که آمد که مثال ایمپریا که مثال از بین رفت، این پوشیده نیست که دیگرگونی در تمام مثال آسیای مرکزی میشوه، چی در قزاقستان باشه اول در اوجه شوه، بعد در قرقیزستان، ازبکستان، بعد مودا میشوه. البته دیکتاتور میگیره کم ترک
метона ки сусти дарора, метона ки қонунҳое ки мисол дарора ки мисол дигаргунӣ камтарак мардума мисол баризогӣ дарора и сценариян вуҷуд дора, сценарияҳои бисёре вуҷуд дора ки мисол метавонанд ки и сиёсатмадороне ки мисол нақша мебозанд барои мардумора ира мисол барпо андозанд, леки ҳозираш да сиёсати асосияти болои мардуми мо да буданай, мо бояд барои чи именно мардуми Тоҷикистон, барои чи ки мардуми Тоҷикистон 70 соле ки давлати шӯравӣ буд, ин қадар маблағи 70 сол вақт рафт, ин қадар кӯшишу ғайрату суме ки дар мардума аз дин бировардан, мардума бедин кардан, бехудо кардан, мардума ҷидо кардана, як кӯтоҳтарин вақт лозим буд ки тамоми мардум хезану калимаи шаҳодат гӯяну якдигара бародар донану гӯянд ки муқаддасоти мо мо ира ҷидогона мекунем. барои ҳамон ҳеҷ кас мора ихтиёр соҳиби ихтиёр намемонад ки мо сиёсате ки мардуми мо мехоҳанд ҳамура мо пеш гирифтаву зиндагии сарбаландонара дар ҷумҳурии худмон барем. мо ҳами ростигап агар ҳами Абдулло агар ҳами суҳбатҳое ки мо карда бошем ягон камтарак лағжиш боша ё ки нофаҳмӣ боша, шумо агар як мегуфтен мо барои чи ҳами суҳбата барои шумо кардум, шумо бародар шумо ҳам одаме ҳастем ки дар сиёсате ки мисол чандин солҳо ҳаста, шумо мехоҳем ки фақат дар бари мардум бошену дар ин сиёсат хабардор бошем ки чӣ равандҳое ки мисол дар миёни аввалаш миёни мардуми мо ҳаста, мо шумо пайгирӣ медозем вайра. мо анализ карда омадем ки мисол айб аз мисол ӯ шахсоне ки ҳозир мисол соҳиби ҳизб ҳастанд ё раиси ҳизб ҳастанд, айб аз ӯҳо нестай, ин кор накардани ӯҳо нестай, ин фаҳмидани ӯҳо аз потенсиале ки мисол чи ҳизб дора, чи мардум дора. оли потенсиали мардуму ҳизб нол ҳастай, нол ай ҳизб ҳастай, нол ай мардум ҳастай, нол ай як хай биё нол нагум аки чи бад нашав, як ай мардум ҳастай, як ай ҳизб ҳастай, ай сад як ай як ай. барои чи мо бисёр қувваи сахти калон қати муҳориба дорем, мо нобаробарем. қувваи мо барои чи? барои чи ки инструментҳое ки дар дасти ҳизбу ҳаракату мардум ҳастай аз инструментҳое ки дар дасти давлату ҳукумат ҳастай, қати давлатҳое ки ӯҳора пуштибонӣ мекунанд 10 маротиба 10 чанд 100 чанд аз мора зиёдтарай. мо наметонем қувва озмоӣ карда дар ҳоли ҳозир. мо фақат метонем ки мардума мисол шорӣ андозем ки аз сиёсат хабардор шаванд, аз камтарак фаҳмиши мардума дигар кунем ки ин имкониятҳоро мисол дар мо кам дида мешавад. саломат бошед бародар, достон саломат бошед. ҳама Абдулло мувофиқи талаби шумо фикрҳои андешушунаванд бод як бародари дигар пойда истодам. бародар бисёр чизҳои хуба қайд кардан. албатта من یک چیز گفتنی هستم که یک چیزی که چیزی ضروری قید کردم که دولت‌های ابوالقدرت نمیمونن که ما دولت خودمون صاحب شویم، نمیمونن. لیکن یک چیزی که هست که ما میتوانیم که مردمی همون منطقه میتوانیم که سرجم شویم و نفرهایی که زیایی که از این ملت است، از این مردم است، گویا که مردم آگاه کنن، مردم دعوت کنن به حق، با جسارت دعوت کنند. اون چیزهایی که دیدگاه‌هایی که سیاسی از دشمن نقشه میکشد اونها رو به مردم رسونند و مردم را آهسته آهسته تربیت کنند. وقتی که مردم تربیت میشود و مردم از حق خودش دفاع کند، البته که هر دولت ابرقدرت باشد خواه امروز خواه فردا چیکار میکند با همون مثل خواهش مردم راضی میشود. وقتی که اگر که گویم که مردم منطقه برای چی کلا که این خیلی که شما گفتید این منطقه آسیای مرکزی مانند همون کارتش نیدام میگفتید همین گونه است. ما مردم آموخته هستیم. همین منطقه آسیای مرکزی این زمین کلی همین مردم است. از برای همین ماکسیمال در درجه مثال گپ در همه دولت‌های آسیای مرکزی دیکتاتور است، حتی در قزاقستان هم است، مثال گپ در ترکمنستان، ازبکستان، قرقیزستان، تاجیکستان. این برای چی؟ برای آنکه یا که ملت‌گرایی هست، از اصل دور کردن است. حتی که بعد دولت شوروی پراکنده شدن ما به اصل حرکت کردیم، برگشتیم، ما به پررگی بر نگشتیم. میفهمید؟
از برای همین ما که به پورگی برنگشتیم در همون جغرافیایی که برای ما کشیدن گفتن اینجا از آن تو است زمین تو است همین جره حمایه کن و با از کی حمایه کن از مسلمانی که 100 سال پیش بین ما چی نبود سرحد نبود اکنون فکر کنید که امروز ما سرحد داریم 201 دیویزه روسیه ما را حمایه میکند از کی حمایه میکند از مردم افغان گوییم یا که از مردم ازبکستان قرقیزستان برای چی این مردم ها 100 سال پیش به ما هجوم نکردن ما را نابود نکردن این همش این نقشه است که از گویم که از همون برادرهایی که با ما در یک منطقه زندگی کردن 100 ساله ها از اونها دشمن تر شدن این نقشه گویم که دشمنان این ملت بود وقتی که این ملت وقتی که در میکند دشمنش واقعا میشناسد در او وقت به دشمن چی نمیموند یگان علاجی نمیموند که این منطقه را ترک کند و مردم صاحب این منطقه شود صاحب این بایگری شود و در اون وقت برای 10 میلیون اهالی تاجیکستان ضرورت نیست که به یک کشور رفته خدمتگاری کند کوچروبی کند امروز که ما همه میدونیم که کل بایگری در تاجیکستان بایگری بسیار است در منطقه گاز هست آب هست نفت هست طلا هست اوران هست چیز فورت همه چیز هست خیلی که بیچاره ها میگن بیشتی روی زمین میگن همین خیلی هست هر چیزی که میخواهید در روی زمین در همون آسیای مرکزی پیدا کرده میتوانید لیکن این سیاست شد که ما ازبک هایی که در داخل تاجیکستان هست با اونها دوستی میکنیم ازبک هایی که در ازبکستان هست اونها را بد میبینیم قرقیز هایی که در تاجیکستان زندگی اونها را همچون رفیقی میکنیم دوستی میکنیم قرقیز های در قزاقستان بد میبینیم یا که افغان هایی که در تاجیکستان زندگی میکنن با اونها دوستی میکنیم سودا میکنیم رفت و آمد همسایگی و اون طرفی سرحد برای ما دشمن است کی اینها رو برای ما دشمن کرد و همچون دشمن مثالی گپ شناساند همین دولت روسیه بود از برای همین بعد این او چیزی که هست مثال گویم که امروز در بین مردم مثالی گپ برادری نیست محبت آیسته آیسته از بین رفته استاده است یا که پدران مادرانشون امروز ما میبینیم که جوانها چیکار میکنند به خانه پیران سالان برده داده استادن یا که فرزنداشون برای همین خانه کودکان برده داده استادن این سیاست 35 ساله همین رحمانوف است این همین سیاست بدینی است این سیاست که وقتی که مردهای 60 ساله دیوس هستند غرور مردی ندارن هیبت مردی ندارن نصیحتشان کو به فرزنداشون نمیگذارد حالا که همسایه را گوید امروز بی‌پروا هستند از برای همین چی میشود جامعه ویران میشود جامعه بی‌مهر میشود یگانه چیزی که هست امروز در جامعه تاجیکستان چی هست منفیت است همون گوییم که نظام کپیتالیستی داغ تاجیکستان شده است از برای همین من میگم که کلا شما چیزی خوب از ذکر کرده که اگر که همین گویم که مردم اصلش فهمد به اصلش برگردد این سرحدها برداشته می شود این مشکلات ها همش حل می شود عزت شرف ناموس همش باز بر می گردد و این مثالی که دولت های ابرقدرت از منطقه را می پرتایم می روند برای چی برای اینکه از قزاقستان تا مثالی گویم که تاجیکستان حساب کنیم هم 5 دولت تقریبا 70 میلیون نفوس دارد 70 میلیون با از افغانستان اگر خوش کنیم 100 مثالی گفت 10 میلیون نشود برابر روسیه میشود حالا که تقریبا 30 میلیون روسیه با مسلمان است ما از اونها قوی تر میشویم و کلا که از گویم که از چین و از دیگر مثالی که امریکا و دولت های ابرقدرت امروز جهان از اونها ما مثالی که پرقوت میشویم برای چی برای اون که کلا که جغرافی منطقه نشون میدهد که ما صاحب کل این سرزمین ها هستیم از هندوستان این رو میگن ملت سازی این رو میگن ملت سازی بله ما صاحب کل این جغرافی هستیم از هندوستان آغاز کرده تا قفقاز نفرهایی که گویم که
کلا که از همون زباناشون فارسی بود، مثلا اسیتینا در قفقاز زندگی میکنن، ایرانی ها در ایران، مثلا گپ تاجیک ها در قزاقستان هم زندگی میکنن، در ترکمنستان هم همین گونه ترکمن و قزاق ها در افغانستان و دیگر مثلا گپ پاکستان یا که تاجیک ها در هندوستان و پاکستان زندگی میکنن. این چی رو نشون میکنه؟ که این همه زمین ها زمین همین کل این مردم بود، در بین اینها سرحد نبود، لیکن چیکار کردن؟ پراکنده کردن و امروز ما با یکدیگر دشمن هستیم و نمیخواهد دولت های ابرقدرت که ما به اصل برگردیم. اگر که ما به اصل برگردیم چی میشود؟ یک قوه بزرگی میشیم در منطقه و سلامت باشید. هر تجارتی که هست امروز چین حرکت میکند که تجارتش با واسطه مثال قرقیزستان و ازبکستان، افغانستان و پاکستان مثال به چی برورد اکیان مثال همین گونه مجبور میشد بیاید مثال انداز سپارد، گوشت سپارد. همین طوره مثال دیگر کشورها هم همین است. زنده باشید. تشکر زیاد. سلامت باشید برادر. سلامت باشید. تشکر زیاد برادر. زنده باشید. سلامت باشید برادر عبدالله که در برنامه شرکت کردید، سخنرانی کردید، باز به سوال مهمانان جواب دادید. زنده باشید. تشکر زیاد. من یک چیز همون مسئله رو یک چیز علاوه کردنی بودم. یک دو برادر اومدن در مسئله برادر محمد اقبال و مثلا برادر محیط کبیری یک چیز میگم که هر دوشون هم مرد هستند، هر دوشون هم یک دیگرشون من فکر میکنم که چندین سالها میشناسم. اون وقتی که مثلا من محیط کبیره شخصا نمیشناختم یا که محمد اقبال نمیشناختم، اونها یک دیگرشون نمیشناختن یا که شما بگذار همون مشکلاتشون مثلا بین یک دیگرشون حل کنن. البته مثال یک چیزی که هست که باید یک چیز اعتراف کنیم که و یک حزب است مثلا که وای مثال رئیس حزب است. رئیس حزب اعضایان حزب انتخاب میکنند و اعضایان حزب ناراضگی خودش نسبت رئیسش یا که نسبت حرکتش مثلا ابراز کرده میتونند. من چی هستم مثلا که در محیط کبیری میشود رئیس حزب با من فرقی نداره، یا شوکت محمد یا که محمد اقبال با من فرقی نداره. برای چی؟ برای اینکه من اعضای حزب نهضت نیستم. میفهمید؟ و در داخل حزب نهضت کی رئیس میشود و کی زم رئیس میشه، جانشین رئیس میشود که در کدام وظیفه است به من نه فایده است نه زیان است. میفهمید؟ به من علاقه ندارد و با کل مردم تاجیکستان همین گونه است. یک حزب در داخلش اعضاها دارد، از گویم که از جانب اعضاهاش انتخاب میشود، انتخاب شد مرحمت رئیسیش کند. لیکن باز نفرهایی که هستند که حق حقوق دارند مثلا گپ ناراضگیش بیان کند، مانند برادر محمد اقبال و مانند دیگرها. یگان کسی اونها را گفته نمیتونه تو این گونه نکن. لیکن من برای هم گفتم که برای چی محیدین کبیری مثلا گپ رئیس شد؟ یک شما مثلا عادی سوال تو اعضای حزب هستی؟ نه. برای تو چی فرق دارد کی میشود؟ از برای همین چیزها را بیشتر خوبترش به همون خود همون نفرها مونه خوبتر می شود. اوی مثال گپ یا که میخواهید با محیط کبیری گپ زدن یگان سوال داشته باشید، این برنامه‌های مثال گپ شوکت قوم بیای یا دیگر به همون آدم برای همین کنکریت نی سوال کنین. مثال گپ چیکار میکنی مثلا 20 سال 25 سال برای کاروش دم تگیر مثال گپ و مرد یگان دلیل داشته باشد میگوید یا که در نسبت محمد اقبال یا گپ داشته باشید برنامه شاید روین گوین یا که هر دوشا اگر تلفنش داشته باشین زنگ زنین مثال گپ با خوبتر است. مثال گپ که گوین مثال خودش تلفنی و جوابش میگوید. من فکر میکنم که هر دوشون هم مثال گپ که جواب قانع کننده به همه سوال همه انسان دارن. گفتم من فکر میکنم از برای همین و خود همون نفرها دادن خوب است، برای که گویم که خود همون نام برنامه سمت برنامه دیگر طرف میرود. از برای همین قدر خوب نیست. انشاءالله زنده باشید. تشکر زیاد. سلامت باشید، سربلند باشید برادر عزیزم. سربلند باشید، سلامت باشم. بسیار و هم صبر کردن اینجا انتظار شدن که من چشیستم قدر مونده شدم و هم مونده شدم. بارک الله فیک. بسیار چیزهای خوب گفتن، مفید گفتن. بارک الله فیک. سلامت باشید، سربلند باشید. دوستان برادر عبدالله با عرضتون تشکر زیاد. بارک الله فیک. سلامت باشید. یاز غلام این شما همون بیشتر گپ زدگی بودید یا نفر دیگر هست؟
ما سلام علیکم. ما همون نفرم برادر. همینجا من گوش کردم که اما یک برادر پیش امی عبدالله در اومد تعریف کرد بسیار کبیری همون را میشه یک خطی صحبت کنیم میدروریش همینجا ناو برآمد بشه و یک بدرو یک صحبت کنیم کو مالش ضرورت صحبت کنیم مقصد کبیری خطی که میشه صحبت کنیم هم یوتیوبتون فعال است هم تلفنتون استریمتون یوتیوب بخی دمی تلفنی که در اومدگیم با همین تلفن در اومدگیم یگان یوتیوب دیگه در پیش نیست پروستا نمیدونم چی خیلی همین یک سوال همین کی میشه به کبیری کی می برام دور خطیش یک صحبت کنیم همین پریموی فیردا میپرسم همین برام شبا ببروی ما گپ زنیم ما حربی برادر ما خیلی قدرکن نیستیم ما خطی و ما رخشو میشناسه ما بدرویم خطیش یک گپ زنیم برای کی خوب سخن دمی روش بگیم خوبتره اگر خواهید با کی بابا جان تماس گرفت بعد مثلا گریم رقم تلفن بابا جان نمیدونم اما یا جیانش زنگ زدم میگه من نمیدونم در کجای ندیدم شمخه جنش کی مقصد کام یا جیان نمیدونم نه باقی بابا جان زنگ زنه دوست خانگوی نازت هست هماهنگ میکند خطیش پراموی گپ بزنه چی مشکل دارد ندارم رقموی وقتی برای چی باشه وقتی گپ بزنه که تو شما زنگ زدن میگیرید در یگون جا است یگون کورد است من زنگ زدن نبرداشت برای خوبترش همین است که شما با اکی با بوجون هماهنگ کنید یک وقت معین گپ زنان کنیدتون در یک وقت معین گپ زنیتون قطعی یکم مشکل نداره فهمو امی رقمای اکی با بوجون یک جو بیویم رقموش اکی با بوجون شما در فیسبوک هستید نه ما دمی تلگرام و واتساپ هستم اینستاگرام نگاه کنید من اینجا یک چیزی مونم به شما مونی اسکرین میکنم منه حاضر همین باشد نه همین رقم به یگان سلام فرستانید تمام دیده شده ما اسکرین کردم اوجه 9802 تمام فکر کرده باشه به همین رقم سلام فرستونید من رقمی که بابا جان به شما میفرستم خودش میپرسم بعد میپرسم او با همین خودش یک هم صحبت شویم خوشحال خوب میشه پیمان فیرود بیشتر هماهنگ کنید یک وقت معین گپ زنان کنید چون که بله زنگ زدن میگیرید و ممکن نمیبردارد در یکون جا است یکون کور است ملاقات است ملاقات است بله ما همی حربی جمع میکنیم خیلی سیاست خوب است نه که حربی در کره بابا اکی کی زنده باشید سلام باشید مایل الان گابون نه خدا الان گابون خب برادران عزیز سلامت باشید حالا طول 4.5 ساعت است که برنامه ادامه دارد و هرچند صحبت ها مثال گریم بعضیش بیرون از موضوع امروزه ما بودند لیکن دوستان نخواستیم که گپشون ببریم یا که گپشون نگفته ماند حالا صحبت امروزه رو جنبست کنیم از همین صحبت های دوستانم ببینید برمی آید که ملت گفتن فرهنگ گفتن تلاشی اوریوی نجات بودن رو کردن این دعواها رو کردن زنده که احیای هویت ملی همه این دروغ است این دعواها باشد کشور ما کشور مهاجر فرست نمی شود این دعواها باشد با اروپا برای مخالفت به تاجیکستان نمی بیاید به اروپا برای تحصیل می بیاد مردم تاجیکستان
برای بهتر کردن سطح زندگیش می بیاید، برای تجارت و بیزینس می بیاید، گریزه سیاسی شده نمی بیاید. احیای هویت ملی، وحدت ملی، تحکیم وحدت ملی، این گپ ها اگر در سیاست پیاده شود 1.5 میلیون نفر اهالی تاجیکستان بر روسیه نمیکوچد. برای آن که این خیلی حالتهای وحدت برهم زننده است. مردم پراکنده که شد، پاره که شد، یعنی نبودن وحدت رو نشون میده. 4 تا موسفید در تک جا جمع کرده، همین ها رو بله گوینده، پیشوا گوینده، دستاشون پیش بر کننده، چند تا طلبی مکتب جمع کرده، بها گرفتنشو، زچاتکه گرفتنشو، امتحان سپردنوش در گرو مونده، اونها رقصانیده و سراشون خم کنونیدن و هم به همش یک خیل سر و لباس پوشوندن، اینها وحدت آفریدن و ملت ساختن نمیشه. برای دروغ رو یک سو مانید و کار کنید تا ملت سرجم شود. گفتم که تونسته شده در اینجا در بین مخالفین هم پراکندگی انداخته، مخالفین رو هم پراکنده کرده. ملدیت شما با گاب نه، لیکن کارتون خیانت است. این کارتون ملت رو پورا کردن است، از هم پاشیدن ملت است. با این افعال همه را به همدیگرش دشمن کردن و به همدیگرش درافتاندن و همه را از همدیگرش شک و شبهه کناندن و درست از کجا یاد گرفتگی باشد جدا نقد استفاده بردید، لیکن این خیانت است. توانستید و خیانت را توانستید. ملت را پاره کردن را توانستید. تاجیکستان را به سرنگونی روبرو کردن را توانستید. حاضر همین در نوع قل، همین خیلی ساده است. خیلی تاجیکستان مول روسیه شود می به یک رای پرسی شهروندای خودش 1 میلیون زیاد شد، یا این خطای شود می فلان میلیارد دلار قرض داریم، سری اهالی 400-500 دلاری قرض دارستیم. در حالت نابود، به حالت نابودی آورده رسوندید ملت رو. همین شما شر نمیدارید گل از تو که زده با میخواید به بچه‌تون میراث گذارید. دخترتون اینجا موندگی هستید، بچه‌تون اینجا، دامادتون اونجا، شر نمیدارید. در ملت دیگه آدم نیست بغیر از همین بچه گچ شما. همین بچه گچتون آورده موندن و در گرد اطرافتون، اینش رئیسی دستگاه ویش بانکدار، اینش رئیسی مجلس ملی، همون رئیسی مجلس ملی، همون رئیسی فدراسیون فوتبال، همون رئیسی شهر دوشنبه. در ملت دیگه آدم نیست بغیر از همون بچه های شما، بچه گچه شما، داماد توره های شما. همین مضمون همین است که شما یک کشور به یک قبیله تبدیل دادید، یک ملت یک قبیله نشون داده شدید. بغیر از همین قبیله دیگه همه غلامای شما دیگه آدم نیست در تاجیکستان. در این حالت هم همین مناسبتتون با ملت نشانگری اون است که ما خائن ملت هستید. از امام علی رحمان، اهل اولادش و کسانی که در رأس این حکومت موندن امام علی رحمان کمک کرده ایستادن، همه خائن هستید. از این دیده ساده تر
دیگه مثال آوردن ممکن است مگر عادی ساده برای همین سیاستمدار سخت بودن لازم است مثال عادی ساده است و جواب ما هم همین است که برای چی ما مخالف هستیم مخالفت میکنیم سببش همین است دوستان عزیز سلامت و سربلند و پیروز باشید تا برنامه‌های دیگر یک شما را به الله میسپارم در پناه خدا باشید خدا کند که باز به سرجمی برسیم باز به سر بلند به وطن بازگردیم و وطن را بسازیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته